مردم استفاده میکنه به عنوان اینکه پدافند بسازه. با این حمله اسرائیل الان مشخص شد که همه حرفای این آخوندا کپی بوده. گندگوی منطقه یه آژیر خطر نداره. یعنی هیچ کاری حتی در این زمینه برای حفاظت از مردم ایران نکردن. زیرساخت‌های جمهوری اسلامی نیست، اینا مال ملت ایرانه. فشار این جنگی که بین جمهوری اسلامی و اسرائیل صورت گرفته از فردا به شکلی گسترده‌تر در اقتصاد ایران در بازارهای اصلی نمایان خواهد شد. بانک ملی هم گفتی که از سرویس خارج شد. بانک ملی هم از سرویس. خیلی از بانک‌ها گفتن سپاه و من شنیدم در ملی هم خارج شد. بله. با سارگاد مردم پولاشون رو میخوان، بانک بهشون پول نمیده. اینم بانک ملی شیراز که نمیذارن بری داخل، پولا رو هم نمیدن. اون چیزی که من شنیدم این هستش که پخش زنده به طور ناگهانی قطع شده. صدا و سیمای جمهوری اسلامی، ساختمان جام جم مورد حمله قرار گرفته. جمهوری اسلامی به پایان خود رسیده و در حال سقوط است. خانم آقایان سلام بر شما. ساعت به وقت لندن 3 بعد از ظهر، به وقت ایران حالا 5:30 عصر. ارتش اسرائیل اعلام کرده که حملات متعددی به چندین نقطه از شهر تهران و چند شهر دیگر در ایران داشته. ارتش اسرائیل گفته نهادهای سرکوب حکومت اسلامی را مورد حمله قرار داده. در بیانیه ارتش اسرائیل آمده که ارتش این کشور در میان اهداف ستاد بسیج، زندان اوین محل نگهداری زندانیان سیاسی و مخالفان رژیم، ساعت شمار نابودی اسرائیل در میدان فلسطین، مقرهای امنیتی داخلی سپاه پاسداران و چند مقر ایدئولوژی را هدف قرار داده. ارتش اسرائیل گفته در جریان حملات امروز صدها نیروی سپاه پاسداران کشته شدند. به دنبال این حملات گزارش شد که برق بخش‌هایی در شمال تهران قطع شده، اما توانیر گفته که برق دوباره وصل شده است. این تصاویر به تازگی از میدان سپاه در جنوب تهران به دست ما رسیده. کجا بود خونه؟ خونم اونجاست، هجرت اینجا. اینجا هرویه، فکر کنم سمت پاسداران، اون یکی هم ونکه. زدن 3-4 تا جا رو اینجا زدن. صدای هواپیما هم تصاویری که مشاهده کردید در دقایق پیش به دست ما رسیده. اما اجازه بدید به جنوب تهران برویم، جایی که پایگاه سید الشهدای سپاه پاسداران هم مورد حمله قرار گرفته در شهر ری. ما تو بالکن با بچه‌ها آخه زفت خونمون درزی همین چیزا بچه‌ها. همونطور که به شما گفتم تهران از نخستین ساعات صبح امروز مورد حملات پی در پی قرار گرفته است. تصاویری رو تدوین کردیم از آنچه که شما گزارشگران من و تو برای ما فرستادید از حملات امروز در نقاط مختلف تهران.
چقدر بد زد. واسه می اومد پایین به قرآن اصلا یعنی این کجا رو زدن؟ بله، بر اساس گزارش‌ها همونطور که خدمت شما گفتم اسرائیل سردر زندان اوین و ساختمان اداری این زندان رو هم مورد هدف قرار داده. همونطور که می‌بینید بله سردر زندان اوین مورد هدف حملات هوایی اسرائیل قرار گرفته. این تصاویر همونطور که گفتم از اوین به دست ما رسیده. خبرگزاری حکومتی میزان وابسته به قوه قضاییه حکومت هم این حمله رو تایید کرده. اجازه بدید که تصاویری رو مشاهده بکنیم از حوالی زندان اوین بعد از این انفجار. بله، صدا و سیمای حکومت هم گزارشی رو که تماشا می‌کنید از بیرون و درون زندان اوین مخابره کرده. جمع زندانی حاضر شده بهشون در مورد وضعیت داره توضیح میده. کی زنگ نزده؟ مشکل خاصی نداری؟ مشکل خاصی نداری؟ خبر سلامتی داری به خانواده؟ کی زنگ نزده؟ اینجا تپه‌های مشرف به زندان اوینه که رژیم به سمت تپه‌ها پرتو پرت کرده. در حال علف‌های خشکی که اینجا بوده در حال سوختنه. تصویر از اندازگاه 7. گیدئون ساعر وزیر خارجه اسرائیل در واکنش به حمله این کشور به زندان اوین در تهران نوشته زنده باد آزادی. ارتش اسرائیل هم گفته به ازای هر شلیک به سوی جبهه داخلی اسرائیل دیکتاتور ایرانی مجازات خواهد شد و حملات ما با تمام قوا ادامه خواهد داشت. اما درباره آنچه که در زندان اوین اتفاق افتاده گفتگویی داشتم با محمد رضا ولیزاده، برادر زندانی سیاسی رضا ولیزاده، زندانی روزنامه‌نگار ایرانی آمریکایی که در این زندان به سر می‌برد. درود و عرض ادب و احترام خدمت شما عزیزان و مردم ایران. در تماسی که برادرم از زندان اوین داشت گفتن که صدای انفجارهای بسیار شدیدی اومده در زمان هواخوری زندانیان. انفجارها به حدی شدید بوده که باعث تخریب ساختمان اداری شده و همینطور ساختمان کچویی که طبیعتاً چون زمان ملاقات بوده و اگر خانواده های زندانیان در اونجا بودن احتمالاً
ما تلفات زیادی اونجا داشتیم یا تلفات قابل توجهی از متاسفانه از خانواده ها. اما در مورد زندانیان چون پرسیدید، عرض کنم خدمت شما که چون در زمان هواخوری بوده و شدت انفجار زیاد بوده، تعداد قابل توجهی از زندانیان در اثر پرتاب خورد شیشه ها، تکه آجر، سیمان، ضایعات ساختمانی به سر و صورتشون آسیب دیدن. فضای بندها غبارآلود و غیر قابل تنفس، زندانیان دچار ترس و وحشت شدند. آتش سوزی ساختمان اداری باعث شده بخش اسلحه خانه زندان دچار آتش سوزی بشه و بمب‌های صوتی که در مواقع ضروری برای ترسوندن زندانیان به کار برده میشه دونه دونه منفجر بشه و صدای وحشتناکی رو برای زندانیان ایجاد بکنه و این شایعه هم ایجاد بکنه که بیرون از زندان احتمالاً، داخل زندان احتمالاً خبرایی هست، اما اینها به خاطر انفجار بمب‌های صوتیه. در طول 11 روز گذشته چندین زندانی سیاسی از جمله رضا ولیزاده با استناد به قوانین موجود در حکومت اسلامی خواستار آزادی زندانیان غیر خطرناک از جمله زندانیان سیاسی در شرایط اضطرار شدند. همینطور سازمان حقوق بشری فرانتلاین دیفندرز با انتشار بیانیه‌ای گزارش کرد که برخی از زندانیان آسیب دیده و مجروح شدند، اما حکومت اسلامی انتقال مجروحان به درمانگاه اوین رو ممنوع کرده است. همینطور بر اساس گزارش‌ها ساختمان نهم دی صدا و سیما که مقر پخش فنی شبکه‌های تلویزیونی 1 تا 5 شبکه تلویزیونی آموزش و شبکه قرآن است و همچنین میزبان 9 شبکه رادیویی حکومت هم مورد هدف قرار گرفته. ظاهراً استودیوی ذخیره شبکه خبر تلویزیون بعد از نابودی ساختمان شیشه‌ای صدا و سیما هم در همین ساختمان قرار دارد. این ساختمان مورد هدف قرار گرفته و پخش خبر شبکه تلویزیون هم قطع شده. هم دارید اونها رو تربیت کردید و همچنان به این مسیر هم ادامه میدید. بله. جواب این سوال به جای شما رو چند ساعت بعد از حمله گرگ صهیونیست آقای نتانیاهو به علی ابن ابی طالب آماده فتح خیبری. بله، پخش خبر تلویزیون متوقف شد و به جاش نوار ضبط شده که هنوز صداش رو دارید میشنوید پخش شدش. اما امروز حملات در نقاط مختلف کرج استان البرز هم ادامه داشته، از جمله ظاهراً به یک پادگان یا پایگاه سپاه پاسداران در استان البرز هم حمله شده است. این تصاویر از کرج به دست ما رسیده. همین الان ساعت 11:52 میدون سپاه مقر سپاه رو زدم، پادگان سپاه، ارتش شیران اسرائیل. میدون سپاه تصاویری که مشاهده کردید البته از تهران بودش. تصاویر مرتبط با کرج رو حاضر می‌کنیم و دیرتر برای شما پخش خواهیم کرد. این رو هم بگم که جمهوری اسلامی یک نفر دیگر رو به جرم آنچه که همکاری اطلاعاتی برای اسرائیل نامیده اعدام کرده. خبرگزاری حکومتی میزان وابسته به قوه قضاییه حکومت گفته که این فرد که نام او محمد امین مهدوی شایسته است، سرشبکه یک تیم سایبری وابسته به موساد بوده که همکاری آگاهانه‌ای با سرویس تروریستی اطلاعاتی رژیم صهیونیستی داشته. در این بیانیه قوه قضاییه حکومت این فرد به اتهام همکاری اطلاعاتی با اسرائیل اعدام شده. این دومین فردی است که در 2 روز گذشته اعدام می شود. دیروز هم خبر آمد مجید مسیبی در دادگاه اصفهان به اتهام محاربه و افساد فی الارض محکوم و بلافاصله اعدام شده.
در حالی که جمهوری اسلامی هم رسانه‌ها و هم مقام‌های مختلفش به بستن تنگه هرمز تهدید می‌کنند، امروز وزیر خارجه بریتانیا هم به عباس عراقچی هشدار داده در همین زمینه. همونطور که می‌دونیم عباس عراقچی حالا در مسکو به سر می‌برد. عباس عراقچی در گفتگویی با ولادیمیر پوتین ظاهراً با او گفتگو کرده و او رو در سمت درست تاریخ خوانده. همینطور عراقچی گفته که پوتین هم سلام ویژه‌ای به خامنه‌ای رسانده است. عباس عراقچی در گفتگویی کوتاه با خبرگزاری حکومت ایران ایرنا گفت که برای مشورت با پوتین به این شهر به مسکو سفر کرده. خب لازم بود که در این شرایط یک مشورت‌های نزدیکتری رو با دوستانمون در روسیه داشته باشیم. در ملاقاتی که با آقای پوتین داشتم خب مفصل در مورد آنچه که الان در حال وقوع هست صحبت کردیم، تبعاتش برای منطقه، برای جامعه بین‌المللی، برای نظام عدم اشاعه. خب اینها نگرانی‌های مشترک ما هست و روسیه هم نسبت به همه اینها نگرانی داره. مواضع روسیه تا الان بسیار خوب بوده، بسیار محکم بوده. در شورای امنیت مشغول فعالیت هستن که شورا تحرکی داشته باشه، اگرچه با وتوی آمریکا علالقاعده مواجه خواهد شد، ولی لازم هست که بقیه اعضای شورا حرف متحد خودشون رو علیه تجاوز به دنیا نشون بدن. صحبت‌های خوبی بود. حالا انشالله در ادامهش هم این مشورت‌ها ادامه پیدا خواهد. دیپلماسی هم ما از هیچ فرصتی فروگذار نکردیم، در همه عرصه‌ها وجود داشتیم. بعد از تهاجم رژیم صهیونیستی و بعد از تهاجم آمریکا همه ابزارهای موجود رو فعال کردیم و انشالله به این مسیر ادامه خواهد. بله، عباس عراقچی بود. امروز وزیر خارجه بریتانیا گفته که عباس عراقچی حامل پیام مهمی برای خامنه‌ای است و گفته رهبر حکومت اسلامی در مخفیگاهی پنهان شده و دسترسی به او سخت است. وزیر خارجه بریتانیا: None of us want to see escalation. I was crystal clear to the Iranian. It would be a huge catastrophic mistake to fire at US bases in the region at this time. We have forces in the region at this time. It would be a catastrophic mistake. It would be a mistake to blockade the Strait of Hormuz. I think he gets that and understands that. But clearly the supreme leader is somewhere in Iran in a bunker. Messaging to him cannot be easy, but I would urge them to step back at this point. And given that Iran no longer has any air defenses at this time, given that they no longer have the proxies in Hezbollah, Hamas is degraded. For all of those reasons and their own vulnerability, let's deal with the nuclear program. Let's take the diplomatic off-ramp. Let's get serious and calm this thing down. وزیر خارجه بریتانیا بود. همونطور که قبلا به شما گفتم، دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا در پستی در شبکه تروث سوشال نوشته: میدانم که به لحاظ سیاسی نباید از کلمه تغییر رژیم استفاده کرد، اما اگر رژیم فعلی ایران قادر به بازگرداندن عظمت به ایران نیست، چرا نباید تغییر رژیم در آنجا روی دهد؟ آقای ترامپ بعداً از 4 حرف اختصاری MIGA استفاده کرده است که در واقع دستکاری است در 4 حرف اختصاری MAGA که یک از شورای انتخاباتی او بود با عنوان جنبش بازگرداندن عظمت به آمریکا. در واقع آقای ترامپ گفته که عظمت به ایران با تغییر حکومت در این کشور باز خواهد گشت. در همین رابطه سخنگوی کاخ سفید ایالات متحده هم اظهار نظر کرده و گفته اطمینان دارد که تأسیسات هسته‌ای فردو منهدم شده و همینطور درباره احتمال بسته شدن تنگه هرمز هم این نظر رو داشته. The president believes the Iranian people can control their own destiny. And what he said last night makes complete sense. If the Iranian regime refuses to come to a peaceful diplomatic solution, which the president is still interested in engaging in, by the way, why shouldn't the Iranian people take away the power of this incredibly violent regime that has been suppressing them for decades? And so our posture has not changed. Our military posture has not changed. These were decisive precision strikes that were successful on Saturday evening. But the president is just simply raising a good question that many people around the world are asking.
بله، اظهارات سخنگوی کاخ سفید بود در تشریح توییت یا ببخشید پست جدید آقای ترامپ در شبکه اجتماعی تروث سوشال. وزیر خارجه ایتالیا هم گفته که به جمهوری اسلامی در مورد مسدود کردن تنگه هرمز هشدار فوری داده و نگرانی خود را به عباس عراقچی منتقل کرده. صدر اعظم آلمان هم گفته که هیچ دلیلی وجود ندارد که از آمریکا و اسرائیل به خاطر حملات به مواضع جمهوری اسلامی در ایران انتقاد بکنند. او در ادامه گفته شواهدی که نشان می‌دهد جمهوری اسلامی به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای است غیر قابل انکار است. اما ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی در یک کنفرانس خبری در پاریس به مردم ایران پیامی فرستاد. او در حضور خبرنگاران رسانه‌های بین‌المللی درباره مواضع خود و برنامه‌اش برای دوران گذار از جمهوری اسلامی صحبت کرد. نخست بشنویم پیام شاهزاده رضا پهلوی رو به زبان فارسی برای مردم ایران. هم میهنان، ایران عزیز ما به جنگی کشیده شده که بانی آن شخص علی خامنه‌ای و فرقه تبهکار و ویرانگر اوست. او اقتصاد کشور را به ورطه نابودی کشانده، زیرساخت‌ها و منابع ملی را به تاراج برده، ثروت ملت را برای ساخت سلاح هسته‌ای هدر داده، امنیت ایران را در هم شکسته و حاکمیت ملی را از ملت ایران ربوده است. این رژیم شکست خورده، در لبه پرتگاه فروپاشی است و دیگر نباید ادامه پیدا کند. زمان پایان دادن به این تباهی و آغاز دوران نوین ایران است. زمان طلوع دوباره شیر و خورشید ایران. شاهزاده رضا پهلوی بود در این کنفرانس خبری که با حضور خبرنگاران برگزار شد. شاهزاده رضا پهلوی خطاب به رهبر حکومت اسلامی هم پیامی داشت. So today I have a direct message for Ali Khamenei. Step down, and if you do, you will receive a fair trial and due process of law, which is more than you have ever given any Iranian. To other senior regime officials, those of you whose hands are soiled with the blood of the Iranian people, you too will have to face justice. But we will not repeat the mistakes in other failed transitions. To those of you who are loyal to the Iranian nation and not the Islamic Republic, there is a future for you in a democratic Iran. If you join the people now, the choice is yours to make. I know these officers, these soldiers, these brave men exist because they are reaching out to me and telling me they want to be part of this national salvation. But now, greater coordination is needed. So to that end, today I am announcing that I am establishing a formal channel for military, security, and police personnel to reach out directly to me, my team, and our expanding operation. This is a secure platform to efficiently manage the growing volume of inbound communications and requests from those breaking with the regime and seeking to join our movement. شاهزاده رضا پهلوی بود. این کنفرانس رو ما زنده پخش کردیم و بخش‌های دیگری از صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی رو در بخش‌های دیگر خبر هم برای شما پخش خواهیم کرد. اما خبری فوری به دست ما رسیده. لحظاتی قبل سفارت ایالات متحده آمریکا در دوحه قطر به شهروندان آمریکا گفته است که در مکانهای امنی پناه بگیرند و آنها گفته شده است که مواظب باشند تا در گیر نیفتند. به آنها گفته شده، به شهروندان آمریکایی گفته شده که اگر که در قطر مانده‌اند پناه بگیرند. باید ببینیم که آیا ایالات متحده آمریکا اطلاعاتی دریافت کرده مبنی بر احتمال حمله جمهوری اسلامی به پایگاه‌های نظامی در قطر یا نه. همزمان یک سخنگوی وزارت خارجه قطر، من می‌بینم که همین الان کنفرانس خبری داره و گفته که
آنچه که پیام‌های هشدارآمیزی که سفارتخانه‌های مختلف در سفارت‌های مختلف غربی در قطر منتشر می‌کنند لزوماً به معنای یک تهدید بالقوه نیستش، اما به هر حال سفارت ایالات متحده آمریکا در قطر در دوحه از شهروندان آمریکا خواسته که در نقاط امنی در کشور قطر پناه بگیرند. اما اجازه بدید که به شما بگویم که جمهوری اسلامی امروز هم به حملات موشکی خودش به اسرائیل ادامه داد. دست کم 15 موشک از آنطور که نشریه‌های اسرائیلی گزارش کردند 15 موشک به سوی اسرائیل شلیک شده و بر اساس گزارش‌ها دست کم یکی از این موشک‌ها اصابت کرده. اجازه بدید که سراغ همکارم برویم، روزا پرتو که با ما هستش. تصاویری که می‌بینید تصاویر حملات موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل بود. روزا پرتو خوش آمدید. امروز چه خبر بود آنجا؟ سلام به شما علی جان و به همه بینندگان عزیز. خب بعد از در واقع حمله ایالات متحده به نیروگاه اتمی که در ایران انجام شد، متاسفانه حملات جمهوری اسلامی بسیار شدت گرفته. یعنی از روز گذشته موشک‌های زیادی به اسرائیل پرتاب شد. امروز هم البته من از در واقع ساعت 3:30 شب بگم که با در اومدن صدای آژیر در تمام کشور همه میلیون‌ها افراد به پناهگاه رفتن و خب خوشبختانه کسی آسیبی ندید، اما بعضی از ساختمان‌هایی که در تل‌آویو و یک سری ساختمان‌های دیگر بود همچنان به خاطر موج در واقع حملات دیروز بعضی از اون ساختمان‌ها امروز من شنیدم که در و پنجره‌هاشون باز چون آسیب دیده بودن فرو. امروز برای بار دوم که حمله کرده بود جمهوری اسلامی یکی از موشک‌هاش به بندر جنوبی اشدود اصابت کرد. اشدود یک بندری هست در جنوب اسرائیل علی جان که بسیار هم بندر مهمی برای واردات و صادرات خودرو و لوازم از اونجا هستش. در حال حاضر که من دارم با شما صحبت می‌کنم طبق آخرین خبرهایی که داشتم رسانه‌ها رو دنبال می‌کردم، دولت داره در واقع یک شرایطی رو فراهم میکنه. در آنجا انبارهای زیادی از خودروهای برقی هستش که به کشور وارد شدن، بنابراین این خودروها در واقع خب خیلی راحت‌تر میتونن سریعتر آتیش بگیرن. به همین خاطر داره تلاش میکنه که خودروها رو جابجا بکنه. واردات به بندر کاملا متوقف شده و به شدت اونجا هم از نظر امنیتی دارن کنترل میکنن و همین که یک سری از انبارها که مستعد آتش سوزی هستن به خاطر کالاهایی که هستش رو دارن خیلی زود تخلیه میکنن. روزا و واکنش ها چه هستش در اسرائیل به حملاتی که امروز انجام شده؟ به هر حال حملات بسیار اساسی انجام شده. ارتش اسرائیل به جمهوری اسلامی به هر حال نهادهای سرکوبی که امروز نامش رو آوردن ما ایرانی‌ها به خوبی میشناسیمش. واکنش ها در داخل اسرائیل چه بوده به این حملات؟ ببینید اینطور بگم که در حال حاضر طبق یک گزارشی که منتشر شده بود در یکی از این رسانه‌های اسرائیل، بیش از نیمی از مردم اسرائیل اولا بسیار خوشحالن از زدن در واقع فوردو نیروگاه اتمی. من با یکی از شهروندان که پزشک بودن، یک خانم جوانی صحبت کردم، گفت ما بسیار خوشحال هستیم و من این خوشحالی رو، این تبریک گفتن رو در شبکه‌های اجتماعی هم می‌دیدم. دلیلش هم این بود علی جان که میگفتن یک خطر بزرگی از سر کشور ما رد شده به خاطر اینکه خیلی نزدیک بود که اونها در واقع اتم رو بسازن و این برای آینده فرزندان ما بسیار خطرناکه. بنابراین در حال حاضر طبق اون آماری هم که حتی اون رسانه اسرائیلی منتشر کرده بود، بیش از نیمی از مردم اسرائیل از حملاتی که در حال حاضر اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی یا نهادهای حکومتی یا مواضع در واقع تسلیحات نظامیش داره استقبال میکنن. و روزنامه ها رو من امروز داشتم همجور رد میشدم از کیوسکا داشتم نگاه میکردم، روزنامه ها هم در واقع یکی از روزنامه های اخرات نوشته بود که سرزمین موعودی که شما وعده دادین، البته خیلی با یک اشاره تلویحاً کرده بود که این سرزمین موعودی که شما به ما وعده دادید، اما در پس زمینه عکس‌هایی از ویرانی‌های در واقع ساختمان‌های تل‌آویو بود که خب این هم بعضی از وزرا انتقاد کرده بودن. به هر حال اینجا شرایط به گونه‌ای هستش، علاوه بر منتقدین خب موافقینم علی جان به این جنگ داره. مسئله‌ای که اینجا هستش این شدت حملاتی که جمهوری اسلامی به مواضع شهروندان در واقع
غیر نظامی داره این موشک‌هایی رو که پرتاب میکنه، اینها بسیار نگران کننده است. یک اتفاقی که امروز افتاد، من در ایستگاه قطار تل‌آویو بودم و وقتی که آجیر به وقت محلی اینجا ساعت 10:30 به صدا در اومد، انبوهی از جمعیتی که با قطارهای مختلف بایستی جابجا می‌شدن، همه رو راهنمایی کردن به 2 پناهگاه بزرگ و در اون پناهگاه رو بستن و در واقع خب این هشدار رو دادن تا زمانی که ما خب هممون یک اپ های اینجا داریم. تمام مردم اسرائیل علی جان بر روی تلفن هاشون 2 اپ دارن. یک اپی که مخصوص حتی افرادی هست که در اینجا زندگی نمی‌کنن، یک اپ هم در واقع مخصوص تلفن هایی که مختص اسرائیل هستش و اینها دقایقی قبل از اینکه موشک‌ها به آسمان اسرائیل بیاد هشدار رو به شهروندان میده. بنابراین بعد از اینکه همه به پناهگاه رفتن و شرایط امن شد، اون اپ دوباره برای همه، یعنی هر کسی که صاحب یک تلفن با سیم کارت هستش براشون مسیج میده و میگه الان شرایط امنه و شما میتونید از پناهگاه خارج بشین. و خب یک سری از در واقع تدابیر دیگری که الان دولت اندیشه کرده علاوه بر حالا اون سیستم در واقع پناهگاه‌ها، هشدارهایی که داره به افراد میده، اطلاع رسانی که برای حملات جمهوری اسلامی داره، یک کار دیگه که داره انجام میده، بعضی از خانه‌هایی که امن نیستن، خونه‌ها قدیمی ان، خونه‌ها پناهگاه ندارن، حتی از اونها خواسته که در واقع تخلیه بکنن و جاهایی رو برای اسکان موقت شهروندان آماده کرده. دولت اسرائیل و فضایی که من دارم در اینجا میبینم و شهروندانش، گفتگوهایی که میشه در رسانه ها، بایستی بگم علی جان، سخن از این، همونطوری که قبلا گفتم، از این هستش که جنگ مدتش شاید طولانی باشه و از همه لحاظ شهروندان باید این آمادگی رو داشته باشن. چقدر این تجربه متناقض هست با تجربه هموطنان در داخل ایران که نیروهای امنیتی و سرکوب تلفن‌هاشون رو میگردن، ایست بازرسی انجام میدن و به هر شهروند به چشم یک جاسوس خارجی ظاهرا نگاه میکنن. روزا وقتی که داشتیم با هم صحبت میکردیم این خبر هم آمده، ارتش دفاعی اسرائیل لحظاتی قبل اعلام کرده که میخونم این بیانیه رو: شهروندان عزیز تهران، در روزهای آینده ارتش اسرائیل به حملات خود علیه اهداف نظامی در منطقه تهران ادامه خواهد داد. برای حفظ امنیت شخصیتان از شما درخواست می‌کنیم که از مراکز تولید تسلیحات، مقرهای نظامی و نهادهای امنیتی وابسته به رژیم فاصله بگیرید. روز یک سوال دیگه هم داشتم، نمیدونم تا مطمئن هستم که این پیام‌هایی رو که ما 2 جور پیام جنگی دریافت می‌کنیم، یکی از جانب ارتش دفاعی اسرائیل هست به زبان فارسی و یکی هم از جانب این سخنگوی عملیات موسوم به وعده صادق 3 هستش که از تهران منتشر میشه و دستمایه طنز بسیاری شده. این تبلیغات حکومت در اسرائیل رو مردم چطور میبینن؟ ببینید علی جان، خب این سوال رو میگم واقعا بایستی اگه بگم شاید کمی برای من به عنوان کسی که به هر حال من به عنوان یک یهودی ایرانی خیلی غم انگیزه که این جمله رو بگم، ولی خیلی ناراحت کننده است که جمهوری اسلامی 4 دهه است باعث تمسخر در دنیا کاری کرده که واقعا باعث تمسخر همه شدیم. کپی هایی که میکنه، کپی های زشت و غلطی هم که حتی انجام میده و مهمتر از همه اینها اون چیزی که فقط در واقع ما داریم میبینیم، ارتش به فارسی یا ارتش به در واقع IDF به زبان عبری، IDF به زبان انگلیسی، بسیار شفاف، بسیار دقیق و بسیار مسئول هستند. به این کلمه مسئول رو من تکرار میکنم، مسئول و موظف هستن امنیت شهرونداشون رو در واقع بایستی تامین بکنن با اطلاع رسانی درست و شفاف. کجا امنه، کجا موشک زده میشه، کی موشک تموم شد و شما میتونید به بیرون بیاید. اما چیزی که واقعا برای شهروندان عزیز ما در ایران نیست، همین شفافیت، همین عدم اطلاع رسانی، همین تقلیدها و در واقع میخوان فقط به همه دنیا نشون بدن که ما در جایگاهی هستیم که بسیار قوی هستیم. ببینید یه خبری الان منتشر شده علی جان که میگن نیروگاه برق اشتود کاملا نابود شده. این اصلا خبری است که واقعا صحت نداره. اگر نیروگاه برق اشتود وارد بشه، کاملا نابود بشه، که بایستی تمامی دولت در اونجا به صورت در واقع همگی و حضور باید پیدا بکنن تا یک چاره‌ای رو اندیشه بکنن. یا اینکه مثلا عکس هایی رو منتشر میکنه و می‌نویسه ساختمان موساد در آتش سوخت و یک فتوشاپی میکنه با موساد، حتی موساد هم غلط مینویسه.
خب اینا رو ما میتونیم در واقع تحلیلی که ازش داشته باشیم بیشتر جنگ روانی هست که داره انجام میده. بنابراین مردم اسرائیل بایستی بگم به چیزی که بهش باور دارن و بهش اعتماد دارن ارتش اسرائیله. ببینید وقتی نظامیان، من امروز دیدمشون، من به عنوان کسی که در حال حاضر در میدان هستم و به صورت میدانی چیزی که میبینم گزارش میدم، در زمانی که همه ما به سمت پناهگاه در واقع ایستگاه قطار رفتیم، سربازانی هستن که لباس سربازی پوشیدن و آمادن که برن بر سر خدمتشون، پادگان هایی که دارن. مردم بغلشون میکنن، ازشون تشکر میکنن و میگن شما باعث افتخار کشور ما هستی و ما به ارتش کشور و به دولت کشور ما اعتماد داریم. اعتماد به ارتش این کشور در واقع لازمه اول هست که بایستی این رو دولت برای مردمش فراهم بکنه. همونطوری که گفتم، همونطوری که گفتم، جنگ بسیار اینجا بایستی بگم وحشتناکه. همه نگرانن و واقعا شما 3 نیمه شب وقتی من بیدار میشم به پناهگاه میرم، بچه‌ها رو در پتو میگیرن، کودکانشون رو در پتو میگیرن با شیشه شیرهایی که آماده، وسایلی که آماده در هر کوله پشتی که دم در گذاشتن، درش یه سری مواد خوراکی و اونها رو هم برمی‌دارن با خودشون میارن. خب این خیلی نگران کننده است. اما تلفن هاشون رو چک میکنن علی جان، تا پیام اومد که قطع شده برمیگردن خونه. سپاسگزارم روزا پرتو، باز هم به تو باز میگردیم. سپاسگزارم که از اسرائیل لحظه به لحظه ما رو در جریان جنگ جاری قرار میدی. یک بار دیگه پیامی رو که ارتش دفاعی اسرائیل منتشر کرده رو برای شما میگم. شهروندان عزیز تهران، در روزهای آینده ارتش اسرائیل به حملات خود علیه اهداف نظامی در منطقه تهران ادامه خواهد داد. برای حفظ امنیت شخصیتان از شما درخواست میکنیم که از مراکز تولید تسلیحات، مقرهای نظامی و نهادهای امنیتی وابسته به رژیم فاصله بگیرید. و یک گزارش دیگر به عنوان آخرین گزارش، خبرگزاری رویترز به نقل از 5 منبع آگاه گزارش داده که در میان مذاکرات مربوط به جانشینی علی خامنه‌ای 2 چهره به عنوان گزینه اصلی مطرح شدند. این 2 چهره مجتبی خامنه‌ای پسر 56 ساله رهبر حکومت که سالهاست به عنوان گزینه‌ای برای حفظ تداوم نظام شناخته می‌شود و حسن خمینی نوه روح الله خمینی عنوان شده. بر اساس این گزارش حسن خمینی که از متحدان نزدیک جریان اصلاح طلبان درون حکومتی است، از حامیان کاهش محدودیت‌های سیاسی و اجتماعی است. رویترز گفته حسن خمینی ساعاتی پیش از بمباران تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی توسط آمریکا در بیانیه علنی حمایت خود را از علی خامنه‌ای اعلام کرده است. این خبرگزاری رویترز بود. بسیار سپاسگزارم از اینکه با ما همراه بودید. من باز خواهم گشت با مجموعه دیگری از خبرها حدود 1 ساعت دیگر، اما حالا این تینا و این سالومه و تلفن‌های شما. درود مجدد خدمت شما بینندگان خوب شبکه من و تو. بار دیگر در کنار تینا همراه شما هستیم. و سپاس از علی همدانی که پرتوان و پرقدرت از صبح پشت سر هم داره ادامه میده. خسته نباشی از طرف ما از همینجا. دم علی همدانی گرم. ولی این گزارشی که الان گفت از رویترز که من همینجوری نگاه کردم گفتم این گزارش مال کجاست؟ مثلا یک کجا میدونه؟ خیلی نکته جالبیه. حالا میخوای شماره تماس ها رو شماره تماس رو بگم 2044 114 3037 093 2044 114 3037 093 با ما لطفاً تماس بگیرید. 2 تا گزینه برامون گذاشتی رویترز و یکیش پسر کسی که خودش غیب شده معلوم نیست کجاست، یکی هم اون یکی که احمد چی بود، حسن خمینی که این چند وقت همش استندآپ کمدی داشت کار میکرد قبل از جنگ. اصولا خیلی قابل توجه برای من گزارشات این چنینی که همیشه با دید تردید بهشون نگاه میکنم. هم چند روز گذشته نیویورک تایمز یک گزارشی رو منتشر کرد که خب نیویورک تایمز میدونیم که روزنامه نگارانی داره که مرتب با مقامات جمهوری اسلامی در ارتباط هستن. همیشه اخباری که پوشش میدن به نقل از مقامات جمهوری اسلامی اینها رو پوشش میدن. اتفاقا خبری 2-3 روز پیش اگر اشتباه نکنم منتشر کردن که
که 5 نفر در نظر یا 3 نفر در نظر گرفته شده برای جانشینی علی خامنه‌ای و امروز هم رویترز چنین گزارشی رو منتشر میکنه. من اصولا برام خیلی قابل توجه هستش که در شرایطی که علی خامنه‌ای حتی ارتباطش ظاهراً با وزرای دولت جمهوری اسلامی هم قطع شده، با رئیس جمهوری اسلامی و دیگر مقامات به دلایل امنیتی قطع شده، اما بسیار قابل توجه هستش که حالا این چنین اطلاعاتی به دست روزنامه‌نگاران نیویورک تایمز یا خبرگزاری رویترز میرسه. اما تحلیل من معمولاً از این چنین خبرهایی این هستش که اصولاً جمهوری اسلامی پیامی رو میخواد صادر کنه که حتی با رفتن خامنه‌ای هم برنامه جایگزینی وجود داره و افرادی وجود دارن که جانشین علی خامنه‌ای خواهند شد. بنابراین این پیام رو مخابره کنه که نگران نباشید، همه چی تحت کنترل هست و با رفتن خامنه‌ای و حتی اگر اسرائیل خامنه‌ای رو هم هدف قرار بده، افرادی هستن که جانشین رو ادامه میدن. اما خب تاریخ این رو ثابت کرده که در سیستم‌های این چنینی اصولاً افرادی در سطح خامنه‌ای یا حتی حسن نصرالله یا حتی سلیمانی که کشته شدن، هیچ وقت کس دیگری نتوانست جایگزین اینا بشه و ضربات بسیار بزرگی رو یعنی وارد کرده به سیستم. اصلا خصوصا الان جایگاهی علی خامنه‌ای داره که از درون خود سیستم بسیاری هستن که قطعا علی خامنه‌ای رو به عنوان یک مزاحم میبینن، یعنی برای همینم هستش که این کاملا ارتباطاتش قطع شده. ولی خب من به نظرم بیشتر درز چنین خبرهایی به رسانه‌های خارج از کشور پیام و هدف مشخصی رو دنبال میکنه و پیامش هم دقیقاً همینه که با رفتن خامنه‌ای جانشین وجود داره و اتفاقی نخواهد افتاد. تلفن داریم از کرج، آقای پرستو. درود بر شما، روی خط هستید. از کرج برامون بگید آقای پرستو. سلام، خسته نباشید. آقای پرستو، این جنگ شما رو به وطن نزدیکتر کرده یا دورتر؟ سلام جان، اولی که یه فرصتی به من بدین، اجازه بدین صحبت کنم و اینکه صحبت من باعث بشه رسالت برنامه شما حفظ شه، فقط قطع نکنید صحبت منو. من پرستو اسمم رو گذاشتم به خاطر اینکه یه خانومی یه ساعت پیش به شما زنگ زد، قشنگ پرستو نظام بود. من 30 سالمه و با سگ بیرون میرفتم و با من کاری نداشتن، ولی خانم اصلا شما خودت چند اصلا مشخص بود چی میگفتی. من 30 سالمه ولی خب من حالیمه. اگه شما حالیته، اگه میگید مشکل از اسرائیله، چی با اسرائیل بر رفتش که اسرائیل اومدش این بلا رو سر مردم ما آورد؟ دومی مطلبی که میخواستم بگم صحبت شاهزاده رضا پهلوی بود که 3 تا نکته خیلی مهم راجبش صحبت کرد. نکته‌ای که راجبش صحبت کردش این بود که آزادی مردم با هر طرز فکری. منظورشون این بود که حالا من اینجوری استنباط کردم که من نمیخوام برم به کسی بگم آقا باید حجابت اینجوری باشه یا حجابت آزاد باشه یا آزاد نباشه. از جدایی حکومت از دین، یعنی یه چیز خیلی مهم، انقدر شسته رفته ایشون سخنرانی کرد که اصلا دیگه حرفی نمیمونه. یه چیز دیگه مهمی که من مردم عزیز و کشور رو میخوام در جریانش باشن اینه که این رژیم به طور عمدی و کاملا مشخص، ببین اگر 10 تا جنگنده تو کشور ما میاد دیگه داغونترین شرایطش اینه، خب ما با یه تفنگ یا پاچ یه دونهشو میتونیم بزنیم، خب ولی وقتی 10 تا میاد بزرگراه تشکیل میده و 10 تاش هم نمیزنیم، ما میخوایم مناطق مسکونیمون رو آسیب ببینه و بیایم مظلوم نمایی کنیم. مردم ما پرچم کشورمون مورد تعرض قرار گرفته، بیایم دوباره همدل و متحد بشیم و دوباره دل مردم ما بیایم به دست بیاریم. خواهش میکنم از مردم که این رکب رو نخورن، این فریب رو نخورن. جناب پرستو دقیقاً کاملا درست میفرمایید. البته من فکر میکنم اصلا نمیتونن اینا رو ردیابی کنن یا بزنن، ولی دقیقاً سوال اینجاست، چون یه دوگانگی به وجود میاد. من میخوام ببینم توی اطرافیان شما این دوگانگی هست. حالا اون خانم من کاری ندارم که اصلا طرف کامل جمهوری اسلامی بودن ایشون، ولی بازم هست
هستن کسانی که دچار دوگانگی میشن. خودشون دچار دوگانگی، من البته اصلاح کنم این رو، دوگانگی خودشون دچار دوگانگی میشن فرق داره با اینکه فضا دوگانه است. نه فضا نه، خودشون دچار دوگانگی میشن. فضا دوگانه نیست. همین سوال از شما دارم. بله دقیقا من دارم جواب شما رو میدم. 99 به 1 ما جلوییم. این یکم سالگریه که باید بیان ذهن ما رو مشغول کنن و اذیتمون کنن. ایرادی نداره، اتفاقا ما استقبال میکنیم چون میان ماهیت خودشون رو نشون میدن. بله. و چیزی که هستش من یه سری جاها رو امروز رفتم سر زدم. یه سری کارخونه‌هایی که واقعا جمعیت زیادی از مردمون توش فعالن، مردم ببینید صف کشیدن و دارن کار میکنن. من نگران این مردم و کارمندامون هستم که اصلا هیچ عین خیالشون هم نیست. من توصیه‌ای که دارم حداقل واسه جون خودشون ارزش قائل باشن، به اعتصابا اضافه بشن. به خدا قسم ما هم جونمون رو دوست داریم، ولی به خاطر این که یه اصولی رو ما را خواستیم رعایت کنیم، همسن بشیم با بقیه صنفا، بیایم متحد بشیم، ول کردیم. انقدر ارزش نداره. شما اون کسی که صاحب اون کارخونه است مطمئن باش به بالا یه جوری وصله که اول آخر نهایتا میره. حتی اگر کارخونه‌اش یه موشک بخوره، کسی که آسیب می‌بینه مردم ما. و نهایتا پیشنهادم اینه که مردم رعایت کنن، یه مقدار به این اعتصاباتی که داره رخ میده اضافه بشن. امروز قرارگاه کرج تو میدون سپاه همون جایی که دقیقاً امثال منو گرفتن و من قسم دادم گفتم شما رو به اون فاطمه زهراتون و چیزی رو به من گفتن اسم جک و جونورا رو پیش ما نیار و اعتقادشون اون بود. برای من خیلی جالب بود. همونجا موشک خورد. خب این زمین به شدت گرده و انقدر بچه‌های ما رو اونجا اذیت کردن و امروز همونجا چیز شد. و جالبترش اینجاست که امروز تو کرج مردم یه سری شلوغ بازی در آوردن، یه سری اعتراضات کردن تا همون ساعتایی که این موشک زده بودن اونجا و شلیکو کرده بودن. یه سری تیراندازی هم اونجا شد. حالا خدا رو شکر اتفاقی واسه مردم نیفتاد، ولی چیزی که دارم میبینم در کل اینه که نم مردم دارن به هم اضافه میشن، انگار یه زنجیر به زنجیر دارن به هم وصل میشن تا لنگر انداخته بشه. حالا دیگه اون روز کی برسه. بله. ولی مرسی، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتین آقای پرستو. نکته‌ای که می‌خواستم به پرستو بگم، اشاره کردم به تماسی که اون خانم با ما برقرار کردن. شما اگه از حالا به بعد در 1-2 روز گذشته محتوای این تماس‌ها رو دنبال کنین، من فکر می‌کنم که دیگه به یه جایی رسیده، همونطور که گفتم انقدر مسحک شده که داره نتیجه عکس میده. یعنی اون هدفی که دنبال می‌کردن این افراد برای تماس گرفتن با برنامه، برای تقویت برای ایجاد یه حس دوگانه یا نمایش هر اون چیزی که هدفی که دنبال می‌کردن، فکر می‌کنم دیگه الان به جایی رسیدیم که تماس‌هاشون نتیجه برعکس برای خودشون داره. بله. مرسی. بریم شیراز پیش خانم رعنا. خانم رعنا، در این شرایط شما بیشتر آیا امید به پایان حکومت دارید یا اینکه هنوزم میترسید از جنگ و اینا؟ درود در شما. درود در شما خانم. حال شما خوبه؟ مرسی، خیلی ممنون. شما و تینا خانم که من واقعا شما رو خیلی دوست دارم. درود خانم. شما لطف دارید. تینا خانم یعنی واقعا تشکر میکنم از آقای علی همدانی. خیلی خانم رعنا هنوز رو خط هستید؟ خانم رعنا صداتون رو نداریم. میشنوی صدای ما رو؟ فکر میکنم تماسشون بله، قطع شده. بله، تماسشون پرید. خیلی خوبه که دوستان بیان، چون بالاخره روز اول یادته چقدر بعضی زنگ زده بودن، میترسیدن، گریه میکردن. الان دیگه زیاد اونجوری نمیبینیم. یعنی میخوام ببینم با این 12 روزی که گذشته خیلی دارم میخواد بدونم که احساس مردم الان چیه با اتفاقاتی که الان در ایران افتاده و با جاهایی که زده شده، به خصوص امروز. من خیلی دوست دارم دوستان زنگ بزنن و احساسشون رو با ما در میون بذارن. اتفاقا خیلی قابل توجه. البته من باز هم میخوام از این فرصت استفاده کنم، اگه اجازه بدی، اون هشدار فوری به ساکنین تهران رو یه بار دیگه برای همیهنانمون بخونم. ارتش اسرائیل
دقایقی پیش بیانیه رو اعلام کردش و از شهروندان تهرانی خواستش که در روزهای آینده اگر که در مقرهای نظامی و نهادها، اگر در نزدیکی مقرهای نظامی و نهادهای امنیتی وابسته به رژیم زندگی میکنن از اونجا فاصله بگیرن. حالا در مورد اون نقاطی که خصوصا ظرف 24 ساعت گذشته در تهران نهادهای سرکوبگر مشخصاً مورد هدف قرار گرفته شده و حالا باز پیامی که ارتش اسرائیل در این ارتباط منتشر کرده برای هم میهنانمون هم به نظرم خیلی قابل توجهه. یعنی اون چیزی که خودشون نوشته بودن این بوده که قرارگاه سارالله، سپاه البرز، مقر سپاه استانی محمد رسول الله، سپاه سیدالشهدا، فرماندهی بسیج و پلیس اطلاعات و امنیت عمومی نیروی انتظامی که هدف قرار گرفته نوشتن همه مقرها و پایگاه‌های نظامی هستند که نقش اساسی در سرکوب وحشیانه مردم ایران ایفا کردن. پرستو هم گفته که مقر سپاه برای زدن ایشونو برده بودن. خیلی قابل توجه بود برای من این پیام و نوشته بودن که این نهادها نماد سرکوب و خشونت جمهوری اسلامی هستند و ما از میزان خشم و ترسی که مردم ایران نسبت به این نهادها دارن آگاه هستیم. آقای پرستو هم در یکی از همین ساختمان‌ها بود که بازداشت شدن. به نظر من یک پیام کاملا مشخص به مردم ایران هست. بله. بریم آلمان پیش آقای حمزه. درود بر شما، روی خط هستید. آقای حمزه شما در ایران خانوادتون هستن؟ سلام، خسته نباشید. بله من اصالتا بلوچم، از قوم اسماعیلی زایدان. درود بر شما. دانشجویم آلمان عزیزی. بله. من تنها چیزی که میخواستم بگم اینه که شما فعلا بعد جنگ رو نمیبینید. بعد جنگ تماما تجزیه طلبا، به خصوص من خودم اسماعیلی ام. الان خود بلوچا جنگ گذاشتن کنار چون بحث ناموس اومده. بس شما فکر میکنید شعبیات تجزیه طلبی گسترش پیدا نمیکنه؟ الان شما دارین از ما این سوال میپرسید؟ بله، شما طرفدار شاهید. بله، به هر حال گزینه‌های پیش رو مبهم هستند و گزینه‌های بسیار زیادی وجود داره، اما شما از هیچ گزینه‌ای نمیتوانید با قطعیت صحبت کنید اینجوری که شما از این گزینه صحبت میکنید. بنابراین بله، ابهامات زیاده. تلاش ما و تلاش هممیهنانمون اینه که اتفاقاً به سمتی بره که به ثبات ختم بشه و اون مسئله‌ای که شما میگید پیش نیاد. گرچه اینکه من در روزهای گذشته راجع به این موضوع صحبت کردم که شخصاً این گزینه رو چندان پررنگ نمی‌بینم به دلیل اینکه منافع راهبردی بسیاری از کشورها هم راستا با این گزینه‌ای که شما گفتید نیست. ایران کشوری 92 میلیون نفر اگر اشتباه نکنم جمعیت داره، با بسیاری از کشورهای دیگه تفاوت داره. بستری هستش برای تولید میلیون‌ها دلار ثروت برای تمام، نه تنها برای خودش، برای همه کشورهایی که درش قرار سرمایه گذاری کنن. این بستر پر از پتانسیل رو قطعاً کسی مایل نیست تبدیل کنه به بستری از جنون، جنگ و هرج و مرج. من خودم 30 سالمه، من تازه 17 شهر آلمان اومدم. من 26 ساله میشتم تو زایدان، تو سیستان. بلوچا میخوان آزاد باشن از قوم خودم. اولا بلوچ که میفرمایید منظورتون ایرانی هست دیگه، چون شما ایرانی هستید، درسته؟ بله بلوچم. بله شما ایرانی هستید. بله بلوچ خود زایدانم. نه منظورم اینه که شما ایرانی هستید دیگه، درسته؟ زایدان مال کجاست؟ ایران. خب شما تکرار کنید این رو. شما ایرانی هستید در واقع. موقعی که میگم زاهدان، شما باید ایران واسه ایران دفاع میکنید، نمیدونید زاهدان کجاست. ایرانه. نه دارم از شما. خب خیلی روی این موضوع آخه تمرکز میکنید، به نظرم قابل توجه. خب چون میدونم، میگم 30 سالمه، میدونم که اگر یکم دیگه رج پیش بیاد، میدونم که بلوچا جدا میشن. همین الان ما جدایی میخوای. 26 ساله شما جدایی میخواین. پس مسئله اینجاست که شما جدایی میخواین. 100% ما زورمون مگه شما مگه سخنگوی بلوچا هستی؟ الان شما خودت جدایی میخوای. پس این شما ولی از طرف بلوچای ایران صحبت میکنید، در صورتی که خودتون آلمان دارین زندگی میکنید. خود شما انگلیسی دارید از شاتفا میکنید. بله ما آخه میدونید ما با ارتباط مردمی داریم. اولا این حرفی که شما میزنید حمایت از شاهزاده ربطی به موضوعی که شما بیان میکنید نداره.
به اضافه این که شما لطفاً از جانب شخص خودتون صحبت کنید و این رو به هم میهنان ایرانی دیگر ما که در زاهدان و در سیستان و بلوچستان زندگی میکنن نسبت ندید. خطر این تفکر شماست، خطر نوع بیانیه که شما امروز در تماس با ما به این شکل مطرحش کردید. خب ببینیم چی میشه. بله خیلی ممنون تماس گرفتین. خب به تهران میریم پیش خانم فاطمه. خانم فاطمه درود بر شما، روی خط هستید. لطفاً برای ما از این لحظات بگین آیا حس هنوز ترس دارید یا این که فکر میکنید به پایان حکومت داریم نزدیک میشیم؟ درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اول ازتون تشکر کنم بابت اینکه هستین و ما رو از این اخبار با خبر میکنین. واقعا نیاز داشتیم که اگر شما نبودید نمیدونم چه اتفاقی میافتاد. حداقل ما این چند روز تو این 2 هفته مدام داریم شبکه شما رو نگاه میکنیم و ازتون واقعا تشکر میکنم. در مورد تهران که این روزا من هم صبح رفتم بیرون، هم بعد از ظهر رفتم بیرون، شب رفتم بیرون. وضعیت امنیتی نیستش که میگن امنیتیه. خب ایستگاه بازرسی هست ولی اون آدمای ترسناک دیگه نیستن. ترسناکی که توی 1401 مهسا امینی بودن، اون آدم ترسناکی که از چشماشون خون میچکید، نه اونا دیگه نیستن. خیلی آدمای معمولی تری اومدن. یعنی مشخصه که وحشی نیستن. اون آدمای وحشی دیگه وجود ندارن، چیزی که من تو تمام ایستگاه‌رسی ها توی تهران دیدم. خیلی جالبه این نکته‌ای که میگید، چون اگه همونها هم باشن رویکردشون رو کاملا تغییر دادن. اون چیزی که گزارش هایی که من میگیرم و خب 2 هدفم دارن، این که بیشتر برای امنیت خودشونه، چون ایران به هر حال الان جولانگاه کماندوهای اسرائیلی، چه حالا آسمان چه در زمین، و خب نگرانی از یه موضوع دیگریه. ببینید این که میگم اون جنسی هم نیستن، چون واقعا اون جنسی نیستن، فرق میکنن دیگه. ما میتونیم تشخیص بدیم دیگه. حالا صحبت از انرژی باشه، صحبت از اون نگاه باشه، قشنگ اصلا اونا نیستن. و نکته دیگه اونایی که میگفتن نمیدونم پدر معتاد و اینا، من پدرم معتاد بوده و از 5 سالگی که از مادرم جدا شده و آسیبا بود و وقتی پدر من مردش من سرمو بالا گرفتم و خدا رو شکر که بابام مرد، چون خسته شده بودم از دستش. اونی که میگه پدر معتاد حالا وایسین پشتش، پدر معتاد نداشته که بفهمه داستانش چه قراره. اینا همه از دور قشنگ حرفه. دهن من که سرویس شده، پدری که متجاوز بوده و من تجاوز کرده، اصلا اینا همه حرفه. باید وایسی جلو هر کسی که داره اذیتت میکنه، پدرته، برادرته، دورتره یا نزدیکتره، فرقی نمیکنه. و یه چیز دیگه که میخواستم بگم تو ارتباط خیلی سخته، من یه دختر 33-4 سالم که تنها زندگی میکنم و صاحب خونه من با من تماس گرفتش، گفتش که این ماه من اجازه از شما نمیخوام. درود بر صاحب خونه‌تون. تشکر میکنم. بله خواستم، یعنی چند روز پشت خط بودم که فقط اون عشق، اون قلبم میتپید که پشت این خط ازش تشکر بکنم، بگم دمت گرم. توی این همه آدم نامردی که من توی زندگی میدم به عنوان دختر تنها، خیلی خوشحالم که هستن مردایی، آدمهایی که هنوز شرافت دارن، غیرت دارن. من دلم خوش به شرافت و غیرت اون مردایی که الان هستن. درود به شما. همونطور که سال 400 برای مهسا امینی خانم‌ها اومدن بیرون، مو کوتاه کردن، روسری از سرشون برداشتن، این بارم میان زنونگیشون رو همه جوره که ثابت کردن این بارم ثابت میکنن. اولین کسی که میاد خودمم. من هر شب دارم میرم بیرون، هر شب دارم توی خیابونا میچرخم به امید اینکه اصلا بیان. حتی اگه کسی نیاد بازم ما میریم که درود بر شما فاطمه جان. فاطمه جان تلفن‌های دیگه داریم از ایران اگر اجازه بدین. درود بر شما، ممنون که ما تماس گرفتید. میریم ایران پیش خانم فرشته. درود بر شما، روی خط پر انرژی بود ولی ازتون ممنونم واقعا. خانم ایران روی خط هستید. خانم فرشته، خانم فرشته درود بر شما. از کجا هستن؟ از ایران. سلام عزیزم. سلام جان. تینا خانم عزیز. درود به شما. از کجا ایران اگر دوست داشتید بگید از کجا ایران هستید؟ من از استان سمنان زنگ میزنم. من میخواستم تشکر کنم از تیم زحمتکش شما. مرسی، ممنون. و همین که اعلام کنم که همه مردم واقعا اون شرایطی رو دارن که آماده یک تعویض تحول
بهینه هستن، این از اون. و در ارتباط با این تلفن این آقای بلوچ میخواستم خدمتتون زنگ بزنم. بله. یه صحبتی کنم. من خیلی دور و برم آدمای بلوچ دارم و به گنبد نزدیکیم. اینا خیلی تعدادشون زیاده و اصلا این که میگن جدایی طلبن و اینجورین اصلا نیستن. اصلا هنوز یک بارم کوچکترین حسی از اینا ما نگرفتیم، نه همچین حرفی از هر موقع هر خطری کل کشور رو تهدید کرده اونا سینه سپر کردن. اینا چطور جدایی طلبی هستن که صف اول دفاع ما فارس‌ها و بقیه کشور قرار دارن. اینو خواستم بگم که خدای نکرده یه وقت مردم دلشون نلرزه و فکر نکنن شرایط عوض شده. نه، اصلا اون یک فکر کنم تفکر واقعا غلط بود. اصلا خیلی ما الان بیشتر توی خودم توی مثلا توی سوشال میدیا میبینم که خیلی از این کسانی که وابسته به حکومت هستن این گفتمانو دارن جا میندازن. یعنی خیلی، یعنی من جواب یکیشونم یه بار دادم، خیلی اونا هی میخوان این ترس و وحشت رو ایجاد بکنن که اصلا گفتمان بیشتر میره سمت اونا به نظر من. حالا ولی این آقا از تو آلمان و چجوری متوجه شده در سیستان و بلوچستان میخواد چه اتفاقی بیفته من نمیدونم. متشکرم. نه اصلا چنین چیزی نیست، حتی تفکرش هم نیست، رویاش هم نیست. بله مرسی. اونا همیشه خواستن جزئی از ما باشن و به گوشه رونده شدن. چجوری الان میخوان جدایی؟ خانم فرشته گفتین که از سمنان تماس میگیرید، از شهرتون برامون بگین یه مقداری، بگین که اونجا چه خبره، مردم چی فکر میکنن، جو چجوریه؟ اینجا مردم همه واقعا دنبال یه تحولی هستن. البته آدمایی داریم که هنوز اونجوری فکر میکنن که وطن و هیدر میکنن هم هست، اما بیشتر مردم واقعا از این گرونی نابسامانی، این اختلاف طبقاتی کاذبی که ایجاد شد به دنبال این رانت ها و اینا آگاهن. اصلا نمیشه بگی دیگه، یعنی همه از ما بهتر فکر میکنن. مردم الان مردم 5 سال پیش نیستن، مردم 10 سال پیش نیستن، خیلی آگاهن و من فکر میکنم به موقعش توی بزنگاه تاریخی همشون میان وسط. اصلا اونجوری نیست که فکر میکنه. بله مرسی، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید خانم فرشته. سپاس از شما که اینقدر آگاه هستین فرشته جان. مرسی عزیزم، انشالله که برقرار باشین و مرسی که این کانال ارتباطی هست و ما اطلاعات از شما میگیریم. خیلی ممنون. متشکرم. خدا نگهدار. خدا. بریم تهران پیش خانم مریم نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. میخوام ببینم شما همزمان با احساس ترس یا امید به پایان حکومت کدومش توی شما قوی تر این احساس؟ عزیزم سلام، خسته نباشید. من تماسشون پرید. بریم پیش آقای مجید رضا رهنورد از قبرس. درود بر شما، روی خط هستید. آقای مجید رضا رهنورد، شما با ایران در ارتباط هستید، باشون صحبت میکنید، خانواده دارید اونجا؟ با عرض درود و سلام خانم سالومه، خانم تینا خانم. والا تماس که این چند روزه فقط 1-2 بار 1-2 تا پیام، چیز بیشتری نتونستم صحبت کنم. ولی خب روی سخنم میخواستم بگم که از سال 88 ما که ریختیم بیرون و نمیدونم بعدش هم که مجبور شدیم از کشورمون بریم الانم، ولی بازم ما سر حرفمون هستیم. تنها دشمن ما جمهوری اسلامی، راهی هم نداریم، باید فقط از این جمهوری اسلامی رد بشیم. اطرافیان شما همینطور فکر میکنن آقای مجید رضا رهنورد؟ اطرافیان ما از جایی که من میدونم تو خانواده نه. بله همه همینجوری فکر میکنن. خب کسایی که تو ایران یه مقدار ترس دارن، ولی خب نهایتا همه همینو فکر میکنن. کسی نیست که از جمهوری اسلامی طرفداری کنه. ترس رو بیشتر توشون میبینین یا امید؟ میخوان این جنگ تموم شه یا میخوان که این حکومت ولی امید بیشتره. الان چند روز اخیر خب من میگم که نهایتا 1-2 تا پیام تونستم رد و بدل کنم، ولی خب امیدو بیشتر توشون میبینم. بعدم یه حرف دیگه ای دارم با کسایی که میان اینجا میگن ولی ما نمیدونم طرفدار جمهوری اسلامی، ما نمیدونم از این حرفا. شما موقعی که
این چند وقته الان دارن هی مذاکره میکنن، میرن میان. یه بار نرفتید به جمهوری اسلامی بگید چرا شاخشو نمیکشین؟ چرا کشور ما رو تو خطر قرار میدین؟ یه بار رفتن به جمهوری اسلامی بگن که هی میان به شما میگن من نمیدونم پدرمون معتاده و شما پدرت معتاده، ما پدرمون به خدا معتاد نیست. بله اینا دستشون آخه جالبه. پدر مادر ما تنها چیزی که به ما دادن عشق وطنه. مجید رضا جان، آقای مجید رضا، اینا دستشون به همون پدرشون هم نمیرسه، دستشون به هیچ جایی هم بند نیست، ولی خب بله بازم همینطوری حمایت میکنن ازشون دیگه. اصلا فکر کنم حمایت های ذره پولشون میگیرن به خدا. بله ببین کسی شرف یه ذره شرف داشته باشه با این همه بلایی که سر ما اومده نمیتونه از اینا طرفداری کنه. درست واقعا. جناب مجید رضا اگر اجازه بدی من تلفن‌های تهران رو بگیرم. میریم پیش آقای آرمین از تهران. آرمین نازنین درود بر شما، روی خط هستید. نمیدونم الان سوال منو شنیدید، شما یا اطرافیانتون الان احساستون به چجوریه؟ بیشتر هنوز ترسه یا امید دارید به پایان این حکومت؟ همه خطا با هم پرید. ای بابا همشون با هم پرید. من یه چیزی الان اینجا من خوندم که یه دوست عزیزی لطف کردن توی تلگرام برای من فرستادن، گفتن سارم جان بعضی شبکه‌های ماهواره‌ای امروز دارن تبلیغ فروش VPN فیلتر برای فیلتر شکن میکنن که میگه که با فلان اکانت به روبیکا پیام بدید و این VPN رو دریافت کنید و گفته که لطفاً به مردم بگید که به اینا پیام ندن چون اینا از این طریق دارن مردم رو شناسایی میکنن. بریم مشهد پیش آقای هوشیار. درود بر شما جناب هوشیار، روی خط هستین، بفرمایید از مشهد. سلام بچه‌ها، خسته نباشید. خیلی ممنون، متشکرم. خیلی زحمت میکشیم. ممنون، مرسی. ببینید یه داستانی وجود داره. فکر کنید مردم کره شمالی خب که توسط حکومت کره شمالی، صدامو دارین؟ بله. توسط حکومت کره شمالی به اسارت گرفته شدن، نمیدونن که اون کشوری که داره میاد نجاتشون بده به قصد نجات اومده و این رو باور ندارن و الان داره اون تابوهای حکومت یک به یک شکسته میشه و به اون باور میرسن. یکم زمان میبره، زمانش هم انقدر سرعت عملیات بالاست که هیچ چیزی نمیتونه متوقفش بکنه و از فردا به این بر خیلی از مردم تابوهاشون شکست. اطرافیان شما چطور فکر میکنن؟ ضربه خورد. ببینید من اطرافیان رو وقتی باهاشون صحبت میکنم همه یه بت بعضی وقتا از این حکومت جمهوری اسلامی تو ذهنشون ساختن و اصلا شوکن از اینکه تمام ارکانشون نابود شده. بله. و فکر میکنن که اصلا هنوز دارن یک دو تا چهار تا میکنن تا به این نتیجه برسن و خیلی هم سریع به نظرم به این نتیجه میرسن. کی دو تا چهار تا میکنه؟ یعنی مردم شما دارید میگید؟ بله. اونایی که هنوز فکر میکردن بوت دیگه. ببینید یه زمانی فکر میکردن طبق تبلیغاتی که تو این سیستم دیدن یه بوت عظیمی از این حکومت ساختن. بله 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 ممنون. و الان بله این اتفاق هست. اسرائیل هم که داره به ما حمله میکنه اسم رو من نمیذارم حمله، بهش میگم عملیات نجات. بله مرسی آقای هوشیار، ممنون که با ما تماس گرفتید. خواهش میکنم، بزرگواری. ممنون. خدا نگهدار شما. خدا. میخواستم برم شیراز، خط پرید. ای بابا. آره. من به اسمش هم نمیذارم بوت، من فکر میکنم یک ترس و یک چیزیه که خب بالاخره 46 سال ما اونجا بزرگ شدیم، زندگی کردیم. امروز داشتم میگفتم برای من هم هنوز خیلی مثلا حجم زیادی ناباوری آدم نمیتونه باور. آقا الان این دیگه نیست، اون دیگه نیست، این ساختمون نیست، همه اینا کشته شدن. چرا؟ برای اینکه 46 سال ترس، سرکوب به هر وسیله‌ای که تونستن، کشتار. برای همین کاملا قابل درکه که همه شوک بشن و به قول آقای هوشیار 2 تا 4 تا کنن. برین تهران پیش خانم ژیلا. ژیلای نازنین درود بر شما، روی خط هستید. سلام عزیز دلم. مرسی جون دلم، بفرمایید. بفرمایید. سلام عزیز دلم، بفرمایید. سلام عزیز دلم، مرسی جون دلم. سلام عزیز دلم، بفرمایید. سلام عزیز دلم، بفرمایید. سلام عزیز دلم، بفرمایید.
سلام تینا جان، سلام سالم جان. درود به شما جیلا خانم. مرسی از شما، از زحمات شبانه روزی شما. من خدا شاهده میدونم که اسرائیل با ما هیچ دشمنی نداره، فقط و فقط با جمهوری اسلامیه و حتی اگر بیاد زمینمونم اشغال کنه، بابا اسرائیل هم با هم حمله میکنیم به جمهوری اسلامی. البته حالم از این نظام، از اون بیشرف آشغالی که رفته توی زیر زمین قایم شده، بلند شو بیا دیگه، درای شهادت بازه، بیایید شهید شید. مگه نمیخواستی شهید بشی؟ فقط زیر مفت بود. همه این احساسی که شما دارید به خاطر این حکومت جمهوری اسلامی، وگرنه بله جوونی ما رفت. بله وگرنه هیچ کس سرمایه های این مملکت رفت برای نیابتیاشون، برای نمیدونم جنگ افروزیاشون، موشکاشون، نمیدونم هسته‌ایشون، جیبای خودشون پر شد تو پنت هاوس‌ها، ویلاها. مردم محروم الان حق داره این سیستانی اینجوری بگه، برای اینکه واقعا اینا بدبخت و محروم. من از نزدیک دیدم اینا رو. هیچ کس تو این رژیم به فکر مناطق محروم نبود، به فکر مردم نبود. مدرسه ها پولی، وحشتناک، تورم هر روز این همه مالیات. شوهر من کارخونه داره، بسته کارخونه، اعتصاب تمام. این همه کارگر، 1000 تا کارگر، چند تا کارگر کارمند توی تهران قسمت فروش. من سمت پاسدارانم. خب همه رو بستیم، تمام شد رفت. هر موقع ایران آزاد شد ما هم کار میکنیم. من فقط یه آرزو دارم سرنگون بشن اینا و ما جشن بگیریم و تمام ایرانیایی که دلشون میخواد برگردن ایران، برگردن بیان، ما دستشون رو میبوسیم، رو چش ما جا دارن. به خدا قسم من میدونم بچهای خودم هم اون برن آمریکان. برای چی فکر میکنید رفتن؟ اگر اینجا مگه سازندگی نمیخواد؟ بهترین بچه های ما رفتن اونور، با سوادترین بچه های ما رفتن اونور. دریوریا، ملاهایی که فقط کمر به پایین بلدن، نمیدونم سپاه پاسداران که فقط بلدن آتش افروزی، جنگ افروزی کنن. اینا به چه درد ایران میخوردن؟ رودخونه هامون، طبیعتمون، درختامون، محیط زیستمون، همه چیمون از بین رفت. سرمایه هامون، اون میرسلیم کاملا حس شما قابل درک خانم ژیلا. اگر اجازه بدید خطامون شلوغ از ایران. مرسی. درود بر شما که اعتصاب کردید. بله مرسی ژیلا جان. بله درود بر شما که اعتصاب کردین. میریم به تهران. آقای پدرام، درود بر شما، روی خط هستید. پدرام جان، احساس خودتون رو به ما بگید. آیا ترس دارید یا امید به پایان این حکومت داری و کدوم حس براتون قوی تره؟ سلام، خسته نباشی. خدمت شما سالم خانم و تینا خانم عزیز. درود به شما. اولا که راجع به سوالی که پرسیدید کاملا میتونم بگم همون امیدیه که حالا تو این چند وقته بوده، حالا همیشه هم راجعش صحبت کردیم. تماسی که الان امروز گرفتم باهاتون حقیقتا راجع به آقایی بودش که آقای بلوچی بود که تماس گرفته بود. ایرانی بگیم بهتره. اتفاقا بذار بگین ایرانی، چون ایشون خیلی من فهمیدم هی تاکید میکردن رو بلوش، برای همین ازشون پرسیدم ایرانی هستین، خیلی برآشفته شدن. من اصلا تو ایرانی بودن این شک دارم. من واقعا عذر میخوام که این کلمه رو به کار میبرم، ولی این یه فرد نمیدونم بهتره حالا نگم اون کلمه که ذهنم بود، ولی کسی که اینطوری زنگ میزنه من اصلا موندم هویت فردی نداره این آدم. بلوچ و بقیه ایرانی‌ها کسایی که تمام سالا نشون دادن سیستان بلوچستان ما، زاهدان ما همیشه فریاد زدن، گفتن جانم فدای ایران، از ایزه، از شمال، جنوب، همه جای ایران. کسی که میاد اصلا اینطوری راجع جدایی حرف میزنه و به قول گفتنی جدایی طلبی میگه، دیگه جایی نداره که بخوایم احترامی برای اون فرد مقایل بشیم. چه برسه که حالا من واقعا آخرش که ازش تشکر کردی با تماسش، من اصلا شوکه شدم. اصلا این آدم جایگاه نره، یعنی نباید اجازه بده صحبت بکنه، چون مردم ایران از هر قشری که باشن و از هر قسمتی از این سرزمین باشن همیشه ثابت کردن که یک پارچگی ایران چیزیه که خط قرمزشون رو هیچ وقت ازش نمیگذرن تحت هیچ شرایطی.
بله. امروز شما خودتون آقای پدرام بیرون رفتید؟ میخوام ببینم به مغازه‌ها سر زدید؟ من اصلا خودم محل کار بودم که صداهای اعلام انفجار این چیزایی که بودش، حتی سمت بیمارستانی که بودش که البته پشت بیمارستان جایگاه نظامی که بودش که حالا مورد هدف گرفته بود و رفتم دیدم اتفاقایی که افتاده بودش. شهر واقعا اصلا یه جوری تعطیله. مغازه ها چی؟ مغازه هایی که تشریف میبرین مثلا اقلام مورد نیاز هست؟ چون دیدم دیروز صدا و سیما قیمت طالبی و شفتالو و هلو اینا رو دونه دونه میپرسید، میگفت همه چی هست. اون چند روز پیشم خدمت گفتم من برای تهیه کردن یه سری جزئی هم مشکل داشتم، باید چند روز میگشتم. من خاطر فرستشیانه گفتم برای حیوان خونگیون دنبال کدو میگشتم، 4 روز گشتم، چه برسه حالا اقلام ضروری برای خودمون. پس هنوز واقعا تو بعضی چیزا مشکل وجود داره. البته که حالا منطقه متفاوته، یه سری جایی که خب تمرکز جمعیتی خودشون میتونم بگم این ارزشی ها هستش که حالا مشخصه، شاید که نه قطعا رسیدگی بیشتر و بهتری دارن نسبت به اونجا. یه جور دو دستگی ایجاد کردن، مردم رو روبرو هم قرار دادن و حتی که تو همین رسیدگی هاشون هم مشهوده. بله مرسی پدرام جان، ممنون که با ما تماس گرفتید. خیلی ممنون. آزادی ایران. خدا نگهدار. بریم ایران پیش آقای مجید رضا رهنورد. درود بر شما مجید رضا جان، روی خط هستید. شما برای ما بگید از احساستون. درود بر شما. درود بر شما. برای ما بگید از خسته نباشید. خیلی متشکرم. شما برای ما بگید از احساستون. آیا الان در این 12-13 روزی که از جنگ گذشته 12-13 روز نشده؟ نه دیگه 13 روز نشده. 12 حالا 12 مهم اینه که من پنجشنبه شب حساب کردم. مهم اینه که واقعا تقاص خون خیلی ها رو دارن میگیرن، میدونید؟ بله. بعد شما احساستون الان بیشتر کدوم سمته؟ بیشتر احساس ترس میکنید یا امید دارید که این حکومت داره به پایان نزدیک میشه؟ به نظر من باید به پایان سلام کنه، چون که واقعا یعنی مردم در حقیقت، من الان خودم بیرون وقتی میرم هواپیمای نظامی رو میبینم، بچه ها میگن که اصلا نگران نباشید، این فقط جاهای نظامی رو داره میزنه، فقط جاهای نظامی رو داره میزنه، یعنی با مردم عادی هیچ کاری نداره. و شما خواستم یه خواهشی کنم، این پرستوهای نظام، این به قول خودمون وابسته هاشون زنگ میزنن، یه موقع چیزی میگن، شما نگران نباشید، اینا خودشون میدونن کجای تاریخ وایسادن. من فقط قبطه میخورم که پدرم نیست الان ببینه، پدر من شکست خورده 40 سال اینا، 40 سال، یعنی واقعا قبطه میخورم که نیست ببینه اینا چجوری ذلیل شدن. چه عجیب که امروز من نوشتم، گفتم کاش پدرم زنده بود این لحظات رو میدید. دقیقا من امروز اینو نوشتم، یادشون گرامی. گفتم کاش زنده بود و میدید که داره چه اتفاقی میفته. یعنی فقط پدر من نه، خیلی آدمای دیگه، خیلی وطن پرستای دیگه ای که الان در بین ما نیستن و الان نمیبینن که چجوری اینا دارن خورد میشن و میریزن. واقعا. و تماس گرفتم بهتون بگم که خسته نباشید، ایشالله که به زودی زود دور هم تو میدون آزادی باشید. میدون شهیاد بگیم بهتره. مرسی شهیاد. مرسی، روز خوش. بریم لندن پیش خانم شیلای نازنین، روی خط هستید. برای ما بگید که آیا در خانواده در ایران دارید، حسشون چجوری باشون صحبت میکنید؟ سلام به روی ماه هر دوتون. اولندش که من قیافه خسته شماها رو که می‌بینم این چند روز قلبم درد میگیره از اینکه اون زمانی که همه بر پشتتون وا می‌ایستادن، کمک می‌کردن که شما بتونین اون نیازی که داشتید، پرسنلتون، حالا هر چیزی که بخواید فراهم کنید فراهم بشه براتون، میسر نشد و ناراحتم از اینکه ما مردم اونجایی که با پشت هم وایسیم پشت هم نمی‌مونیم متاسفانه.
ولی واقعا خسته نباشید. خانواده من بله ایرانن. این مدت خیلی روزای بعدی بود. من همین الان وسط کارم دارم به شما زنگ میزنم، یعنی انقدر این فشار روانی اینجا زیاده، به خاطر اینکه خودتون احتمالاً بهتر میدونید بازتابی که این جنگ اینجا داره خیلی متفاوته، خیلی درک زیادی همکارای خارجی ما از این وضعیت ندارن و اینکه ما بیخبریم از خانواده‌مون کار خیلی سختیه که آدم می‌خواد ادامه بده. ولی من خواستم به اون آدمی که زنگ میزنن میگن که چه میدونم وطن فروشید شماها، اسرائیل داره به ما تجاوز میکنه به خاک ما. بگم به خاک ما 46 سال پیش تجاوز شد و وطن فروشون کسایی هستن که توی این دستگاه توی این رژیم دارن به اینا کمک میکنن، شدن بازوهاشون بچه مردم بکشن. هر چیزی که شما فکرشو کنید که ناراحت کننده است و سر این ملت اومده توسط اون آدم و توسط این رژیم اتفاق افتاده. دقیقا. و این شیلا جان حس خودتون چیه؟ به خصوص برای درست داری میگه برای خارج از کشور حتی شاید این احساس دوگانه، ترس، امید، برای شما بیشتر کدومه الان؟ ببین قاعدتا خب نگرانی برای اینکه توی همین حمله هایی که اتفاق میافته خانواده، دوستان، عزیزانمون آسیب ببینن، بچه ها، مردم عادی، حالا هر کسی به نوعی میتونه تحت تاثیر قرار بگیره، اون آسیب ببینن هست. ولی راستشو بخواین هممون امیدواریم که این استرس، این فشار عصبی که سالها با ما بوده و الان هم مدت هاست دیگه میدونید خودتون این چند وقته این موشک بازی بودش از وقتی که اینا شروع کردن توی اکتبر اون بلا رو سر اسرائیلیا آوردن و بعد از اون خیلی تنش‌ها بیشتر شد. ما هم می‌خواستیم مسافرت کنیم بریم ایران، پرواز نبود، نمیدونم هر کاری ما می‌خواستیم بکنیم تحت تاثیر این مسئله بودیم و الان امیدواریم که این دفعه دیگه واقعا مردم بایستن پشت هم. الان تظاهراتایی که خارج از ایران میشدم قلبش درد میگیره که یه عده میان و اون تظاهرات رو هم میخوان خراب کنن. یعنی کجا میخوان پشت هم دیگه وایسیم؟ چه اتفاقی باید بیفته که بفهمین این راهش نیست؟ اصلا تمرکزتون رو جای اشتباهی گذاشتین عزیزان. الان من امروز شاهزاده که داشتن صحبت میکردن داشتن فکر میکردن که این رژیم ما رو به کجا رسونده، که من وقتی که میبینم یه نماینده از کشورم وایساده داره خیلی سلیس، خیلی با وقار به زبونهای مختلف داره با مردم حرف میزنن، چقدر افتخار میکنم. چون همیشه از ایران هر کسی که بود ما یه آبروریزی بود و فکر میکنم واقعا امیدوارم البته این جنگ فرسایشی نشه، نتیجهش به نفع مردم ایران بشه، این آخونده از این مملکت برن بیرون و بذار مملکت دست خودمون باشه، خودمون بسازیمش. خیلی ازتون ممنونیم که در این شرایطی که کار میکنید شیلا جان و من میدونم چقدر دلم باهاتونه وقتی خصوصا آدم احساس غربت میکنه، برای اینکه به همونطور که گفتین اطرافیان نمیدونن واقعا پیچیدگی این جنگ برای ما ایرانیا چیه و نمیفهمن و احساسات متضادی که ما ایرانیا تو این روزها میتونیم تجربه کنیم. ولی یه نکته هم که خواستم بگم، اصولا در این 14 جمهوری اسلامی از هر ابزاری برای تفرقه، سرکوب و سرزنش استفاده کرده. این واژه وطن فروش و خائن هم دقیقاً حکم یکی از همین ابزارها رو داره برای شرایط حال حاضر، برای همون سرکوب است، برای جنگی که خودش به پاش کرده. دقیقاً. میریم عراق پیش جناب احسان. درود بر شما، روی خط هستید. آقای بله آقای احسان شما به ما بگید. بله بفرمایید شما به ما از احساستون. من چون فکر می‌کنم این تایم گوشیم پر شد ممکنه قطع بشه، من خیلی سریع صحبت کنم. ببینید متاسفانه این صحبت‌هایی که زنگ می‌زنن به شما میگن خیلی‌هاش در سطح جامعه واقعیت نداره. حالا من نمیخوام
همه از این شرایط ناراضی هستن، اما من میخوام واقعیت میدانی رو به شما بگم. اینا مردم هستن که آقای احسان زنگ میزنن. خیلی جالب. اینا مردم نیستن که زنگ میزنن. چرا؟ این دوستمون الان زنگ زد گفت من کدو واسه پتم میخوام، من چون کارم اصلا پته. الان این بنده خدا نمیدونه، من نمیخوام دفاع کنم، ولی الان اصلا فصل اون کدو نیست واسه پت. اون منظورش کدو حلوایی هست که واسه سگ خوبه. الان اصلا فصلش نیست که بخوام خب ایشون حتما تا هفته پیش داشته، حالا نداشته. خب البته شما عراقی، ایشون از تهران بودن. خب فکر کنم فرق میکنه. شاید اونجا شرایط فرق میکنه. 1 ساعت فاصله است. 1 ساعت فاصله است و من نصف هفته رو تهرانم. ببینید اقلام هست ولی گرون هست. و خدمت شما عرض کنم که این ترس و اضطرابی که توی مردم هست از هر بمب و موشکی خطرناکتره. مگر نمیگن اسرائیل نقطه زن هست؟ خب آیا مگر نمیگن که کسایی که مخالف این نظام هستن مگر نمیگن که اسرائیل با مردم عادی کاری نداره؟ پس چرا همه فرار کردن و جوی دادن که تمام بازارها خوابیده؟ یعنی ما خود مردم، ببینید اونهایی که دارن، اونهایی که از لحاظ مالی در سطح بالا شرایط جنگی دوست محترم، شما متوجه هستید که شرایط در هر صورت شرایط جنگیه دیگه. خودشون اعلام کردن تخلیه کنن که به کسی آسیب نرسه. پناهگاه نیست، آژیر هشدار نیست. خب معلومه فرار میکنن. حالا هر چقدرم بگیم حالا مثلا خودشون میگن که نقطه زنه، بالاخره جنگه. من متوجه نشدم. بریم اگر میشه دوباره با ما، متاسفیم که قطع شدیم، دوباره با ما تماس بگیرید. بریم. خیلی نگران کسب و کارشون به نظر میرسیدن، چون گفتن که جو و مردم یه جوری کردن که همه کسب و کارها مجبور شدن ببندن. فکر کنم حالا باز تماس بگیرید، نگرانیتون رو برای ما روشن کنید. بله. بریم تهران پیش خانم نور. درود بر شما خانم نور، روی خط هستین. شما برای ما از احساستون بگید لطفاً. الان بیشتر سلام. درود بر شما. سلام، وقتتون بخیر باشه. میخوام بگم که این اتفاقی که برای مردم ایران افتاد اصلا اتفاق خوبی نبود، ولی با سابقه این که ماها رفتیم بیرون قبلا دیدیم چجوری با همون برخورد شده. من خودم شخصا این موضوع رو عین عصای موسی میدونم. انگار که مثلا حالا حتما موقعم که عصا خورده تو دریا باز شده یه سریا ترسیدن، ولی بعدش یه اتفاق خوب افتاده. این موضوع الانم همینطوره. مردم ایرانم همشون عین شکل خود همین گربه ایران، همه خیز برداشتن واسه اون روزی که باید بیان بیرون. اصلا تو تن نمیان بیرون که گیر نکنن، ولی همه منتظر اون قیامی که شاهزاده پهلوی گفتن هستن. و اینکه تهران الان شرایطش بهتون بگم که خب توی هر بگم مثلا شاید از 10 میلیون نفر جمعیتی که وجود داره شاید 1.5 میلیون اینطور 2 میلیون هم جمعیت تو تهران نیست. اونم کسایی که معمولا مجبورن که مثلا برن سر کار، جز اون 50% و کادر درمانن و اینا. به هر حال صداهای وحشتناکیه. ماها تو هر ساختمونی هم که باشیم فکر کنیم که این ساختمون ها سیفه، ولی اون ترس جنگ وجود داره. بله بالاخره جنگ و جنگ محکومه. درست ویرانی داره، ترس داره، اضطراب داره. درست دارید میگی. بله برای همین این خب چه خوب که مردم اصلا از شهر رفتن بیرون. یه جور خواست اعتصابات به زور به وجود اومده. این خیلی خوشحال کننده. خانم نور، من میخونم که مردم دارن کم کم برمیگردن، یعنی یه مقداری از اون خلوتی مثل این. دیروز چون که گفته بودن که 50% تا امروز تمدید شده بودن، باید میرفتن سر کار جاهای اداری و اینا، ولی دیروز مثلا خب خبر خاصی نبود. خیلی سعی کردن که برگردن، ولی با صداهای وحشتناک امروز دوباره شروع کردن به رفتن. من خودم چند نفر رو میشناسم که به شدت دوباره تصمیم گرفتن که امروز برگردن و یا نهایتا فردا صبح. ولی لحاظ جنس و اینا هم که بگم که مثلا توی فروشگاه هست یا نه، تقریبا همه چیز هست ولی خیلی گرون. بهتره به من بگیم که از شرایط اقتصادی که وجود داره مردم پول خریدشو ندارن.
و خب اینا هم که نمیان هیچ چیزی رو به شرایط جنگی به مردم بدن که به شرایط مضاعف گرونی تر دارن میدن. برای همین این خب کالا برای خونه ها نیست. اینطوری بگم. و خیلی جالبه، باز من میگم توی صدا و سیما راه افتاده بودن، یه خانومی راه افتاده بود و همینطور قیمت میپرسید مثلا اصلا قیمت سیب زمینی 1/6 شده بود، یعنی مثلا برگشته بود مثلا به زمان جنگ ایران عراق. شما اگه بخواین استناد به صدا و سیما بکنین که اینا میخوان شب نماز رو به تل‌آویو بخونن، اگه به صدا و سیمای جمهوری اسلامی باشه. نه بابا، اصلا اونا که دروغگو محضن. ولی اگه اینطوری باشه و یه چیز دیگه درباره تجزیه طلبی بگم. اگر کسی گوشه های ایران تجزیه طلب بود، وقتی که مملکت داشت بدبخت میشد تجزیه طلبی میکرد، خودشو جدا میکرد. نه اینکه آدم داره رو به خوشبختی میره. تازه باور کنین که ما کشورمون که آباد بشه ایشالله کشورهای فارسی زبان اصلا دلشون میخواد که اتحادیه که فارسی زبان ها تشکیل بشه. یعنی خیلی اتفاقای خوبی جلوی اتفاقا اگر جمهوری اسلامی بمونه بیشتر خطره به نظر من این اتفاقی فاجعه وجود داره. اصلا اگر جمهوری اسلامی بمونه خودشون تجزیه میکنن. آفرین، دقیقاً همینطوره. میدن دست یه آخوند، خوزستان رو میدن دست یه آخوند. چطور که محسن رضایی اومد تو تلویزیون گفتش که آقای رئیسی به من گفته که تو برو رئیس جمهور خوزستان شو. بله، آفرین. اتفاقا عمل کرده و هر کی که تفکر تجزیه طلبی داره مطمئن باشین پشت دست اونا داره بازی میکنه. الان یه چیز جالب بهتون بگم که اصلا کلا توی تهران و توی ایران همه دارن بازی مافیا بازی میکنن. شب میخوابی صبح بیدار میشی یه سریا رو زدن. شهر باید همدیگر رو پیدا کنه. من یه چیزی هم شما خیلی هوشمندانه تحلیل کردین. خواستم بگم شما همین مسعود پزشکیان و فرزندش عملاً عملکردش در بسیاری از جاها تجزیه طلبانه بوده. ما بارها حتی در شبکه من و تو ما اینو کار کردیم. حالا یه چیز دیگه هم میخوام بهتون بگم، این جمهوری اسلامی اومد یه پروژه ملیگرایی جعلی درست کنه. چون این پروژه با شکست مواجه شد الان رفته تو خط ترس‌افکنی از تجزیه. نه میدونین چیه؟ چون که همه دارن میگن که این جنگ با ملت ایران نیست، با جمهوری اسلامیه. اینا اومدن همش میگن تو تلویزیون، من تقریبا همه کانالا رو هر چنگایی نگاه میکنم، همش میگن ملت ایران همشون. یعنی اصلا نماینده مجلس اومد میگفتش که ما انقلابی هستیم، جلوی نظام وایسادیم، واسه نظام وایسادیم. حالا الان میاد میگه که ما خادم ملت ایرانی، ما ملی هستیم، ما تمدن چندین و چند ساله. والا اینا روز کوروش همین دفعه که گذشت میبندن اون هر سالهاست همینه میبندن، سالهاست میبندن. چطوری الان این ادعا رو دارن؟ یعنی اصلا اینا دیگه، من یه چیز بهتون بگم، یه چیز برای مردم ایران واضح شدن. برای مردم ایران که واضح بودن که چه عمل کرده، چه سیاهی هستن. برای مردم جهان داره واضح میشه. آره عزیز، شما اگه اینجا بودین امیدوارم ما بیایم ایران و شما بشین یکی از تحلیلگران دائم من و گزارشگر، برای اینکه همه چی رو گزارش دادید. بدونید که من ازتون سوال کنم. خیلی ممنون، مرسی که با ما تماس گرفتید. یک بار دیگه اون موقعی که برنامه سمپنو بود تماس گرفتم، وقت خیزش مهسا بود. بعد وقتش گفتن که این خیزش خوابیده. گفتم تا وقتی که زن بی‌حجاب تو خیابون هست این خیزش نخوابیده. درود خیلی کارتون درسته. مرسی خانم نور که با ما تماس گرفتید. بریم کرمانشاه پیش شهبانو فرح. درود بر شما، روی خط هستید خانم شهبانو. بله صداتون رو داریم خانم شهبانو. الو، هنوز روی خط هستید خانم شهبانو؟ الو، بفرمایید، روی خطید.
سلام، خسته نباشید. خیلی ممنون، سلامت باشید. شهبانو جان، شما برای ما بگید از اینکه الان همزمان چه احساسی دارید، ترس یا امید به پایان حکومت و کدومش در شما بیشتره؟ والا خدمتتون عرض کنم، گفتم من از کرمانشاه مزاحمتون میشم. بله. خدمتتون عرض کنم یه حالت بیم و امیده، ولی فکر میکنم امیدش بیشتر باشه. بله. ولی من به این معتقدم، همیشه میگفتم، با خودم این شعر رو تکرار میکردم، الان وقتشه. دیدی آن قهقهه کبک خرامان حافظ که ز سرپنجه شاهین قضا غافل بود. خطشون پرید، حیف شد. چی تون یادداشت می‌کردی؟ من راستش یه سری نکات رو یادش میکنم، بعد مثلا بعضی از همیهنانمون انقدر زیبا تحلیل میکنن، همیشه برای خودم یادداشت برمی‌دارم که حتما اگه فرصت شد اون بخش رو جدا کنیم برای سوشال میدیا. بریم، ولی اولش هرمزگان، ولی بعد برمیگردیم بهت. خانم محسن شکاری از هرمزگان، درود بر شما، روی خط هستید. خانم محسن شکاری، درود بر شما. شما به ما بگین همزمان احساس ترس دارید یا امید به پایان حکومت؟ نه، یه چیزی بگم بهتون. بفرمایید. من از روز اول که این اتفاقات افتاد خیلی خوشحال بودم، تا اینکه یکی دو روز آخر حقیقتشو بخوام خیلی نگران، خیلی مضطرب بودم. ولی الان از دیشب که اون اتفاقات افتاد خیلی خوشحالم. کدوم اتفاقات؟ دیشب کدوم اتفاقات؟ این که آقای ترامپ اومدن صحبت کردن و اون ایران رو دوباره به شکوهش برگردونیم اگر لازمه. آره اونو که اعلام کردم بعد شاهزاده رضا هم گفتم و باورتون نمیشه، میدونم باورتون نمیشه چون این حرفا رو خیلی شنیدین. امروز که شاهزاده رضا داشتن صحبت میکردن یک غروری منو گرفته بود که خدایا ایشون داره انگلیسی صحبت میکنه، فرانسه صحبت میکنه، اصلا نمیدونین چقدر خوشحال بودم. یعنی ما اینیم، نمیدونم اصلا. یه لحظه به دخترم گفتم نگاه کن، ما این بودیم. یعنی اصلا نمیدونم واقعا بهتون چی بگم. امیدوارم هر چی زودتر همه چی به نفع تک تک مردم ایران تموم بشه و واقعا خوشحال بشیم. یعنی من اینقدر امیدوارم که به دخترم گفتم، به همسرم گفتم خواهش میکنم اینکه من از خواب پا شدم اینا گورشون رو گم کرده بودن رفته بودن یه دفعه به من نگین، چون من باورم نمیشه، قلبم انگار وامیسته. اطرافیانتون با کسانی که صحبت میکنین توی فامیل، دوست، آشنا، اونا چطور فکر میکنن؟ همه میگن اینا گورشون رو گم میکنن، میگن اینا موندنی نیستن. بله، ولی چقدرش محسن جان، یه سوالی که خانم محسن شکاری که چه نامی برای خودتون انتخاب کردین، ببینید آیا این به این صورتی که یعنی همه خب امید دارن، شما گفتین که اینا برن، آیا خودشون امید به اقدام دارن یا واقعا این امید وجود داره که یه کشور دیگه داره این کار بر ما میکنه دیگه، مثل شما، ما اگه خواب باشیم به ما خبر بدین که اینا رفتن؟ نه نگاه کنید، اونی که من گفتم نمیگم من خواب باشم، من میگم از شدت خوشحالی. این خوشحالی رو اولین باره، یعنی حقیقتشو بخواین نه سال 98 نه سال 401، درسته 401 بودم ولی هیچ کدومش اینقدر حال منو دگرگون نکرده بود، حقیقتو دارم میگم. بله درسته. ولی این دفعه خیلی حالم به سمت خوبیه ها، حالم خوبه و باورم نمیشه. یعنی اینا میخوان لششون رو ببرن، یعنی اینا میخوان برن گم بشن. و این که ببینید یه چیزی رو بهتون میگم، اینا خودشون، من معذرت میخوام از این واژه استفاده میکنم، خیلی باید ببخشین، اینا خود حرومزاده هاشون کاری کردن، ما تک تک ایرانی ها شدیم خودمون هر کدوم یه سیاست مدار. خب ولی من مثل همسرم نمیتونم تحلیل کنم که دیروز خیلی قشنگ داشت برای من همه چی توضیح میداد که واقعا بیشتر حرفاشو شب که رفتم تو توییتر دیدم واقعا اون چیزایی که شوهر من داره میگه هموناست. خیلی لذت بردم، نه که اینجوری باشه که اینا با اون چیزایی که داریم ببینیم. شما خودتون که دور نشینین تا حالا دیده بودین اینا به این خفت خاری بیفتن؟ تا حالا دیده بودین آسمون ایران اینجور بیدر و پچر باشه برن و بیان؟
نبوده. این اولین بار داره این اتفاق میفته و حیف و صد حیف. اینو جدی میگم، کاش مادر پدرم زنده بودن. شما نمیدونین مامان من بچه بودم اون موقع، واقعا کوچک بودم. یادم یه دونه تلویزیون سیاه‌سفید مبله داشتیم. من فقط یادم مادرم زار میزد نمیخواست باور کنه که خمینی داره لششو میذاره ساعت 9 میخواد بیاد. همش میگفت دروغه. نمیدونیم که گریه میکرد پدر و مادر من. و وقتی خمینی به درک واصل شد، شاید بازم باورتون نشه، مادر من لباس قرمز پوشیده بود میرفت تو کوچه و میومد که بابام بهش میگفت نکن میاد میگیرنم. و میگفت نه. اینقدر خوشحال بود که خمینی مرده. به خاطر همین فقط حیف که جای اونایی که مثل پدر من مادر من هستن هیچ جاشون خالیه که نمیتونن ببینن. نمیتونن این روزو ببینن و لذت ببرن. روحشون شاد. ممنون، خیلی ممنون خانم محسن شکاری که با ما تماس گرفتید. میریم تهران. ببخشید خطامون زیاده. پیش خانم فرح. درود بر شما، روی خط هستید خانم فرح. لطفا شما به ما بگین از همزمانی احساستون، آیا ترس الان بیشتر دارید یا امید به پایان این حکومت و کدومش بیشتره؟ درود بر شما. درود بر شما. من فرح هستم از تهران، منطقه 3. همون روزی که فرمودن از تخلیه کنید متاسفانه من پدر مادرم پیر هستن، نمیتونن از تهران خارج بشن و همونجوری که حالا به هر حال ما گفتن که با مردم عادی کاری ندارن، ما موندیم. مشکلی هم نداریم چون منزلمون سمت نظامی ها نیستش. به هر حال تو اون نقشه بودین؟ چون تو اون نقشه همه منطقه 3 هم نبود. ولی خب به هر حال آره صدای انفجار زیاده هر شب، یه واقعیته. ولی من نمیترسم دیگه، کاری از دستمون بر نمیاد. خوشحالم از این که اینا دارن میرن از ایران. بله هستی. من سوالی دیگه نپرسیدم. صدای تلویزیون تو که روشن نیست، فکر کنم با دیلی بهتون میرسه. من چون با تصویرتون نگاه میکنم برای بله نه بله. بعد چیزی که بگم بفرمایید. اطرافیان ما همه خوشحال هستن. چند تا از دوستان بودن که میگفتن تو آدمی هستی که میخوای جمهوری اسلامی از بین بره. گفتم بله، جمهوری اسلامی توی 3 روز 1500 نفر آدم کشتش. من هیچ وقت یادم نمیره اون روزا رو. چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که ما الان چند روزه تو جنگ هستیم. حالا 11 روزه. 11 روز فرمودن. بعد تو این 11 روز 800 خورده آدم فوت شده. به هر حال 300 خورده از خودشون بودن، باقیشون هم از خودشون هستن. و من از این موضوع ببخشید خوشحالم از این که این آدما فوت شدن. هیچ اشکالی هم نداره. حتی اگه دور از خونه ما هم زده بشه جمهوری اسلامی بره، من خوشحالم. بله. شما نفر اولی نیستید که روی خط میایین و این حرف رو بله دقیقاً میفهمم. چون به هر حال آینده ایران مهمه، فرزندای ایران مهمن. من دقیقاً نسل ایرانیا باید ادامه پیدا کنه. چرا ما باید کشته بشیم ولی از این افراد هیچ کس کشته نشه؟ راجع به تهران، آره تهران خلوت شده. بعد همه مغازه ها تعطیل هستش، کسی سر کار نمیره. بعد راجع به این که یکی از دوستان میگفت شمال هستن، گفتش که روغن مایع با کارت ملی میدن. خب خیلی احمقانه است دیگه. فکر کنید ایشون یه کسی دیروز اومده بود عکس کباب خوردن و اینا نشون میداد. بله ما تو خبر نشون دادیم که سخنگوی دولت بله. کسی که میره وسط شهر وسط جنگ کباب میخوره، تو فکر مردمت هستی؟ خانم فرح، ایشون عید امسال گفتن شما به همون چیزی که میخواستید سال 1403 رسیدید. گفت نه، شنای پرواره نتونستم یاد بگیرم. الان شما توقع دارید الان نگران باور اینو گفت. من تو برنامه سالیتاک نشون دادم. ایشون همون خانم مهاجرانی. یا حتی علی خامنه‌ای که دیروز بود یا پیروز بود اومده گفته فلسطین مهمتر از ایران. بله. یا من یادم نمیاد چند سال پیش بودش برگشتن گفتن که بندر عباس برای ما اونقدر مهم نیست، خوزستان مهم نیستش که سوریه مهمه. بابا ما مردم ایرانیم، اینا ایرانی نیستن. اینا به نظر من نمیدونم حالا از کجا اومدن. دقیقا رگه های عرب دارن، حالا هر جایی هستن. من نمیخوام راجب اون آقایی که راجب تجزیه طلبی فرمودن،
هیچ ایرانی تجزیه طلب نیست. اگر هم تجزیه طلب افکارش رو داشتن، تجزیه از جمهوری اسلامی میخواستن داشته باشن. ببینید جمهوری اسلامی اومدش ترکا رو جدا کرد، کردها رو جدا کرد، بلوچ‌ها رو جدا کرد، در صورتی که جمهوری اسلامی که دشمن مردم ایران هستش. وگرنه ما اگر یک کشور شاد و خوبی داشته باشیم چرا باید جدا بشیم؟ چرا دوست داشته باشیم از این کشور شاد جدا بشیم؟ بله درسته. ممنون خانم فرح. ببخشید تعداد خطامون خیلی زیاده. ممنون که ما تماس گرفتید. جونم میبوسمتون. خیلی ممنون. خدا نگهدار. این صحبتی هم که کردن مهدی طایب، من فقط بگم گفته بود که اگه به سوریه و خوزستان همزمان حمله بشه ما از سوریه دفاع خواهیم کرد. بله. اولویتمون سوریه است. بریم کرج پیش آقای رضا. درود بر شما. چی شد؟ صدای تلویزیونتون رو لطفاً کم کنید اگر امکان داره. صدای منو دارید آقای رضا؟ درود بر شما. درود بر شما. درود بر شما. آقای رضا شما به ما بگین از احساستون آیا بیشتر احساس ترس یا امید به پایان این حکومت؟ خب 100% به امید بیشتر هستیم که این اتفاق بیفته. نه من، خیلی ها هستن. منطقه خب میدونید جنگ جوری هست که به هر حال ترس و تو وجود خیلی ها میندازه، ولی همه امیدوار به این هستن که این رژیم سقوط کنه، این رژیم از بین بره و اون آزادی که ملت میخوان به دست بیارن. که البته اینم خدمتتون بگم که اینها قطر بود؟ نه هستید روی خط. اینا انقدر ترس و وحشت تو وجود مردم آوردن که خیلی از مردم واقعا ترس دارن، حتی تو خونهشون. از چی ترس دارن؟ هر آن میگن از این خشونتی که به بار میارن اینا، از این بسیجیاشون، از زدن که یعنی یه نفره که میگیرن چندین نفر از فامیل و همه رو ممکنه بگیرن و منظورم اینه ترسی که به وجود آوردن بسیجیاشون خودشون اینا. حالا به نظر شما کلا این جنگ مردم رو هدف گرفته یا حکومت رو؟ خب 100% حکومت رو. اگر کسی میگه مردم رو گرفته واقعا اشتباه میکنه. حالا گلوله است دیگه، بمبه میاد، ممکنه یه خونه اونورتر ترکش بخوره، ممکنه حالا موج انفجار بگیره و این اتفاق بیفته که پنجره یا خونه تخریب بشه. ولی هدف اسرائیل فقط نظامیه هستش، فقط جاهایی هستش که تعیین شده، مثل موشکایی که اینا میزنن نیستش که بره توی آسایشگاه سالمندان بخوره، تو خونه ها بخوره، جای چیز بخوره. نه، ما امیدوار به این هستیم که این رژیم تغییر بکنه. پس شما دارید میگین که یک فرصتیه برای تغییر. شما فکر میکنین چجوری باید از این فرصت استفاده کرد؟ خب ببینید، فرصت به نظر من که البته من چندین بار میخواستم زنگ بزنم متاسفانه موفق نشدم. بعد از این فرصت فقط به این شکل میشه استفاده کرد که یک، به نظر من حالا شاهزاده یا هر کسی دیگه که میتونه این پیام رو بده، از نظر شخصی منه، که اعلام بکنن که آقا از امروز تا یک هفته دیگه کل نظامی ها، حالا فرقی نمیکنه هر کدومشون هستن، تا یک هفته دیگه فرصت دارن که این رژیم رو ترک کنن و به مردم بپیوندن. در غیر این صورت بعد از اتفاقی که قرار بیفته که امیدوارم که بیفته و میفته، اینها اون دادگاه نظامی میشن و تنبیهاتشون در نظرم خواهند شد. به نظر من این باید گفته بشه چون این اتفاق میفته. جناب رضا اگه اجازه بدیم من یه خط دیگرم بگیرم چون به پایان با این بخش داریم میرسیم. من صحبت زیاد داشتم ولی خب دوباره با ما تماس بگیرید. ما هستیم امروز در خدمتتون باز هم. بریم دوباره کرج پیش خانم مهسا نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. لطفا به من بگین شما بیشتر الان احساس ترس دارید یا امید دارید به پایان این حکومت؟ سلام به سالومه و تینای عزیزم. درود بر شما. خیلی خوشحالم که دارم باهاتون صحبت میکنم. من از کرج تماس میگیرم. خواستم اول یه اطلاع بدم از شرایط کرج. خب میدونین که امروز توی کرج منطقه مهمی رو هدف قرار دادن و خب من امروز رفتم یه سرگوش بدم ببینم که اوضاع چطوره. مثلا نمیذارن نزدیک اونجاها بشیم، حتی عکس تهیه بکنیم. خیلی شلوغه.
و خب راستش رو بخوایم من امروز تو محل کارم بودم، قرار بود که امروز همه تو محیط کارشون باشن، ما رفتیم محیط کارمون، ولی خب اینقدر که حالا البته یه مقدار دور بود از ما، شروع کردن حالا به انفجار و اینها، ما صدا رو شنیدیم که دیگه ما محیط کار رو ترک کردیم. ولی خواستم بهتون بگم، فقط یه چیز دیگه هم قبلش بهتون بگم، چون من خودم سیم کارتم اعتباریه، امکان داره که شارژم تموم بشه، خواستم سریعتر حرفامو بزنم که حالا چیزی نگفته نمونه از طرف من. ببینین ما الان در حال حاضر یه چیزی که باهاش خیلی داریم باهاش دست و پنجه نرم میکنیم این هستش که یه مقدار این صدای بمب و اینها خب به هر حال میترسونه. یعنی امروز تو محیط کارم با اینکه همه جوان بودیم، ولی این صدای انفجارنا اینقدر ترس و لرزه به بدن همکارای من انداخت که همشون، حالا من خیلی ریلکس تر بودم، همه میگفتن تو چرا اینقدر ریلکسی؟ گفتم آخه من مطمئنم که سمت قسمتی که مسکونیه یا حالا نزدیک اون تشکیلات نظامی نیست، چرا ما رو باید هدف قرار بده؟ ولی میدونین ما همه مردمان عادی هستیم که این صدای انفجار، همین که این نیروی انتظامی این نقاب‌ها رو میزنه به صورتشون، خب این تن و بدن مردم رو میلرزونه. من خودم جز کسایی بودم که توی انقلاب مهسا بیرون بودم، حالا خدا رو شکر من ساچمه نخوردم اما باتوم خوردم. اینقدر اینا آدم‌های وحشی و میتونم بگم واقعا بیدین هستن. اگر دین فکر نمی کنم این مدلی باشه، البته که من دینی ندارم، ولی در کل فکر می کنم همون چیزی که اونها میگن مهربونه و اینطوریه اونطوریه، فکر نمی کنم به این صورت باشه. ولی اینقدر اینا آدما رو میترسونن، یعنی شما حق بدید به ماها. اگر که الان توی بله هممون میخوایم که این نظام به هر حال تموم بشه. اینجوری که شما صحبت میکنی بیشتر از اونا میترسید انگار تا از بمب و خمپاره، چون همش داری میگی اینا دارن ما رو میترسون. آره یه مقدار شرایط اصلا اینجا، چون همون افرادی که من قبلا به راحتی صحبت میکردم، ما کل خانوادهمون سلطنت خواه هستیم، پادشاهی خواه هستین. البته پادشاهی خواه، بله دقیقاً. جوری که ما قبلا میتونستیم با مردم صحبت بکنیم، یعنی یه جورایی ما سعی میکردیم اطلاع رسانی هم داشته باشیم. خیلی ها حتی یه وقتایی من میپرسم مثلا میگن که نه شاهزاده نیاد، در حالی که من میگم که شما اصلا 2 تا مصاحبه ایشون رو گوش دادی که ببینی اصلا ایشون طرز فکرش چیه؟ نه گوش ندادم. خب میگم چرا نباید گوش بدی؟ اگر که میگی مخالفی خب 2 تا رو گوش کن، به من بگو کجای این حرفا رو. من یه چیزی بهتون بگم، اگه این حرفا رو زدن بهشون بگین شما که 4 دهه هست بین بد و بدتر داشتی انتخاب میکردی که پزشکیانو بذاری جلیلی نشه، نمیدونم به ری شهری رو انتخاب کنین قاتل فلان که فلانی نشه. کلا حالا الان چی شده که الان یه همچین گزینه‌هایی رو مطرح میکنن؟ بهشون بگین. اینای عزیز ببینید اینها واقعا شرایط خیلی واقعا شرایط خوبی نیست. ما همه میگم آدم‌هایی بودیم تو خونه زندگی می‌کردیم، فکر کنید شما 46 سال اینا هم به هر جور اذیت و ناکارآمدی داشتن توی حالا هر نظام آموزش و پرورش، تو شغلمون ما یعنی همه جوره با اینا دست و پنجه نرم کردین. یه مقدار حق بدین، مردم الان آروم‌تر دارن، شاید یه مقدار منتظر فرصت. بله من همیشه میگم عزیزم، همیشه با شما موافقم. درسته. الان میگم ما به هر حال فکر میکنم، من خیلی خیلی امید دارم، خانواده من هممون خیلی امید داریم که فکر میکنیم یعنی دیگه واقعا آخراش. امروز من داشتم با خواهرم صحبت میکردم، یعنی گفتم یعنی فکر کن به هر حال گوگوش میاد کنسرت میذاره، ما میتونیم اینا رو از نزدیک ببینیم تو میدون آزادی، یعنی حتی فکرش هم به ما احساسات خیلی خوبی رو برامون ایجاد میکنه. ولی به هر حال ما جزء افرادی هستیم که خیلی امید داریم به اینکه این اتفاق خیلی سریعتر بیفته، به موقعش هم هممون میریم بیرون، تا جایی هم که بتونیم اطلاع رسانی میکنیم. الان یه مقدار هرج و مرج شده که پس شما ایران رو نمیدونم، حتی اونایی که مخالفت دارن یه مقدار میدونین باعث شده اون وطن پرستیشون یه مقدار چیزشون بکنه، تا جایی که میشه داریم اطلاع رسانی میکنیم، حرف میزنیم باهاشون، ولی یه مقدار شرایط سخت‌تر شده. ولی ما منتظر اون روزی هستیم که هممون بریم بیرون با امید اینکه شاه عزیزمون برگرده، فرح عزیزمون برگرده و بتونیم همه اون اتفاقای خوبی که ایران و ایرانی لایقشه رو به زودی ببینیم. مرسی، خیلی ممنون مهسا نازنین. مرسی از شما که با ما تماس گرفتید. خواهش میکنم. خدا نگهدارتون. خدا نگهدار. وای چه تماسای خوبی داشتیم خیلی چه پر انرژی. ولی خب الان چه دوستان آگاهی، بله به خصوص خانم نور نوشته. بله خانم نور بسیار همه چی تحلیلگر بودن ایشون. بله خودشون تحلیلگر بودن، ولی
این بخش فعلا به پایان رسید. می‌خوایم ولی ما باز برمیگردیم. بله. و خواستم یه چیزم بگم که ما گفتگوی ویژه‌ای رو داریم با آقای مهدی نصیری، علی همدانی همکارم. گفتگوی ویژه‌ای رو ساعت 7:19 به وقت بریتانیا، 7 عصر لندن، 9:30 شب به وقت ایران گفتگوی ویژه‌ای رو خواهند داشت با آقای مهدی نصیری. ولی الان میریم پیش علی همدانی با آخرین خبرها. به این بخش خبری. من علی همدانی هستم. ساعت به وقت ما در لندن 16:53 به وقت شما در ایران 7:23 شب. به خبری که لحظاتی قبل به دست ما رسیده توجه بفرمایید. قطر اعلام کرده آسمان این کشور تا اطلاع بعدی بر همه پروازها بسته خواهد بود. ما میدونیم که سفارت ایالات متحده آمریکا و سفارت بریتانیا از شهروندان آمریکا و بریتانیا در این کشور، در قطر، در دوحه به ویژه خواسته که در نقاط امنی پناه بگیرند اگر همچنان در این کشور هستند. به هر حال به دنبال حمله ایالات متحده آمریکا به تأسیسات هسته‌ای فوردو، نتنز و اصفهان به نظر میرسد که به هر حال در منطقه تنش‌ها بالا هست و شاید قطر و بزرگترین پایگاه نظامی ایالات متحده آمریکا که در قطر، کشوری که روابط بسیار نزدیکی با جمهوری اسلامی هم داره، مورد حمله قرار بگیره. خبر رو یک بار دیگه تکرار میکنم. قطر اعلام کرده آسمانش رو بر همه پروازهای بین‌المللی بسته است. ساعتی پیش ارتش اسرائیل اعلام کرده که به حملاتش در تهران ادامه خواهد داد. در بیانیه ارتش اسرائیل از مردم خواسته شده از مناطق نظامی دور بمانند. این پیام سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل. این یک هشدار فوری به ساکنین تهران می باشد. شهروندان گرامی، لطفاً توجه فرمایید. در روزهای آینده ارتش اسرائیل به حملات خود علیه اهداف نظامی در منطقه تهران ادامه خواهد داد. برای حفظ امنیت شما عزیزان درخواست می‌گردد که از مراکز تولید تسلیحات، مقرهای نظامی و نهادهای امنیتی وابسته به رژیم تا حد امکان فاصله بگیرید. پیش از پرداختن به گزارش‌های مرتبط با آنچه امروز در تهران گذشته، لحظاتی قبل هم گزارش شده که صدای انفجار و فعالیت‌های پدافند در غرب اهواز شنیده شده. خبرگزاری‌های حکومتی گزارش‌های پراکنده‌ای از هدف قرار گرفتن پادگان سپاه اطراف بیمارستان بقایی سپاه پاسداران در اهواز رو مخابره کردند. همینطور خبر دیگری لحظاتی قبل به دست ما رسیده، ساختمان هدف گرفته شده در بزرگراه بسیج در جنوب شرق تهران متعلق بوده به سازمان بسیج. یک بار دیگه خبر رو تکرار میکنم. تصاویری که مشاهده میکنید متعلق است به سازمان بسیج که در بزرگراه بسیج در جنوب شرق تهران مورد هدف قرار گرفته. ارتش اسرائیل گفته نهادهای سرکوب حکومت رو امروز مورد حمله قرار داده. در بیانیه ارتش اسرائیل آمده که ارتش اسرائیل در میان اهداف ستاد بسیج، زندان اوین محل نگهداری زندانیان سیاسی، ساعت شمار نابودی اسرائیل در میدان فلسطین، مقرهای امنیت داخلی سپاه پاسداران و چند مقر ایدئولوژیک نظام را هدف قرار داده. ارتش اسرائیل گفته در جریان حملات امروز صدها نیروی سپاه پاسداران هم کشته شدند. به دنبال این حملات گزارش شد که برق بخش‌هایی در شمال شرق تهران قطع شده، اما توانیر گفته که برق دوباره وصل شده. تصاویری که از تهران دریافت کردیم رو دسته‌بندی کردیم. این تصاویر از میدان سپاه به دست ما رسیده.
غربیه، فکر کنم سمت پاسداران، اون یکی هم ونکه. زدن 3-4 تا جا رو اینجا زدن. صدای هواپیما هم بر اساس گزارش‌ها همینطور پادگان یا پایگاه سید الشهدای سپاه پاسداران هم در شهر ری مورد هدف قرار گرفته. مریم دیور، مادر یکی از قربانیان حوادثی که رخ داد و منجر به کشته شدن بسیاری شد، مادر حالا من باید اسمش رو یادم بره، یکی از کسانی که کشته شد، در بیانیه مفصلی که منتشر کرده است گفته است که در واقع پسر او در همین مکان بوده که مورد حمله ابوالفضل، بله اجازه بدید که من مطمئن باشم که اسمش رو اشتباه، ابوالفضل آدینه زاده، خانم مریم دیور، مادر ابوالفضل امیرعطایی گفته که سپاه دیلمان، همین سپاه سید الشهدا، جایی بوده که به پسر او شلیک کردن. بیانیه ایشون رو من میخونم. نوشته زمین بد جوری گرد است، سپاه دیلمان را زدن و نابود کردن، همونایی که به سر پسر من شلیک کردن و پسرم 8 ماه نیم درد کشید، فلج شده بود و نمیتونست حرف بزنه، اما با چشماش التماس میکرد، الان دارن تقاص بس میدن. این بیانیه خانم مریم دیور، مادر ابوالفضل امیرعطایی هستش که پسرش به گفته او توسط همین سپاه سید الشهدا که امروز مورد حملات اسرائیل قرار گرفته کشته شد. تماشا کنید تصاویرش رو، تصاویر پایگاه سید الشهدا در شهر ری رو. ما تو بالکنیم با بچه‌ها. آخه زن خونمون درزی همین چیزا بچه‌ها. همونطور که به شما گفتم در نخستین ساعات صبح امروز نقاط مختلف تهران مورد حمله هوایی قرار گرفت. آنچه که تماشا می‌کنید گزارش‌هایی است که خود شما از نقاط مختلف تهران برای ما فرستادید. چقدر بد زد. اصلا می اومد پایین به قرآن اصلا یعنی این کجا رو دادن؟ بر اساس گزارش‌ها همینطور به نقاط مختلفی در شهر کرج حمله شده است، از جمله به یک پایگاه سپاه در استان البرز. اما اگر در تهران بمانیم، بر اساس گزارش‌ها اسرائیل سردر زندان اوین و ساختمان اداری این زندان را مورد هدف قرار داده. این تصاویر از مقابل اوین به دست ما رسیده. خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه هم این حمله رو تایید کرده. نخست تصاویر رو تماشا بکنیم که از حوالی زندان اوین به دست ما رسیده است.
صدا و سیمای حکومت اسلامی هم در گزارشی که از زندان اوین منتشر کرده است از جمله به گفتگو با برخی از زندانیان پرداخته. زندانیان آزاد شده بهشون در مورد وضعیت توضیح میده. کی زنگ نزده؟ مشکل خاصی نداری؟ مشکل خاصی نداری؟ خبر سلامتی داری به خانواده؟ کی زنگ نزده؟ اینجا تپه‌های مشرف به زندان اوینه که رژیم به سمت تپه‌ها هم پرتو پرت کرده و الان علف‌های خشکی که اینجا بوده در حال سوختنه. تصویر از اندازگاه 7. بله، آنچه که تماشا کردید تصاویری بود که از زندان اوین و حوالیش تلویزیون حکومت مخابره کرده بود. اما فرانسه حمله به زندان اوین رو محکوم کرده است. فرانسه گفته که حمله ارتش اسرائیل به زندان اوین که جان زندانیان این کشور رو به خطر انداخته غیر قابل قبول است. وزیر خارجه فرانسه در پست خودش در شبکه اجتماعی اکس نوشته توقف فوری همه حملات برای فراهم شدن امکان مذاکره لازم است. او گفته که درخواست دسترسی کنسولی به 2 شهروند فرانسوی زندانی در ایران رو با جمهوری اسلامی مطرح کرده. اما درباره وضعیت زندانیان و آنچه که در زندان اوین رخ داده است در گفتگو با محمد رضا ولیزاده، برادر زندانی ایرانی آمریکایی، روزنامه‌نگار رضا ولیزاده، از او درباره آخرین جزئیات سوال کردم. درود و عرض ادب و احترام خدمت شما عزیزان و مردم ایران. در تماسی که برادرم از زندان اوین داشت گفتن که صدای انفجارهای بسیار شدیدی اومده در زمان هواخوری زندانیان. انفجارها به حدی شدید بوده که باعث تخریب ساختمان اداری شده و همینطور ساختمان کچویی که طبیعتاً چون زمان ملاقات بوده و اگر خانواده های زندانیان در اونجا بودن احتمالاً ما تلفات زیادی اونجا داشتیم یا تلفات قابل توجهی از متاسفانه از خانواده ها. اما در مورد زندانیان چون پرسیدید عرض کنم خدمت شما که چون در زمان هواخوری بوده و شدت انفجار زیاد بوده تعداد قابل توجهی از زندانیان در اثر پرتاب خورد شیشه ها، تکه آجر، سیمان، ضایعات ساختمانی به سر و صورتشون آسیب دیدن. فضای بندها غبارآلود و غیر قابل تنفس، زندانیان دچار ترس و وحشت شدند. آتش سوزی ساختمان اداری باعث شده بخش اسلحه خانه زندان دچار آتش سوزی بشه و بمب‌های صوتی که در مواقع ضروری برای ترسوندن زندانیان به کار برده میشه دونه دونه منفجر بشه و صدای وحشتناکی رو برای زندانیان ایجاد بکنه و این شایعه هم ایجاد بکنه که بیرون از زندان احتمالاً داخل زندان احتمالاً خبرایی هست، اما اینها به خاطر انفجار بمب‌های صوتیه. گفتگو می‌کردم با محمد رضا ولیزاده، برادر رضا ولیزاده. گیدئون ساعر وزیر خارجه اسرائیل در واکنش به حمله به زندان اوین در تهران نوشته زنده باد آزادی. همزمان خبری هم که خبرگزاری‌های حکومت منتشر کرده بودند مبنی بر اینکه به دانشگاه بهشتی تهران حمله شده، این روابط عمومی این دانشگاه این خبر رو تکذیب کرده است. به دنبال افزایش فشارهای امنیتی و
اقدام به سرکوب بیشتر توسط مقامات حکومت اسلامی امروز هم برای دومین روز پیاپی اعلام شد که یک نفر به اتهام جاسوسی برای اسرائیل اعدام شده. نام این فرد محمد امین مهدوی شایسته اعلام شده و از جمله اتهامات او استفاده از پیام‌رسان‌های خارجی بوده. عبدالرحیم موسوی رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی با انتشار پیامی ویدیویی اعلام کرد که نیروهای نظامی جمهوری اسلامی متناسب با اقدام آمریکا علیهشان اقدام می‌کنند. ترامپ با زیر پا گذاشتن همه قوانین بین المللی وارد حریم کشور عزیز ما ایران شد و به 3 نقطه از خاک مقدس ما حمله کرد و آسیب‌هایی هم وارد آورده. فارغ از اینکه خسارات وارد شده ناشی از این اقدام نابخردانه به چه میزانی است، نفس این جنایت و حرمت شکنی بی پاسخ نخواهد ماند به فضل الهی. این اقدام ترامپ از سر استیصال و برای نجات نیروی نیابتیش رژیم صهیونی به ویژه شخص نتانیاهو است. وقتی آثار ضعف و شکست رو در نتانیاهو دید، تصمیم گرفت با این اقدام یک تنفس مصنوعی به او بدهد. اما این اشتباه بسیار بزرگی بود. قبلا ما بارها پیامدهای اون رو هشدار داده بودیم. ضمن این که تنبیه نتانیاهو را تا رساندن به بیچارگی به اذن الله با قدرت ادامه خواهیم داد، در برابر این خطای آمریکا هم متناسب با اقدام متجاوز قاطعانه اقدام خواهیم کرد به حول قوه الهی. به دنبال این تهدیدها اعلام شده است که قطر دست کم موقتا حریم هوایی خودش رو بر همه هواپیماها بسته است. همینطور آمریکا و بریتانیا از شهروندانشان در دوحه در قطر خواستند که در نقطه امن پناه بگیرند. واکنش‌های بسیار زیادی برانگیخته است این تهدیدهای مقامات حکومتی، از جمله درباره حملات احتمالی به پایگاه‌های نظامی آمریکا یا منافع غرب در منطقه و یا بستن تنگه هرمز از آن جمله است. وزیر خارجه بریتانیا که امروز صبح به BBC چنین گفته: None of us want to see escalation. I was crystal clear to the Iranian. It would be a huge catastrophic mistake to fire at US bases in the region at this time. We have forces in the region at this time. It would be a catastrophic mistake. It would be a mistake to blockade the Strait of Hormuz. I think he gets that and understands that. But clearly the supreme leader is somewhere in Iran in a bunker. Messaging to him cannot be easy, but I would urge them to step back at this point. And given that Iran no longer has any air defenses at this time, given that they no longer have the proxies in Hezbollah, Hamas is degraded. For all of those reasons and their own vulnerability, let's deal with the nuclear program. Let's take the diplomatic off-ramp. Let's get serious and calm this thing down. وزیر خارجه بریتانیا بود. وزیر خارجه ایتالیا هم گفته که به جمهوری اسلامی درباره مسدود کردن تنگه هرمز هشدار فوری داده و نگرانی‌های خود را به وزیر خارجه حکومت عباس عراقچی منتقل کرده است. دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا در نخستین ساعات بامداد امروز در شبکه تروث سوشال نوشته: میدانم که به لحاظ سیاسی نباید از کلمه تغییر رژیم استفاده کرد، اما اگر رژیم فعلی ایران قادر به بازگرداندن عظمت به ایران نیست، چرا نباید تغییر رژیم در آنجا روی بدهد؟ آقای ترامپ سپس از 4 حرف MIGA استفاده کرده است که در واقع نسخه تغییر کرده شعار تبلیغاتی اوست، جنبش مگا، که بازگرداندن عظمت به آمریکاست. در واقع آقای ترامپ اشاره‌ای داشته است به اینکه شاید با تغییر رژیم در ایران میتوان عظمت را به ایران بازگرداند. این اظهارات سخنگوی کاخ سفید ایالات متحده آمریکا در همین زمینه. The president believes the Iranian people can control their own destiny. And what he said last night makes complete sense. If the Iranian regime
refuses to come to a peaceful diplomatic solution, which the president is still interested in engaging in, by the way, why shouldn't the Iranian people take away the power of this incredibly violent regime that has been suppressing them for decades? And so our posture has not changed. Our military posture has not changed. These were decisive precision strikes that were successful on Saturday evening. But the president is just simply raising a good question that many people around the world are asking. سخنگوی کاخ سفید ایالات متحده آمریکا بود. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی در یک کنفرانس خبری در پاریس با خبرنگاران صحبت کرد. او در این کنفرانس خبری استراتژی خودش رو برای گذار از جمهوری اسلامی عنوان کرد و گفت که این فرصتی بی‌نظیر در دستان مردم ایران داده تا اگر دنیا با آنها یار باشد از حکومت اسلامی عبور کنند. گفتگوی شاهزاده رضا پهلوی شاید برای نخستین بار در طی چند دهه گذشته بود که مورد توجه بسیاری از رسانه‌های غربی قرار گرفت. بسیاری از رسانه‌های غربی این گفتگو رو به صورت زنده و مستقیم پخش کردند، از آن جمله از تلویزیون بریتانیایی جی بی نیوز، تلویزیون‌های CNN و حتی سکای نیوز اینجا در بریتانیا هم این سخنرانی رو پخش کردند. بخش‌هایش رو تلویزیون BBC هم به پخش این گزارش پرداخت. خبرگزاری‌های معتبر AP و رویترز هم به آنچه که شاهزاده رضا پهلوی در این کنفرانس خبری گفته بود پرداختند. اینها علاوه هست بر همه خبرنگارانی که در این کنفرانس حضور داشتند و درباره آنچه که شاهزاده رضا پهلوی گفت و برنامه‌اش برای آینده ایران صحبت کردند. در میان خبرگزاری‌های تبلیغاتی روسیه هم بودند که از جمله مثلا پراودا، ارگان تبلیغاتی روسیه، شاهزاده رضا پهلوی را یک مأمور غربی خطاب کرد. از این حرفا اگر بگذریم و جایگاه روسیه در قلب مردم ایران، بشنویم که شاهزاده رضا پهلوی چه گفت در این کنفرانس خبری خطاب به مردم. هم میهنان، ایران عزیز ما به جنگی کشیده شده که بانی آن شخص علی خامنه‌ای و فرقه تبهکار و ویرانگر اوست. او اقتصاد کشور را به ورطه نابودی کشانده، زیرساخت‌ها و منابع ملی را به تاراج برده، ثروت ملت را برای ساخت سلاح هسته‌ای هدر داده، امنیت ایران را در هم شکسته و حاکمیت ملی را از ملت ایران ربوده است. این رژیم شکست خورده، در لبه پرتگاه فروپاشی است و دیگر نباید ادامه پیدا کند. زمان پایان دادن به این تباهی و آغاز دوران نوین ایران است. زمان طلوع دوباره شیر و خورشید ایران. صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی بود در جریان کنفرانس خبری امروز او. رضا پهلوی شاهزاده و ولیعهد ایران در بخش دیگری از این گفتگو از جمله پیامی هم برای خامنه‌ای داشت. So today I have a direct message for Ali Khamenei. Step down, and if you do, you will receive a fair trial and due process of law, which is more than you have ever given any Iranian. To other senior regime officials, those of you whose hands are soiled with the blood of the Iranian people, you too will have to face justice. But we will not repeat the mistakes in other failed transitions. To those of you who are loyal to the Iranian nation and not the Islamic Republic, there is a future for you in a democratic Iran. If you join the people now, the choice is yours to make. I know these officers, these soldiers, these brave men exist because they are reaching out to me and telling me they want to be part of this national salvation. But now, greater coordination is needed. So to that end, today I am announcing that I am establishing a formal channel for military, security, and police personnel to reach out directly to me, my team, and our expanding operation.
This is a secure platform to efficiently manage the growing volume of inbound communications and requests from those breaking with the regime and seeking to join our movement. شاهزاده رضا پهلوی بود که از جمله خبر داد که مشغول راه‌اندازی سامانه‌ای هست برای تماس ارتشی‌ها و نظامی‌ها از داخل ایران با او. اما در ادامه گزارش‌های خبری، عباس عراقچی که برای دیدار با ولادیمیر پوتین در مسکو به سر میبرد گفته ولادیمیر پوتین به خامنه‌ای سلام رسانده. عباس عراقچی گفته برای مشورت با پوتین به این کشور سفر کرده بوده. خب لازم بود که در این شرایط یک مشورت‌های نزدیکتری رو با دوستانمون در روسیه داشته باشیم. در ملاقاتی که با آقای پوتین داشتم خب مفصل در مورد آنچه که الان در حال وقوع هست صحبت کردیم، تبعاتش برای منطقه، برای جامعه بین‌المللی، برای نظام عدم اشاعه. خب اینها نگرانی‌های مشترک ما هست و روسیه هم نسبت به همه اینها نگرانی داره. مواضع روسیه تا الان بسیار خوب بوده، بسیار محکم بوده. در شورای امنیت مشغول فعالیت هستن که شورا تحرکی داشته باشه، اگرچه با وتوی آمریکا علالقاعده مواجه خواهد شد، ولی لازم هست که بقیه اعضای شورا حرف متحد خودشون رو علیه تجاوز به دنیا نشون بدن. صحبت‌های خوبی بود. حالا انشالله در ادامهش هم این مشورت‌ها ادامه پیدا خواهد. دیپلماسی هم ما از هیچ فرصتی فروگذار نکردیم، در همه عرصه‌ها وجود داشتیم. بعد از تهاجم رژیم صهیونیستی و بعد از تهاجم آمریکا همه ابزارهای موجود رو فعال کردیم و انشالله به این مسیر ادامه خواهد. به دنباله خبرها از من و تو در لندن توجه بفرمایید. گزارش شده که از بامداد امروز جمهوری اسلامی هم چندین موشک به اسرائیل شلیک کرده است که از جمله به چندین خرابی در منطقه بندر اشدود در جنوب این کشور منجر شده است. تصاویری که می‌بینید از اسرائیل مخابره شده است. به گزارش رسانه‌ها دست کم 11 موشک به اشدود شلیک شده و دست کم یکی از آنها به محلی اصابت کرده است. به گفته رسانه‌های محلی و همینطور خبرنگاران بین‌المللی، محل مورد اصابت موشک یک منطقه غیر نظامی بوده. و بر اساس گزارش‌ها ساختمان 9 دی صدا و سیما که وظیفه پخش فنی شبکه‌های تلویزیونی 1 تا 5 آموزش و قرآن و همینطور 9 شبکه رادیویی حکومت را بر عهده دارد و همینطور میزبان موقت شبکه خبر تلویزیون حکومت است، مورد اصابت حملات هوایی اسرائیل قرار گرفته، به طوری که پخش شبکه خبر برای چند لحظه مختل شده. هم دارید اونها رو تربیت کردید و همچنان به این مسیر هم ادامه میدید. بله. جواب این سوال به جای شما رو چند ساعت بعد از حمله گرگ صهیونیست آقای نتانیاهو به بله، تصاویری که دیدید از لحظه قطع شبکه خبر تلویزیون ایران بود. پیش از اینکه این بولتن خبری رو به پایان ببریم، این مژده رو برای شما دارم. تا لحظات دیگر خانم دکتر نهضت فرهودی روانکاو و روانشناس به طور زنده و مستقیم در برنامه ما مشارکت خواهند داشت تا به پرسش‌های شما پاسخ بدن در این لحظات بسیار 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 دشوار. اما به عنوان حسن ختام این مجموعه خبری اجازه بدید که شما رو به تهران ببرم، جایی که سپاه پاسداران جمهوری اسلامی یک واحد تازه برقرار کرده، واحدی که البته برای خودش سخنگوی هم دارد. این شما و این پیام 3 زبانه سخنگوی عملیات وعده صادق 3 که به 3 زبان عربی، فارسی و انگلیسی صحبت می‌کنند. وعدوا لهم ما استطعتم من قوة و من رباط الخیل ترهبون بهی عدو الله و عدوکم. آمریکای جنایتکار در ادامه حمایت‌های همه جانبه خود از تجاوزگری رژیم صهیونیستی با نقض آشکار حاکمیت جمهوری اسلامی ایران به صورت مستقیم وارد جنگ با ایران شد و به خاک مقدس ایران تجاوز کرد. این اقدام خصمانه با هدف احیای رژیم در حال مرگ صهیونیستی صورت گرفت، اما نه تنها بی ثمر بود، بلکه موجب گسترش دایره اهداف مشروع و متنوع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران خواهد شد و زمینه‌های گسترش جنگ در منطقه را فراهم می‌کند.
به شما اطمینان می‌دهیم که با این تجاوز عقربه‌های ساعت به سود شما نخواهد چرخید. رزمندگان اسلام در پاسخ به این جنایت با عملیات‌های قدرتمند و هدفمند عواقبی سنگین، پشیمان کننده و غیر قابل پیشبینی برای شما رقم خواهند زد. ان شاء الله. Gambler Trump, you can start this war, but we will be the ones who end it. بله. به هر حال ما منتظر پیام‌های دیگر این سخنگوی عملیات وعده صادق 3 هستیم. برای شما عرض کنم خدمت شما که تا لحظاتی دیگر سالومه با شما همراه خواهد شد و سرکار خانم دکتر نهضت فرنودی برای اینکه پاسخ به پرسش‌های شما رو بدهند. می‌دونیم که این روزها بسیاری به هر حال تحت فشار شدید هستند به دلیل آنچه که در ایران اتفاق می‌افتد، چه آنهایی که در درون ایران هستند و چه در آنهایی که در بیرون ایران به سر میبرند. با توجه به دنبال کردن اخبار من مطمئن هستم سوالات بسیاری خواهید داشت که از این روانشناس شناخته شده ایرانی بپرسید. ایشون حالا در استودیو اینجا هستند. من با شما فعلا خداحافظی میکنم و شما رو به سالومه و خانم دکتر نهضت فرنودی میسپارم. روز شب بر شما خوش، با امید دیدار. درود دوباره به شما بینندگان خوب شبکه من و تو. خیلی خوشحال هستم که در کنار خانم دکتر نهضت فرنودی با شما هستم. از ایشون بسیار تشکر میکنم که بلا فاصله که وقتی که رسیدن به لندن تشریف آوردن استودیوی ما. واقعا بهتون خسته نباشید میگم. مرسی که دعوت ما رو پذیرفتید. سپاسگزارم. من هم در این شرایط سخت که هموطنانم در داخل کشور با بیم و هراس و احساسات دوگانه‌ای زندگی میکنن، با همین شکل و شمایل فکر کردم اگر میتونم کمکی بکنم برای التیام بخشیدن به وضع روحی اونها اینجا خدمتتون باشم. کار بسیار خوبی کردید. من مطمئنم که هموطنانمونم مثل مایی که اینجا داریم زندگی میکنیم تو این شرایط جنگی خیلی دچار تضادهای مختلفی شدن. یعنی مثلا بخوام بگم این روزها یه تضادهای درونی هست. مثلا ما خودمون وطن پرست میدونیم، نگران ایرانمون هستیم، نگران وطنمون هستیم، دلمون با مردم ایرانه، ولی از اون طرف وقتی میبینی یه حکومت داره ضربه میخوره، یه حکومتی که این همه سال ما رو سرکوب کرده، یه جور احساس خوشحالی، رضایت. حالا من خودم خیلی مثلا حتی خیلی جاها خیلی ذوق کردم ولی حتی جرئت نکردم، نرفتم به جای بنویسم آخ جون مثلا اینا نکردم. یعنی برای اینکه میگفتم از اون برم خب شرایط جنگیه. من واقعا سوالی که ازتون دارم اینه، آیا این شادی از شکست حکومت الزاماً به خاطر اینکه میبینید تو فضای مجازی هم چه برچسب‌هایی همه میزنن به همدیگه به معنای خیانت به وطنه، یا میتونه یه بخش از این واکنش طبیعی به این ظلم و سرکوب باشه؟ ببینید، من فکر میکنم بهترین کاری که میتونم بکنم اینه که به عنوان یک روانشناس اول یک مثالی رو بزنم که وضعیت ما رو یه خورده بتونه روشن‌تر کنه. ما در خانه‌های خشونت، یعنی در خانه‌هایی که اعضای خانواده از دست پدر بیمار یا مادری بیمار یا پدر و مادری معتاد یا پدر و مادری خشن که لحظات زندگی و عمر اون بچه‌هاشونو و آزادی هایی که اون بچه ها میتونن داشته باشن جزء حقوق اولیه‌شونه، اینا رو از اونها میگیرن، ما چه میکنیم؟ ما معمولاً میایم میگیم که مادامی که اینا در این خانواده هستند، این بچه ها جز مشتی بیمار و آسیب دیده و رنجور روانی و روانپریش بار نمیان. بنابراین حالا اگر همسایه ها توشون افرادی پیدا میشن که ما واقعا دوستشون نداریم، من فکر نمیکنم هیچ کسی نیتانیاهو رو دوست داره، ولی با کارهایی که کرده و ستمهایی که در منطقه در 30 سال انجام داده، ولی ما حتی یک کسی، یک قلدری تو محلمون هست که دوست نداریم، ولی سر به زنگاه اگر این قلدری اومد یقین بابامونو گرفت و پلیس صدا کرد، بابامون رو داد دست پلیس و از خونه بردن، یا مادر مریضمون رو داد دست پلیس از خونه بردن، اون وقت ممکنه یه آموزگار
از مدرسه یکی از بچه‌ها یا یه زن همسایه مهربون برگرده بیاد تو این خونه و فکر کنه که اولا این بچه‌ها باید این تضادی که تجربه میکنن از اینکه باباشون رفت و اینا ذوق کردن، مادرشون رفت و اینا ذوق کردن، به دست قلدر محله رفت و اینا ذوق کردن، از این احساس شرم و گناه رها بشن، به دلیل اینکه الان یه فرصتی برای اونا به وجود اومده و یه موقعیتی فراهم شده که اینها دیگه اون ظلم و ستم و خشونت دائمی و تحقیر و ترس و وحشت رو نداشته باشن. اما بعد از این مثال بذارید من یه مبحث روانشناسی عمیق‌تر رو مطرح کنم. یه چیزی در روانشناسی اجتماعی هست به اسم cognitive dissonance یا شناخت‌های ناهمگون. شناخت ناهمگون یه مثالش رو اگر بزنم مثل اینه که یه پزشکی که تمام اطلاعات رو راجع به اینکه سیگار سرطانزا هست داره، ولی از طرفی خودش از سالهای قدیم معتاد به سیگاره و نمیخواد از دست بده، میخواد این سیگاره رو بکشه، ولی دائم این شناخت ناهمگون، شناخت ناهماهنگ در ذهنش یه تنشی به وجود میاره. متاسفانه وقتی که ما این دو شناخت ناهمگون رو کنار هم داریم، مغز ما چون دلش میخواد به حالت آرامش و هارمونی برگرده، متاسفانه ما یه سری از داده ها رو میتونیم سرکوب کنیم به نفع یک طرف از این شناخت. چرا؟ چون وقتی شناخت یک سویه میشه ما مغزمون آرامش میپذیره. حالا در این شرایطی که ما داریم در ایران، اون وقت این کار یک سویه شدن شناخت اگر سویه بد رو، سویه مضر رو، مثلا اون پزشک بره یه عالمه مقاله پیدا کنه راجع به این که نخیر سیگار، چرچیل تا 90 سالگی سیگار میکشید و سرطان هم نگرفت. نه، این تحقیقا میگن این سیگارایی که این فیلتر رو داره سرطان نمیاره. به این ترتیب یک سویه کرد برای اینکه راحت سیگارشو برداره بکشه و حالشو ببره. حالا ما مردم ایران چه در خارج باشیم چه در داخل، باور کنید ما که در خارج نشستیم، درسته که صدای بمباران رو نمیشنویم، درسته که انفجار رو نمیبینیم، درسته که در دود اونجا نیستیم، درسته که در جاده ها و هایوی ها نموندیم، نمیدونم مشکلات دیگه نداریم، اینا همش درست. اولا ما به اینجا نه پی حشمت و جاه آمدیم، از بد حادثه اینجا به پناه آمدیم. این در درجه اول. دومش هم اینه که من نزدیک 50 ساله در خارج از ایران زندگی میکنم، ثانیه‌ای دلم از حال وطنی که خانه منه غافل نیست. بنابراین ما هم اینجا دستی دور ولی درون آتش داریم. حالا شما از نزدیک میبینین اندازه ما نمیترسیم. بنابراین ما هممون در همین شرایط مشابه و مشترک هستیم. اما چیزی که منو نگران میکنه اینه که تو این تضادی که الان شما به قشنگی مطرح کردید که ما از یک طرف گرفتار حکومتی هستیم که 45-6 ساله بهترین فرزندانش رو از بین برده، آزادی ها رو گرفته، حالا همه بلاهایی که به سر ما آورده. از یه طرف دیگه وطن پرستیم، ایرانی هستیم، چون ایران نباشد تن من مباد. هیچ وقت ایرانی از مهاجم خارجی استقبال نکرده. بنابراین ما نگاه کنید الان برای اینکه تو این دو شناخت ناهماهنگ یک تصمیم گیری درست کنیم، باید اول بیایم واکاوی کنیم هر کدوم از اینا رو. ببینید شما، وطن فقط خاک نیست، دیوار و در و نمیتونم درخت و کوه که نیست. وطن اون جایی است که ما باید توش
آزادی تجربه کنیم. وطن اونجایی است که ما باید احساس امنیت کنیم. وطن اونجایی است که ما باید در ساختنش دخالت داشته باشیم. وطن اونجایی است که برای تصمیم گیری های کلانش باید مشارکت فعال داشته باشیم. وطن اونجایی است که ما باید بتونیم بچه‌هامون رو برای فردای ایران توش پرورش بدیم. نه اینکه بچه‌هامون اگر رفتن تو خیابون گفتن قیمت بنزین گرونه با گلوله روبرو بشن. وطن معنی داره. وطن یعنی اون ملتی که در یک سرزمین زیر یک قوانین هستند که هر وقت این قوانین به مصالحش نبود بتونن اونو تغییر بدن. آیا ایران ما الان چنین حکومتی داره؟ آیا اینا از روز اولی که اومدن اول گفتن ملت نه امت، بعد امت هم امت اسلامی، بعدم از روز اول این همه ذخایر ملی ما رو صرف کشورهایی کردن که به هنگامی که اونها مایلن در خدمت اونا باشن که اونا رو هم خوب از دست دادن. من فکر میکنم آقای خامنه ای برای لبنان پدرتر بوده تا برای ایران، برای غزه پدرتر بوده تا برای ایران، برای یمن پدرتر بوده، برای سومالی پدرتر بوده تا ایران و از دهن بچه‌های خودش گرفته و به اونجا داده بدون اینکه موافقت ملت رو داشته باشه. هنوزم دیر نیست. هنوزم امروز حکومت ایران بیاد آزادانه با نظارت بین المللی از مردم داخل ایران یک رفراندوم کنه و بپرسه آیا شما با سیاست‌های امروز ما موافقید؟ نه دیروز هم دوباره ایشون چند روز پیش که حالا تو اونجایی که قایم شدم باز اومدن گفتم فلسطین مهمتره. خیلی من که نشنیدم ولی به هر حال بنابراین این حکومت ما حکومت ملی ایرانیان نیست. نه به حاکمیت ملی تن در داده، نه به آزادی تن در داده و نه به استقلال ایران اهمیت داد. یادتون باشه حتی در اون روزهایی که این انقلاب در سال 57 داشت میرفت میگفتن استقلال، آزادی، بعد حالا جمهوری اسلامی رو هم سرش گذاشتن. عیب نداره. کجاش جمهوریه؟ نمایندگان مجلسش با انتخاب مردم میرن، نمیدونم مطبوعاتش آزاده، رادیو تلویزیوناش آزاده، نشر آزاده، احزاب سیاسی آزاده. بنابراین ما وقتی اینجوری تجزیه تحلیل بکنیم اون وقت میفهمیم که ما در خاک وطنیم، اما حکومتی که ما انتخاب کرده باشیم که اون زندگی رو که ما در این وطن میخوایم برای ما به وجود نیاورده. ما سهمی در گردانیدن و چرخیدن این وطن نداریم. چرا جوونا دسته دسته از ایران میان بیرون؟ چون گرفتار عجز یادگیری شدن. عجز یادگیری شده یعنی اینکه تلاش بکن و به نتیجه نرس، بعد در عجز یا هدفت رو وامیدی یا محلت رو ترک میکنه. بنابراین امروز این تضادی که بین دو شناخت ما هست، به نظر من روانشناس در تجزیه و تحلیل و واکاوی دقیق ما میتونیم ایرانی باشیم، ایرانی وطن پرست باشیم، به آینده کشورمون بیاندیشیم، خیرخواه امروز و فردا و نسل‌های آینده ایران باشیم، ولی همزمان خوشنود باشیم از اینکه اسرائیل به خصوص اماکنی رو که این حکومت در این سالها بنا کرده که با ملت خودش در درجه اول بستیزه و سپس به نفع اسلام رادیکال در جهان برای امت اسلامی خدماتی انجام بده، این مراکز رو داره از بین میبره، مراکز قدرت رو از بین میبره. و من متاسفم که حدود 800-900 نفر ایرانی از بین رفته، ولی طبق یه گزارشی که در یک نشریه انگلیسی دیدم اکثر این 56 تا زن و بچه‌ای هم که از بین رفتن در محلی بودن که به این فرماندهان حمله شده، نه به مردم کوچه و خیابان. و
حالا من فکر میکنم این تضاد بین این دو شناخت ناهماگون باید اینگونه حل بشه که ما ایرانی هستیم، وطن پرست هستیم، برای ایرانمون آبادی و آزادی طلب میکنیم، ولی خودمون زورمون به این قولی که 45 ساله به سر ما سواره نمیرسه و الان دیگرانی که دوستشان هم نداریم دارن به ما کمک میکنن که شاید این رژیم تغییر کنه. فردای تغییر رژیم اگر یک هواپیمای اسرائیلی، یک هواپیمای آمریکایی از فضای آسمان ما بخواد عبور کنه، اون وقته که همه ما باید یک دست و یک پارچه بگیم ما مملکت خودمون رو خودمون اداره میکنیم و احتیاج به کمک شما نداریم. ولی تا اون روز بین ما و آزادی یک دیوار تاریک ضخیم استبداد دینی وجود داره و ما از این غافل نباشیم. و یه نکته رو که بگم اینه که الان اگر به هر شکلی که ملت خودشون میدونن، الان این کار از دست من بر اومده که اومدم اینجا، از فرودگاه رسیده بیام اینجا و این مطلب رو مطرح کنم. یکی از عزیزانم گفت آخه دکتر جان فکر میکنی با این حرف تو این آتیشی که در ایران خاموش میشه؟ گفتم نه، جنگل آتیش گرفته بود، گنجشکی به منقار خودش یه قطره آب از اقیانوس میگرفت میآورد میریخت تو این آتش. ازش پرسیدن که تو فکر میکنی با این تلاش تو آتش خاموش میشه؟ گفت نه، ولی از دست من فقط همین برمیاد. از دست منم این برمیاد که به این گرفتاران در این تضاد روانی تجزیه و تحلیل کنم که پایه این تضاد شناخت‌های نادرستی است که احتیاج به تحلیل و بازبینی جدید داره و این کار رو باید زودتر کرد. قدر وقت در نشناسد دل و کاری نکند، بس خجالت که از این حاصل اوقات بریم. از حافظ. خیلی ممنون. حال باز من از شما سوال دارم ولی یه سری تلفن داریم، اینا رو میریم جواب میدیم. من باز از شما یه سری سوال میخوام بپرسم. میریم الان به کانادا، تورنتو. آقای آرش، درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. سلام، درود بر شما. بخیر. جناب آرش، شما خانواده در ایران دارید؟ بله، خانواده من در ایران هستند، ولی اگر که لطف فرمایید من یه چند دقیقه از زمان برنامه‌تون رو امیدوارم هدر ندم، ولی چند تا موضوع هست که دوست دارم هموطنای من، اونایی که قلبشون برای مام میهن میتپه، اونها به حرفای من گوش کنن. هر موقع که حس کردین صدای من داره قطع میشه یه چیزی به من بگین که من خودم آپدیت کنم. بله بفرمایید. اولین مورد، دوستان، اسرائیل مقصر نیست. این رو همیشه یادتون باشه. اسرائیل بیش از 80 ساله داره میجنگه، خب، و اسرائیل اصلا در موضوع جنگ با ایران نبود. موضوعش این نبود. اسرائیل قبل از اینها خب داشت با فلسطین میجنگید و موضوعات دیگه بود. ایران بود که پا گذاشت وسط این بازی. ایران بود که گروه‌های نیابتی ساخت. ایران بود که خودش رو انداخت وسط و الکی برای هیچی شروع کرد میهن رو خرج کردن برای یک سری ایدئولوژی‌های که واقعا بازنده بودن. پس اسرائیل مقصر نیست. نگاه دومی که داشته باشید به موضوع اینه که اسرائیل نگاهش به جنگ مثل یک پروژه میمونه. نگاه اون به جنگ یک چیز، ببخشید خیلی ساده تر بگم، یلخی نیست که همینجوری بخواد چند تا موشک بندازه توی مقصد و مثلا بخواد به نتیجه برسه یا نرسه. اسرائیل خیلی دقیق میدونه کجا وایساده، میدونه کجا رو میخواد بزنه و یک برنامه‌ریزی خیلی منظم داره. نکته بعدی اینه که اسرائیل نمیتونه نیروی زمینی وارد ایران بکنه برای اینکه رژیم چنج اتفاق بیفته. خب به خاطر همین مردم باید آگاه باشن که در لحظه مناسب وارد زمین بازی بشن. حالا برم سراغ موضوع دوم. وقت و انرژیتون رو دوستان فقط و فقط صرف نزدیکان خودتون بکنید. شما به هیچ عنوان نمیتونید یک غریبه رو راضی به این بکنید که حرف شما رو بفهمه، چون اونا واقعا دارن از یه دیدگاه دیگه نگاه میکنن. ولی هر کسی روی نزدیکان خودش اگر زمان بذاره شاید بهترین نتیجه رو بتونه بگیره. مورد سومی که میخوام راجعش صحبت کنم اینه که بی‌محابا وارد میدون نشین. همینجوری یهویی نرید. ببین من سال 88 بودم، سال 98 بودم، سال 401 بودم و
تنها اتفاقی که برای ما میافتاد به خاطر اینکه مردم خیلی بی‌محابا رفتن وارد میدون شدن، ما فقط چوب و چماق می‌خوردیم، عزیزانمون از بین می‌رفتن و نمیتونستیم به نتیجه‌ای برسیم. خب پس فقط تنها کاری که بکنید اینی که خسته‌شون بکنید. نیازی نیست برید بیرون شعار بدید، فقط وارد میدان بشید، توی منطقه‌های شهری باشید و بذارید اینها با چشماشون دنبال شما بکنن، چون اونها دارن استرس میکشن و شما یه زندگی روتین و عادی رو تصور بکنید که دارید انجام میدید. اینجوری باعث میشید که نیروهای سرکوب اونها خسته بشن. اتفاقی که براشون میفته اینه که بعد از یه مدت واقعا دیگه شروع میکنن کم کم زمینگیر شدن. مورد بعدی اینه که بررسی میدانی بکنید. هر موقع ببینید، من الان واقعا خیلی ناراحتم که تو ایران نیستم، چون من فقط چند ماه اومدم از ایران بیرون و واقعا با تک تک سلولای بدنم از دست خودم، از دست خدا حتی خشمگینم که چرا الان این موقعیت باید اینجا پیش بیاد که من نباشم اونجا. ولی لطفاً با دوستانتون هماهنگی داشته باشید، بررسی‌های میدانی بکنید. اول ببینید که میخواید به عنوان مثال راجع به جنگ‌های کریکی تحقیق بکنید، ببینید چجوری میخواید به کجا شبیخون بزنید، چون شما هم باید به نوبه خودتون یک سری کارها رو انجام بدید. ببینید هر منطقه‌ای که میخواید برید سمتش، هر کاری که میخواید انجام بدید، دوربینا کجان، شما چجوری میتونید فرار کنید، مسیرهای در رو کجای، مسیرهای رفت کجای، مسیرهای آمد کجای. این خیلی موضوع مهمه که شما برای لحظات حساستون آماده باشید. آرش جان، بازم تلفن داریم، می‌خواستم بگم اگر میشه کوتاه یه جنبندی داشته باشین، چون میخوام تلفن‌های دیگرم بگیرم. روی چشمم حتما. فقط حواستون باشه هر جایی رو مردم خواستید برید سراغش، خواستید به لحظه‌ای که شاهنشاه داره به شما میگه که وارد میدان بشید، خب توی لحظه‌تون بدونید کجاها قراره برید و هماهنگی داشته باشید. به سخنای شاهزاده رضا پهلوی واقعا با دقت گوش کنید. تحت تاثیر پروپاگاندای حکومت اسلامی قرار نگیرید. شما خیلی بهتر میدونید که چه کسی در روز اول شروع کرد مردم ما رو کشتن. لطفاً کارمندا سعی کنید تا جایی که میتونید مشاغلتون تخلیه کنید. از تجزیه نترسید، چرا که در زمان رضاخان کبیر هم همین صحبت‌ها بود، ولی دولت مرکزی نمیذاره این اتفاق بیفته. بدونید که هیچ تجزیه‌ای قرار نیست رخ بده. با هماهنگی مردم و دولت مرکزی همه چی عالی میشه. آرش جان خیلی ممنون، مرسی، ممنون. با ما ببخشید تعداد خطا بود. آخر رو بگم لطفاً. فقط یک جمله. آره همین یک جمله، معنی ائتلاف رو درک بکنید. درسته شاید بعضیا بیان بگن که آقا ما مثلا رضای پهلوی رو قبول نداریم، ما حکومت دموکرات میخوایم، ما نمیدونم شاهنشاه نمیخوایم، ما هستی. ائتلاف رو درک بکنید یعنی اینکه با هر پدرکشتگی که با هم داریم زیر یه بیرق با هم دیگه باشیم. بله مرسی، خیلی ممنون. من فکر می‌کنم ایشون خیلی به گفتمان و برنامه‌ریزی و پلن کردن اعتقاد داشتن و معتقد بودن. و یه چیز دیگه واقعا من خواستم بپرسم، این حرفی که الان ایشون زد فکر می‌کنم احساس خیلیای دیگه هم هست، اینه که ولی بذار من یه تلفن بگم، ولی میخوام به این برگردم که ما خیلی اینجا میگیم که چرا ما اینجاییم، کاش مثلا ما الان ایران بودیم. درسته که حالا میدونم حالا ماها که نمیتونیم برگردیم، ولی خیلی این احساسو دارن. حالا بعد از شما میپرسم که با این احساس باید چیکار کرد، ولی قبلش بریم پیش آقای فریدون فرخزاد از انگلستان. درود بر شما، روی خط هستید. سلام علیکم. درود بر شما جناب فرخزاد. بله خیلی جناب فرخزاد، آیا شما هم من دوست داشتم اسم خودمو تینا یا سالومه بذارم، ولی شما واقعا دارین شغل آقای فرخزاد رو برای ما انجام میدید. شما لطف دارین. ولی من از شما میپرسم آیا شما هم دچار این تضاد احساس هستی که ما داشتیم راجع بهش امروز با خانم دکتر صحبت میکردیم، که از یه طرف نگران وطن و مردم باشید ولی از اون طرف خوشحال باشید از اینکه سران حکومت دارن یکی یا مقرشون از بین میره یا دارن کشته میشن؟ حتما همه ما این احساس رو داریم و من امیدوار هستم که ما برگردیم به اونجایی که پاره شدیم در 57، برگردیم به اشتباهاتی که داشتیم اونا رو ترمیم کنیم، برگردیم سر جای خودمون. نگاه ما باید اونا ما رو چالش نکنن، ما باید دموکراسی رو چالش کنیم. ما الان وقتی هست که بدونیم که سرمون اومده. وقتی انقلاب شکل گرفت گروه‌های تروریستی از تمام مناطق دنیا جمع شدن تو خونه ما با اونا رو الان بیرون کنیم. ما الان وقتی هست که تمام این موضوعایی که به خونه ما پناه آوردن و به ما حمله کردن و پناه نیاوردن، اشغال کردن کشورمون رو. اشغال کردن. بله. آره اشغال کردن. ما باید حتما برگردیم به حالت اول خودمون. ما تو اون چیزی که قوی هستیم بر رشد کنیم، تو فرهنگ، تو
اقتصاد، تو هر چیزی که داغونمون کردن ما با شروع کنیم برگردیم به حالت اولیه خودمون. ما خودمون رو میتونیم پیدا کنیم. ما باید کسانی که در این آب و خاک منفعت میبرن و ما رو به این روز در آوردن، مخصوصا دولت‌های بیگانه مثل الان فرانسه، مکرون برای چی ناراحته؟ برای که این خودش اومده این سردسته خودش رو آورده در کشور ما پناه داده. ما باید حتما این دست اینا رو قطع کنیم. نه، ایرانی‌ها راه خودشون رو پیدا کردن. ما همه باید بدونیم داریم چیکار می‌کنیم. نگاه کنید هر روز ما بریم سر کار، برگردیم و ببینیم هیچ نتیجه در زندگیمون اتفاق نیفتاده. این فایده‌ای نداره. این اصلا کار ما رو به جای نمی‌کشونه. این اصلا ما رو به دموکراسی نمی‌رسونه. دموکراسی بذارید خانم دکتر میخوان یه چیزی بهتون بفرمایید. من داشتم فکر می‌کردم که اگر از وقت این برنامه، چون من روانشناس هستم، این گونه استفاده کنیم که افراد از اونجایی که حال دلشون در این روزها هست حرف بزنن و سوال بکنن، شاید اون چه که ما مطرح میکنیم به صورت یک روانشناسی دورای بحران به خصوص به عزیزانمون در داخل ایران کمک کنه. بله مرسی. مرسی آقای من فکر میکنم میتونم یه جمله دیگه بگم؟ من فکر کنم ملت ایران به روانشناسی و تراپی خیلی احتیاج دارن، چون که ما 40 سال 47 سال 50 سال نمیدونم 5 تا دکه هست الان در این حالت قرار گرفته ایم. الان نگاه کنید چقدر مراکز داره اسرائیل میزنه، هنوز تموم نمیشه. این لونه ها کی باید تموم بشه؟ این لونه‌های فسادی که دو کشور ما رو به این شکل در آورده کی باید تموم بشه؟ اسرائیل داره بهترین کار رو برای ما انجام میده. یعنی واقعا بزرگترین کار برای ملت ایران است. ملت ایران اشتباه نباید بکنن. یعنی یک بار برای همیشه ما باید برگردیم به ذات خودمون. به کوروش هم دیگه لطفا نگین به خواب که ما بیداریم. کوروش جهانی فکر کرد. کوروش بود ملیگرایی رو گذاشت کنار، تا 40% از دنیا رو قبضه کرد. کوروش همه رو پس داد. گفت ما باید ملیگرایی رو در قلب خودمون بزنیم برای بقیه جهان. همین کاری که نتانیاهو داره میکنه، همین کاری که ترامپ میکنه. ما باید دنیوی فکر کنیم. بله خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید جناب فریدون فرخشاه. خیلی شجاع هستین، خیلی دوستون داریم. مرسی، ممنون. وظیفه‌مون رو داریم انجام میدیم. خب خانم دکتر، من فکر می‌کنم همونطور که ایشون گفتم ما واقعا به یک روانشناسی هم فردی هم جمعی واقعا احتیاج داریم، اونم بعد از این 47 سالی که فکر می‌کنم به خصوص ماهایی که مثلا من که خودم تا 20 خورده سالگی فکر می‌کنم ایران بودم، هممون به نوعی سرکوب شدیم. حتی کسایی که خارج از کشور تروماهای جمعی داریم، یه سری اصلا اتفاقایی برامون افتاده، چیزایی دیدیم، مهسا رو دیدیم، 98 رو دیدیم، 88 رو دیدیم، همه اینا رو دیدیم. بندرعباس چند وقت پیشون اتفاق افتاد، متروپول رو دیدیم. هر چیزی که این مدت ما دیدیم فکر می‌کنم ما واقعا همونطور که ایشون گفتن واقعا به یه روانشناسی جمعی و فردی احتیاج داریم. بله، اتفاقا وزیر بهداری همین حکومت حدود 5-6 سال پیش اعلام کرده بود که وضعیت روانی ملت ایران به گونه‌ایه که ایران امروز 50,000 روانشناس و رواندرمانگر کم داره و فکر میکنم خیلی هم هنوز تخفیف داده بودن به نارسایی های وضعیت خودشون. بله، زندگی در بحران 2 تا کار با ما میکنه. یکی این که مغز ما رو برای استفاده از بهترین بخش مغز که پریفرانتال کورتکس است یا مغز پیشانی محروم میکنه و ما بیشتر با مغز هیجانیمون کار میکنیم و در مغز هیجانی خرد جمعی پایین میاد. این همون چیزیه که بهش شیدایی های جمعی میگن و شاید خود انقلاب 57 یکی از همین شیدایی های جمعی بود که به قول فوکو ما ملت ایران به یک خودکشی دست جمعی اقدام کرد. حالا الان تنها چیزی که من فکر میکنم این هست که ما یک سری بهداشت روان فردی رو باید رعایت کنیم که من اینا رو میتونم توصیه کنم به این صورت که اولا ما باید بدونیم در شرایط بحران خواب، خوراک و فعالیت‌های بدنیمون یعنی ورزش رو در کنار همه این شرایط باید حفظ کنیم. یعنی ما میبایست تلاش کنیم که به هر گونه‌ای که شده حتی با گیاهان آرام بخش و غیره خواب خودمون رو تنظیم کنیم
بدونیم که چون در شرایط بحران هستیم، هر به اصطلاح آشغالی که دم دستمون میاد به جای غذا که تغذیه عصبی هست نداشته باشیم، غذای خیلی ساده بخوریم، ولیکن مراقب این باشیم. و سوم این که تا جایی که میتونیم در بدترین شرایط فعالیت‌های بدنیمون رو کم نکنیم. من میدونم الان وقتی نیست، خودم هم در برج آج نشستم که بگم بیاین برین ورزشگاه ورزش کنین و فیتنس داشته باشین. نه، همین که توی خونه، دور خونه، توی کوچه، گروهی نکته آخر برای بهداشت روان فردی اینه که با افرادی بشینید و صحبت کنید که نسبتاً هم فکر و همراه شماست، چون این پیشگیری میکنه از جنگ و جدل شخصی و تحلیل رفتن انرژی شما، صرف انرژی شما برای متقاعد کردن کسی که حاضر نیست عقیده‌شو عوض کنه. من یه توصیه‌ام میکنم و اون این که از افرادی که فهمشون بسیار کم و ایمانشون بسیار زیاده خودتون رو جدا کنین. اونها نه اصلاح پذیرن نه موضعشون عوض میشه، به دلیل اینکه اونا نیاز دارن در مغزشون با اون چیزی که هم هویت شدن حفظ کنن و به تمام ادله و نشانه های منطقی در رد نظر خودشون توجه نخواهند کرد. خیلی ممنون. میریم به فردیس تهران. خانم رضوان روی خط هستید. درود بر شما. خانم رضوان، شما در این شرایطی که الان هستید، الان داشتیم راجعش صحبت می‌کردیم، شما هم آیا دچار همین تضادها هستید؟ از این طرف نگرانید یا میترسید و از این طرف خوشحالید؟ درود بر شما سالومه عزیزم و خانم دکتر عزیز. راستش ببینید، اتفاقا من داشتم به همین موضوع فکر می‌کردم توی چند شب گذشته که من طبق فرموده شاهنشاه شعار میدادم، میدیدم هیچ ریاکتی دریافت نمی کنم از محله و اطرافیان. اولش عصبی شدم، ولی بعدش فکر کردم که ما ببینید جامعه توی یه پارادوکس غم‌انگیزی قرار گرفتیم. هممون یه ور قضیه که غم‌انگیزه اینه که توی کشورمون جنگ زیرساختا داره از بین میره، خیلی تبعات بعدی داره. ببخشید زیرساختا داره از بین نمیره، زیرساختا داره از بین نمیره. طبق اطلاعاتی که در جهان آزاد منتشر میشه و پخش میشه، 90% آن جاهایی که خورده شده، ضربه زده شده، ربط داره به قدرت آهنین حکومت جمهوری اسلامی، نه زیرساختار. بله. منظورم اینه زیرساختای خود جمهوری اسلامی. زیرساختای خود جمهوری اسلامی که یه تبعاتی به هر حال برای ساختمان‌های اطراف اینا داشته و برای مردم کشور من داشته. منظورم اینه، وگرنه بله دقیقاً همینطوری که شما میفهمید. یه ور خوشحال کننده این دوکس اینه که جمهوری اسلامی توی نابودی، یعنی توی این همه سال، این همه ما زحمت کشیدیم، ریختیم تو خیابونا، هر کاری که کردیم، خون دادیم، چشما کور شد، تیر خوردیم، هر اتفاقی که افتاد هزار عزیز رو از دست دادیم، ولی توی ضعیفترین حالت ممکنشه. خب من این پارادوکسه احساس میکنم یه شوک به مردم داده و حالت فریز گرفتن و یه ذره طول میکشه. من در حضور خانم دکتر نمیخوام جسارت بکنم این چیزا رو توضیح بدم، ولی یه خورده زمان میبره که از این حالت فریز در بیاد، چون اون موقع احساسات قاطی شده، نمیدونن، یه ذره گنگن گیجن، نمیتونن حرکت بکنن. من مطمئنم، ولی با شناختی که از هموطنای عزیز خودم دارم و شما هم میدونید، مطمئنم خیلی خیلی زود این حالت از بین میره. مثل قیام مهسای عزیزم همه کشور خودجوش، همه شهرها خودجوش میان کف خیابون و اون تار و پود فرسوده یه ذره‌ای که مونده از این جمهوری ضحاک صفت
آدمکش رو پاره میکنه و تموم میشه. و امیدوارم شما شبکه شما تنها یه تیم حرفه‌ای و درجه یکی هستیم که واقعا قابل اعتمادید برای همه ایرانیایی که من میدونم وطن پرستن و آدم‌های امنی هستید برامون. یه روزی رو دارم خیلی زود میبینم و خوشحالم از این موضوع که در کنار شما و با افتخار در حضور شاهنشاه عزیز رضا شاه پهلوی و ملکه مادر و سلسله پهلوی در کنار شما توی میدون شهیاد جشن آزادیمون رو بگیریم. مرسی، خیلی ممنون. ببخشید من یه جمله رو اینجا اضافه کنم. دوستان عزیزان، حتی اون دسته از شمایی که واقعا حقتونه، نظرتون این باشه در بازگشت نهاد سلطنت به ایران، ولی صبور باشین، صبر کنین تا روزی که تکلیف حکومت آینده ایران پای صندوق‌های رأی مشخص باشه. همونطوری که خود شاهزاده رضا پهلوی بارها اشاره کردن، ایشون رهبری دوران گذر رو بر عهده دارند تا رسیدن ایران به دموکراسی که در اونجا مشارکت مردم پای صندوق‌های رأی نوع حکومت آینده ایران رو تعیین کنه. و به نظر من مدیریت ایران آینده با یک تیمی و به گونه‌ای کثرت‌گرایانه که حضور تک تک نیروهای سیاسی و مبارزی که در این 45 سال خون دل خوردن و با این حکومت مبارزه کردن به اندازه سهم اقبال تاریخیشون در مدیریت ایران فردا مشارکت داشته باشند. همونطوری که خود ایشون بارها گفتن، از حالا نخواهید از شخص شاهزاده رضا پهلوی یک رهبر نمیدونم یگانه‌ای که دوباره پای هیچ فردی قندیل حاجت نیاویزید. بگذارید که در ایران همه نیروها به حیات سیاسی خودشون ادامه بدن. اقبال تاریخی و رأی مردم. الان خواستم یه سوالی که درباره بچه‌ها ازتون بپرسم. الان گویا پدافندا دوباره توی اهواز فعال شده. میخوام ببینم الان چه برخوردی باید با بچه‌ها داشت؟ بچه‌هایی که خب حالا مثلا ما خودمون جنگ ایران و عراق رو دیدیم، مقداری تجربه داریم، میدونم مادراشون اونا مقداری تجربه دارن خیلیاشون، ولی این بچه‌هایی که این صدای پدافندا رو میشنون، این صدای انفجار رو میشنون و میترسن، با اونا باید چه جوری برخورد کرد؟ بله، من یک سالی حدود 40 سال پیش 35 سال پیش یه تحقیقی داشتم راجع به عوارض جنگ بر کودکان. بنابراین همینطور که شما میگید این یک ترومای جمعی و پس ضربه‌های عاطفی شدیدی داره. ولی منم تو جنگ 6 سال بودم، جنگ ایران و عراق، و 2 تا بچه کوچیک داشتم. چیزی که خیلی مهمه و تعیین کننده است اینه که اگر مادر و پدر عواطفشون رو بتونن یا هیجاناتشون رو بتونن به طور منطقی به نسبت اون واقعی که داره اتفاق میفته تنظیم کنن، بهش میگن emotional regulation of adult، بزرگسالانی که کنار بچه ها هستن، و بعد با سرگرم کردن بچه ها به این که فقط تمرکز و توجهشون به حادثه بدی که در حال رخ دادن هست به اصطلاح نباشه. نکته دیگه اینه که بسیار کمک میکنه که اگر در شرایطی هستن که مقدوره، بچه ها رو خوابشون رو تنظیم کنن و از آن چیزهایی که آرامش رو اضافه میکنه مثل استقدوس، روغن استقدوس و غیره برای آرامش بچه ها استفاده کنن. طبیعت بسیار جای خوبیه برای اینکه بچه ها نوع امنیت رو جهانی که توش نشستن
حفظ کنن. من نمیدونم طبیعت کجای ایران الان امنه، اما بردن بچه ها به طبیعت از چیزایی هست که کمک میکنه. مهمترینش واکنش پدر و مادر به هنگامی که خطر احساس میشه، چون اونها بر اساس واکنش پدر و مادر خطر رو اندازه میگیرن. بله. مرسی. بریم به تهران. خانم دکتر، خانم خدانور لجه‌ای از تهران روی خط هستید. درود بر شما خانم خدانور. اولا ممنون که از اسم خدانور استفاده کردید. شما برای ما بگید آیا شما هم دچار این تضادهای احساساتی هستید که از اون طرف نگران باشید و برای مردم، برای کشور، ولی از اون ورم خوشحال باشید به خاطر اتفاقهایی که داره میفته؟ سلام خدمت شما و خانم دکتر عزیزم. میخواستم خدمتتون عرض کنم روزی که ما تصمیم گرفتیم به خاطر پدر مادرم از تهران به کرج بیایم، خیلی شرایط تهران شرایط بدی بود، خیلی خلوت بود، سوت و کور بود، خیلی غم انگیز بود و من خیلی گریه کردم لحظه‌ای که داشتم ترک میکردم تهرانو. منتها از همون شبی که بدترین احساس رو من تجربه کردم تا به همین الان انقدر از اتفاقاتی که افتاده تو این چند روز خوشحال هستم و احساس میکنم که نتانیاهو دوست واقعی ماست، نه خامنه‌ای که این همه سال ما را اذیت کردن، ما را شکنجه کردن، زندانی کردن، ثروتمون رو خوردن، روز به روز ما را فقیرتر کردن. و از همین تریبون میخواستم استفاده کنم خدمتتون بگم که خامنه‌ای تسلیم بشه. اول از همه ما جنگ دیگه نمیخوایم و اونا رو هم نمیخوایم. دوم این که میخواستم که بگم که خدمتتون اینم میخواستم اضافه کنم که توی دیوار یه اپلیکیشنیه که توی ایران خیلی کاربر زیاد داره. میخواستم تشکر کنم از تمام کسانی که خونه هاشون رو به رایگان تو دیوار آگهی کرده بودن، مخصوصا از ملت شریف سیستان و بلوچستان که تمام این سالها بیشتر از هر نقطه ایران زجر کشیدن و اذیت شدن و اونها هم آگهی کرده بودن و من تا اونجایی که تونستم تک تک اون تو ازشون تشکر کردم، ولی خب دیگه الان 2-3 روز این کارو نکردم. خواستم از این تریبون استفاده کنم. سوم این که میخواستم برای اینکه دلنگرانی های مردم یه مقداری کمتر بشه، البته من خیلی نگران نیستم بابت بعد از این ماجرا، چون ما توی یک نکبت مطلق زندگی کردیم و فکر میکنم هر اتفاقی بعد این بیفته شاید بهتر از اینی بوده که تا الان بر سرمون گذشته. میخواستم ازتون خواهش بکنم که راجع به بعد از این و اینی که مردم چجوری باید حق و حقوقشون رو بدونن و پاش واسن و تا زمان تشکیل یک دولت درست و درمونی که بتونن ایران رو مسئولیتش رو به عهده بگیره، تا اون زمان خواسته هاشون رو پیدا کرده باشن و در اون جهت در اون راستا مردم حرکت کنن که مثل انقلاب 57 همه معذرت میخوام ببخشید هیچ لفظ دیگه به ذهنم نمیرسه آچمز نشن و این آخوندا اینطور پدر همه ما رو در آوردن و همه چی ما رو غارت کردن. اون اتفاق میخوام نیفته. فقط میخوام از این ازتون خواهش بکنم، مخصوصا از خانم دکتر نهضت فرنودی که یه مقداری در این رابطه، چون میدونم سواد سیاسی خیلی بالایی هم دارن، به ملت اطلاع رسانی بکنین و یاد بدین که ملت بتونن در اون راستا حرکت بکنن، طوری که مثل الان 5 تا نیاز اصلی ما که تامین نمیشه اونا سر جاش باشه. غیر از اون، جدا از اون، هر چیزی که لازمه یک زندگی نرمال برای انسان‌ها میتونه باشه، برای شناخت بدن راجع به اون به مردم و اینی که ما بلد باشیم که چجوری در این راستا حرکت کنیم. خیلی ممنونم. خیلی ممنون. به امید آزادی ایران، به امید جشن پیروزی که همه مردم توی خیابونا با همدیگه برقصیم و از خوشحالی همو در آغوش بکشیم. مرسی. خیلی ممنون. من در پاسخ به شما نکته اول رو بگم، نتانیاهو دوست کشور ما، دوست ما نیست. نتانیاهو رهبر لایقی برای مردم کشور خودشه.
او برای حفظ و حراست از امنیت کشور خودش هر جایی که تهدیدی برای کشور او هست مورد به اصطلاح حمله و این قرار داده و الا ایشون نه خیلی پاک و پاکیزه است و نه دلسوز و مهربان برای ملت ماست. این نکته رو اول خانم دکتر با تمام احترامی که به شما قائلم و فرمایشتون 100% متینه، من ایشون رو در قیاس با خامنه ای عرض کردم. خب بله، خب ممنون. آره میگن آدم از دست مار غاشیه به عقرب جرار پناه میبره، شاید این باشه. بله. برگردیم به اون نکته‌ای که شما میخوایم من شما رو قطع میکنم که شارژ نشید خانم خدانور، ولی صحبت‌های خانم دکتر مرسی، خیلی ممنون که تماس گرفتیم. متشکرم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خداحافظ. اول نکته‌ای که اشاره کردید که به آگاهی‌های سیاسی من عقیده دارید، اینطور واقعا نیست. من یک روانشناسی هستم که به حکومت و سیاست از منظر آسیب یا کمکی که به بهداشت روان انسان‌ها میکنه نگاه میکنم. من با دیکتاتوری مخالفم به دلیل اینکه به روان انسان آسیب میزنه. من با خشونت مخالفم به دلیل آسیبی که به روان انسان‌ها میزنه. من نه مطالعات سیاسی دارم، نه استراتژی سیاسی میدونم، نه ژئوپلیتیک منطقه میدونم، هیچ کدوم اینا. ولی در سن 31 سالگی خودم در ایران در زمان آقای خمینی به عضویت جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی در آمدم و این شرط با دستخط من در اون جمعیت که بزرگان سیاسی حضور داشتن، این تبصره با دستخط من در تاریخ باقی مونده که من گفتم جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی باید شامل جمعی از دلسوزان و مدیران و مدبران و معتمدان ملی باشه که بر نوع حاکمیت نظارت دائمی داشته باشند، مثل به اصطلاح جمعیت دفاع از حقوق بشر، مثل جمعیت‌های ولی شرطش چی باشه؟ کسانی که عضو جمعیت دفاع از آزادی حاکمیت ملی هستند هرگز نتونن وارد بدنه قدرت سیاسی بشن، چون به محض اینکه اونجا وارد شدید این آرمانخواهی با واقعیت گرایی و زد و بند قدرت یکی میشه. بنابراین توصیه من الان اینه هر گروهی در اصناف مختلف، تاکسیرانان، پرستاران، معلمان، قضات، کارگران، نمیدونم نظافتگران شهر، هر کدوم اینا در بین خودشون 1 نفر 2 نفر آدمی رو سراغ دارن که بهش اعتقاد دارن، میدونن دروغگو نیست، میدونن از این نمد برای خودش کلا نمیخواد، میدونن ایثارگره و میدونن خرد و فهمش جای درستی ایستاده و اینا یک جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی تشکیل بدید و این اعضا رو اونجا بگذارید که بدونن برای مصلحت این مملکت الان چه باید بکنن و تردیدی من در این ندارم. سهم بزرگ مدیریت و گردانندگی در داخل کشوره، حتی اگر رأس دولت انتقالی در خارج از کشور باشه ولی قدرت حکومت آینده ایران در دست مردم داخل ایرانه. من همیشه میگم من به عنوان یه آدمی که از اون مملکت اومدم بیرون، این کلاهی که سرمه بالا میندازم اگر مردم ایران بعد از رسیدن به آزادی ایران به من اجازه بدن که بیام در داخل ایران و یه در حد توان خودم در یه گوشه‌ای یه کار معلمی رو آغاز بکنم. ولی مدیریت ایران در داخل ایران وجود داره و شکل خواهد گرفت. بله. بریم به هلند. خانم آریامهر، درود بر شما، روی خط هستید. خانم آریامهر، شما به ما بگید، از مسلماً تا الان صحبت‌ها رو میشنیدید، برای ما از احساس خودتون بگید، آیا شما هم این تضادها رو تجربه کردید؟
درود بر شما، وقتتون بخیر. وقت شما هم بخیر. من حقیقتا بخوام از احساسم بگم، نه ناخون برام مونده، نه پوست لب، نه خواب، نه خوراک. خیلی احساسای عجیب غریبی دارم. روز اول خیلی خوشحال بودم، حس انتقام درونم بود که انتقام این بچه‌ها گرفته شده و من خودم چون توی زمان اعتراضات ایران بودم، من به تازگی اومدم اینجا، خیلی حس انتقام درون من زنده شد و بعد خیلی نگران مردم شدم، ولی از جنگ ناراحت نبودم. خوشحال بودم، مثل یه بچه‌ای بودم که توی یه خونه خیلی بد، یه خانواده بدیه توی خارج از ایران و منتظره که یه خانواده خوب گیرش بیاد نجاتش بده. من یه همچین حسی داشتم و من مهمترین حسم در حال حاضر اینه که با همه اون اتفاقاتی که توی ایران دیدم و اومدم اینجا، نمیدونم گفتنش درسته یا نه، یه حس انتقام نه، یا نمیدونم حس عصبانیت از قشر خاکستری و ارزشی دارم و نمیتونم باهاشون بحث نکنم، صحبت نکنم و وقتی که باهاشون بحث میکنم و صحبت میکنم بیشتر از قبل حس تنفر از مردم پیدا میکنم، بیشتر عصبی میشم و حس میکنم که و ماهایی که مهاجرت کردیم حس میکنم میگیم که خب ما اینقدر از سنمون به خاطر قشر خاکستری و ارزشی درون ایران از بین رفت و ما اینجا مجبوریم که خیلی چیزای دیگر رو تحمل بکنیم. خودتون اینجا هستین، آدمای ریسیست اینجا میبینید، خیلی وقتا در حقتون ممکنه ظلم بشه و میگی که من توی کشورم این همه عذاب دیدم و توی یک کشور دیگه اومدم، الان فرصت هست، موقعیت هست، ولی بازم این مردم به خودشون نمیان و ما باید باز هم عذاب ببینیم. من موندم اصلا چرا ما هم در ایران عذاب دیدیم هم خارج از ایران و این حس تنفری که من از قشر خاکستری و ارزشی رو میگیرم نمیتونم در درون خودم بکشم و بگم که باهاشون. خانم دکتر داشتن اون موقع صحبت میکردن، گفتن که با کسی که نمیخواد بفهمه بحث نکنید، ولی من نمیتونم، چون میگم این همه سال سکوت ما رو به اینجا رسوند. یک نفر باید حرف بزنه، حتی در درون خانواده خودم، فامیل خودم، باید از درونتون شروع بکنید دیگه، درسته؟ من میخوام از درون شروع بکنم، ولی میبینم که بیشتر عصبی میشم، تنفرم از مردم بیشتر میشه و واقعا این احساسات، واقعا حس میکنم بچه‌هایی که خارج از ایرانن این حساسو بیشتر تجربه میکنن، ما اینجا بیشتر عذابیم. میدونید چرا؟ چون اینجا هم خارجی ها ممکنه خیلی با اون بد رفتار کنن، قلبت ایران، خانوادت ایرانه. من نمیتونم به شخص اینا رو درون خودم کنترل بکنم و خیلی احساسات عجیب غریبی درونمه و این حس خشم و انتقام و تنفر، چه نسبت به حکومت چه نسبت به قشر خاکستری و ارزشی، بیشتر منو داره آزار میده. مرسی، ممنون که احساستون رو با ما در میون گذاشتین خانم آریامهر. کاملا درکشون میکنم. من خیلی پیام گرفتم خیلی از کسایی که تازه مهاجرت کردن. خب اوایل مهاجرت خیلی کار سخته، یک به خصوص 1-2 سال اول تا جا بیفتم. میگم ما تازه مهاجرت کردیم، هنوز اینجا درست جا نیافتادیم. این همیشه اتفاقی هم تو ایران افتاده و چجوریه که حسای اینجوریه که انقدر یا سیاهه یا سفیده و این حسی که الان این هموطن نازنین هم داشت، خانم آریامهر داشتن میگفتن، یه ذره برای ما راجبش صحبت میکنیم ببینیم چرا اینجوری میشه که الان خود منم بعضی وقتا وقتی توی مثلا فضای مجازی در میبینم عصبانی میشم، میگم مثلا نگاه میکنم حالا میبینم واقعا ارزشی هم نیست، به قول شما همون قشر خاکستریه و من باهاشون درگیر میشم. خب یعنی واقعا نمیخوای بفهمی دشمن واقعیت کیه، دشمن اصلی کیه. یعنی این حس من کاملا درک میکنم ایشون چی گفتن. بله، ما باید اول یه واقعیتی رو بپذیریم و اون این که همه آدم‌ها دغدغه‌های ایدئالی ندارن. برای بعضی از آدم‌ها زندگی یعنی رفاه من و زن و بچم و امنیت من و خانوادم و یه محیط کوچکی که به من آرامش میده و اگر درش آشوبی به وجود بیاد به من درد میده. یه عده کثیری از مردم دنیا میتونن اینجا ایستاده باشن. حالا ما اسم اینا رو اگر میذاریم قشر خاکستری، یا خانم هانا آرنت اسمشو میذاره قشر خاکستری، خب بذاره، ولی واقعیت اینه که یه واقعیت که وجود داره. نکته‌ای که ما چرا عصبانی میشیم به دلیل اینکه ما وقتی که تو ذهن خودمون یه موضع‌گیری سیاسی میکنیم یا یه موضع‌گیری عقیدتی میکنیم، در اونجا ما دنیا برامون تبدیل میشه به خودی‌ها
و ناخودی ها. خودی ها اونهایی هستن که این موضع منو، این فکر منو تقویت میکنن و در کنارم هستن و به هم امنیت میشن. نخودی ها یا ناخودی ها اونهایی هستن که جلوی من مشکل به وجود میارن یا دردسر به وجود میارن. این وضعی که اسپلیت میکنه جامعه به سیاه و سفید در ذهن ما، به ما کمکی نمیکنه و انرژی های ما رو به سمت همین احساسات تخریبی فرو میبره. وقتی کورتیزول در بدن ما بالا میره که هورمون استرسه، خود ما کلیر تینکینگمون عوض میشه. یه مثال خیلی ساده به شما بزنم. من پریروز در اسپانیا در یه جایی بودم که اگر شرایط ایران اینجوری نبود، یه جایی بود که همه عمرم رویاشو داشتم برم اونجا رو ببینم، موزه پیکاسو. ولی تصادف افتاد با این شرایط و اینا و اصلا دیدم چشمم نمیبینه، حالم جوری نیست که بتونم بفهمم در اطرافم چی میگذره. همونجا کنار خیابون تو جلوی بقالی نشستم و روی اینستاگرامم که میتونیم مشاهده کنین دکتر فرنودی هست، رو اینستاگرامم یه پیام گذاشتم و پیامم این بود که همون از حال خودم حرف زدم و تقریبا پیامی که امروز گفتم این تضاد رو بین وطن پرست بودن و اینکه از دشمن دارید جانبداری میکنید، به اصطلاح حکومت فعلی جمهوری اسلامی رو خودی میپندارید که نیست و حکومت ایران برای فلسطین خودیه، برای یمن خودیه، برای سومالی خودیه، برای حزب الله خودیه، ولی برای ما ناخودیه. چرا؟ به دلیل اینکه ثروت رو از جیب ما ور میداره به جیب اونا میریسه، بچه های ما رو نابود میکنه، ولی برای اونا. الان تو این شرایط کشور ما رو یه پناهگاه براش نساخته، ولی در جنگ لبنان به هر خانواده میبره پول میده، انگار که این پولا رو آقای خامنه ای ارث پدر داشته آورده، الان هم اختیارش دستشه که تقسیم کنه. بنابراین اینو گفتم که این حکومت ما ناخودی هست. بعد چندین نفر، اون وقت موقعی که هیجانی داشتم حرف میزدم، یهو برگشتم گفتم که من الان حال خودم هم حقیقتش این جمله رو گفتم الان هر کسی که میخواد جلوی سقوط این رژیم رو به بهانه وطن پرستی بگیره، داره خیانت میکنه به ایران، یا ندانسته یا دانسته. این جمله رو هیجانی گفتم. بعد تو کامنت هایی که اومده بود چندین نفر به من اعتراض کرده بودن که تو آدما رو همون خودت که میگی اسپلیت نکنین، دو شقه نکنین، خودت این کار رو کردی. متوجه شدم که درست گفتم. من در حال هیجانی آدما رو تقسیم کردم به این دو دسته که یا حمایت میکنید از وطن در برابر سقوط این رژیم، یا بنابراین خودم بلافاصله یه پست دیگه‌ای گذاشتم و عذرخواهی کردم از این اشتباهی که کرده بودم. حالا واقعیت اینه که ما نظریات عده‌ای بهمون نزدیکتره، نظریات عده‌ای کاملا متفاوته، نظریات عده‌ای هم میانه. پلورالیستیک بودن یعنی همین. پلورالیستیک بودن یعنی شما مشکلات خودتو، نظر خودتو، مخالفت‌های خودتو داشته باشی، کسی نتونه سرکوبت کنه، اون طرف مقابلم داشته باشه. ولی این نوع همزیستی مسالمت آمیز احتیاج به یک اهرم داره که اون اهرم آزادی بیان، آزادی احزاب سیاسی و آزادی وسایل ارتباط جمعیه. الان شما فکر میکنین اگر وسایل ارتباط، الان فکر میکنید اگر در ایران امروز یک رادیو یا یک تلویزیون ملی وجود داشت و واقعیت‌های پشت پرده رو پخش میکرد، فکر میکنید که چند درصد از مردم ایران فکر میکردن که بهترین اتفاق داره میفته که حکومت ایران از بین بره. ولی خب میکروفون، بلندگو، مطبوعات، بلندگوهای تو خیابونی، نمیدونم بگیر و ببند، زندان، همه دست این حکومته و او داره به ما میگه
که هر کی طرفدار ما نیست خائن به وطنه. این نظریه رو نخرین، این نظریه رو باور نکنین. هر کی با جمهوری اسلامی مخالفه و خواهان سقوط رژیم ایرانه خائن به وطن نیست، بلکه وطن پرستیه که به تنهایی زورش نرسیده این قول و شیشه عمرشو به زمین بزنه و حالا از بیرون کمک وقتی میاد فکر میکنه که شاید به اصطلاح به یک نجاتی برسه. خب الان من هنوز واسه خودم هم الان سوال پیش میاد که شما بهشون گفتی اونا که طرف جمهوری اسلامی رو گرفتن خائنن. خب من الان این حسو دارم. من فکر میکنم اون کسی که الان وایساده و داره طرف جمهوری اسلامی رو میگیره وقتی که میدونه که این حکومت چقدر آدم کشه، چقدر جنایت کرده، چقدر دزدی کرده، خب پس اون به نظر من خائن به وطنشه. نه ببینید، خب همین برای من خواستم توضیح. ببینید ما یه عده افرادی رو داریم که انقدر دل سپرده و انقدر جان بر کف اسلام هستن که میگن اصلا ایران یعنی چی؟ آزادی یعنی چی؟ دموکراسی یعنی چی؟ الله اکبر. و این افراد خائن نیستن، ولی نوعی که به زندگی و به بیشتر آخرت فکر می‌کنی. مشکل از اینجای شروع شد که دین سیاسی شد. دین واقعاً به قول زنده یاد مهندس مهدی بازرگان، دین وسیله‌ایه که منو با خدای خودم نزدیکتر کنه و موجب استحاله احوال من بشه و موجب کاستن از رذائل من بشه و افزودن به فضائل بشری. این کار دینه. ولی وقتی دین میاد سیاسی میشه، اون بنده خداهایی که فکر میکنن حافظین دین، الان یه جمله های اینا میگفتن، نمیدونم نگهبانان حرم، از این مدافعین حرم چیزا خیلی اضافه کردن و گفتن. اونا به این افراد الان اگر به اعتراض بخوایم بکنین، اون میگه من اصلا با ایران و منافع ملی و آزادی و دموکراسی و اینا کار ندارم، من با اسلام کار دارم و اینا دارن یکی از پایه های اسلام رو تضعیف میکنن. اینو ما نمیتونیم بگیم خائن به وطنه. ما دوست نداریمشون و امیدواریم تعدادشون کمتر و کمتر و کمتر بشن و نسل‌های بعدیشون. من افرادی رو، من مراجعینی دارم، مریضایی رو دارم در آمریکا که اینا بچه‌هاشون خودشون جزء کسانی بودن که خامنه‌ای و خمینی رو میپرستن، در حالی که بچه‌هاشون الان از من و شما رادیکالترن نسبت به این حکومت، به دلیل اینکه سفر کردن، خوندن، دیدن، به اسناد و مدارک مناظره کردن. شما فکرشو بکنید، بابک زنجانی بزرگترین دزد این حکومت الان اومده بیرون، نه فقط اومده بیرون عرض و اندام میکنه، بلکه راست راه میره از سرمایه گذاری های خودش حرف میزنه. آخه بابا تا کی؟ یعنی به قول اینجایا what does it take؟ چی باید اتفاق بیفته که شما طرفداران رژیم متوجه بشید که فریب دارید میخورید؟ چی باید اتفاق بیفته؟ بله درست میگیم. بیریم به آمریکا پیش خانم مهسا. درود مهسا جان، روی خط هستید. شما برای ما بگید آیا شما هم مثل بقیه بینندگانمون دچار این تضادهای احساساتی شدید؟ درود به همه عزیزان، مخصوصا به مردمی که تو ایران هستن، صدای ما رو شاید بشنون شاید نشنون. درود به شما و خانمی که الان صحبت کردن، نمیشناسم ایشونو ولی نصف حرفای من زدن. بله خانم دکتر، یک سری افراد هستن الان دارن اینو، امریکا خیلی زیادن، چه تو دموکرات ها، چه حتی تو ریپابلیکن ها، چه حتی تو سیاست وایت هاوس، دارن میگن که بر علیه شاهزاده پهلوی بدن. من شاهنشاهی نیستم، بزرگ شده بعد از انقلابم، بعد از شورش 57م، ولی ایشون من نمیگم کسای دیگه نیستن، هستن، ولی ایشون واقعا به نظر من تنها کسی است که میتونه کمک خیلی زیاد به ایران بکنه، ملت ایران،
ثروتتون رو دارن میخورن. اون هواپیمای 400 میلیون دلاری چقدر؟ هدیه آقای خامنه ای بود به قطر، نه هدیه رئیس قطر. قطر 2 تا جزیره نفت شما رو گرفته، گاز شما رو گرفته. نمیدونید ثروت شما چجوری به هدر رفته. همین آمریکا خوشحال نیستن اگر که بخواد شاهزاده رضا پهلوی بیاد، برای اینکه واقعیت ها میاد، برای اینکه هدر شدن ها میاد 50 سال. چرا باید یک کشوری که هیچ چیزی پشت نگاهشون اصلا الان باید تو طلا غذا بخورن و یک کشوری داشته زندگی میکرده به این؟ شما خامنه‌ای چه کار کرده؟ من اصلا باور نمی‌کردم وقتی میگفتن فوردو نتنز اینا، میگفتم میگه اینا چه؟ دیدم صحنه ها رو. مهسا جان صداتون قطع و وصل میشه. مهسا جان صداتون بله بله. خب دیگه فکر کنم صداتون رفت. اگه خواستید دوباره بیاید روی خط. خب نظر شما در مورد حرفایشون؟ بله، من فکر میکنم که نازنین نکات بسیار درستی رو مطرح کرد. خب ایشون جز اون کسانی هست که فکر میکنه اگر ملت پشت شاهزاده رضا پهلوی بایستن، این که دنیا فریاد میزنه آلترناتیو جایگزینی برای این حکومت نیست و به این بهانه حالا افکار خودشون رو به کدوم سمت و سو میخوان بکشونن، جلوی اون گرفته میشه. ولی باز من توصیم این هست که اجازه بدید همونطوری که خودشون اعلام میکنن ایشون مدیریت دوران گذر رو بر عهده داشته باشن تا تشکیل گروه‌هایی از معتمدین ملی و حتی گروه‌های مختلف سیاسی که اونها هم بتونن در ساختن ایران آینده سهم خودشون داشته باشن. بله، من که سوال دیگه هم داشتم، اتفاقا اینی که نوشته بودن راجع به چیزایی که باز واسه تجربیات خودمون ما خارج از کشوری ها هستیم که در داخل کشور هم هست کسانی هستن مثل ما که خانواده هامون ایران ازشون جدا هستیم. در ایران هم خیلی پیش اومده که به ما زنگ زدن گفتن که من مادرم پدرم یه شهر دیگه هستم ولی من اینجا تنها هستم و این احساسایی که برای ما پیش میاد در دوران جنگ، ترس، وحشت، نگرانی، برای کسانی که از خانواده هاشون دور هستن شما چه توصیه میکنین؟ میگم از ایران هم خیلی زنگ میزنن خانواده‌هایی که بچه‌هایی که زنگ میزنن میگن اصلا پدر مادر من مثلا من موندم تهران اونا رفتن شمال، یا من کالگش به خصوص الان خبر نداریم ازشون، خبر ندارن، ما خبر نداریم، یا اونا در ایران نمیتونستن برای اینکه اینترنت ها قطع شده بود دیگه نمیتونستن با خانواده‌شون تماس بگیرن. اونا تو این شرایط باید چه کار بکنن؟ بله ببینید، ما باید اول از خودمون سوال باید بکنیم که دلواپسی، بیقراری، اشک و زاری، فریاد و خشونت یا اینا در عمل چه کمکی به ما میکنه؟ ما دارای یک مغز هستیم که این مغز با نوروترانسمیترهای درونی خودش به گفتمان مینشینه و از رخدادهای جهان بیرون معناسازی میکنه. بعد از اینکه معناسازی صورت گرفت ما احساس درمون به وجود میاد و اون احساس منجر به رفتار میشه و رفتار ما وارد حوزه رابطه میشه، چه رابطه فردی چه رابطه جمعی. بنابراین ما در رخدادها دخالت چندانی نداریم، در احساساتی که بعد از معناسازی ها به وجود میاد دخالت چندانی نداریم، در تبدیل شدن اون احساسات به رفتارها هم دخل و تصرفی نداریم و تنها جایی که ما دخل و تصرف داریم این هست که ما معناسازی هامون رو از این رخدادها بتونیم کنترل کنیم و تغییر بدیم، معناسازی هامون رو تغییر بدیم. حالا این که بین ما و عزیزانمون دوری افتاده اضطراب انگیزه، اما اگر ما این گونه معناسازی کنیم که من بیرونم به دلایلی و اونها داخل هستن به دلایلی و ذهن خودمون رو بگذاریم که این رنجی که ما الان میبریم یک رنج با معناست. منظورم از رنج با معنا چیه؟ رنج معنا تاباوری انسان رو بالا میبره. مثل وقتی که ما
عزیزی در بیمارستان داریم، در حالت عادی شب نخوابیم مریض میشیم، ولی 12 شب پشت بیمارستان نمیخوابیم ولی هنوز تاب میآوریم. چرا؟ چون این رنج پرمعناست که بودن من پشت در اتاق به مریض من تو اتاق ICU امنیت میبخشه. حالا رنج پرمعنای جمعی ما الان چیه؟ ما برای آزادی ایران، برای رهایی از یک حکومت دیکتاتوری عبوس واپسگرای ارتجاعی تن به این روزگار دادیم. سهم ما از این رنج اینه که بر عهده داریم. این سهم ما از این رنج اینه. بله ممکنه اون 800-900 خانواده‌ای که عزیز از دست دادن داغشون الان خیلی عمیق‌تر از ماست، ولی مگر می شود چنین تغییر بزرگی بدون دادن هر خسارت؟ البته هر چقدر مشارکت جمعی در این رو در رویی با حکومت بالاتر بره، میزان خسارت یا میزان هزینه‌ای که حکومت میپردازه بیشتر میشه. ولی من مردم داخل کشور رو اصلاً ملامت نمی کنم که الان تو خیابون ها نیستن و الان فریاد نمی کنن، چون من این سکوت و انزواشون رو یک نوع قهر ملی میدونم که این قهر ملی دو شاخه داره. یک شاخش از حکومت فعلیه، شاخه دیگهش از دخالت اجنبی در امور ایران و آسیب زدن به ایرانه. تای دلمون خوشحالیم که فقط اون هواپیماها میتونه بیاد این کارا رو بکنه. این مسئله غنیسازی 40 ساله به بهانه غنیسازی ملت ثروتمندی رو فقیر کردن. غنیسازی آخه کجای کار هستین؟ بچهای ما، جوانای ما در بیرون میدونن. اون روز یه جوونی 2 هفته پیش جوونی تو مطب من میگفت اصلا دکتر فرنودی الان مسئله غنیسازی با این سنترفیوژن و اینا اصلا معنی نداره، الان با کوانتوم کامپیوتیشن این کارا رو میکنن. کشور عربستان سعودی، امارات داره این کار رو میکنه. این فقط یه قوزی بود که آقای خامنه ای برای لجاجت و برای محکم کردن پایه‌های حکومت نظامی خودش به این مسئله چسبید. و الا ایران امروز آزاد بشه، 10 کشور حاضرن در ایران سرمایه‌گذاری‌های برابر بکنن برای اینکه در ایران 10 نیروگاه هسته‌ای به وجود بیاد با نظارت بین المللی، که چه اتفاق بیفته که از انرژی حاصل از اونها در ایران با استعدادی که تو هوش مصنوعی در بین جوانان ما هست، ایران بتوانه در هوش مصنوعی در فردای جهان صدای رسایی داشته باشه. آخه ما تا کی میخوایم ایران رو ویران کنیم که با آمریکا مخالفیم، با اسرائیل مخالفیم، با نمیدونم چی. مثل که از ایران یک تلفن داریم، اگر برای من بندازن چون من نمیبینم اینجا، لطفاً بندازین. بله، آقای نوید افکاری هستن از قزوین. درود بر شما، روی خط هستی. درود بر شما خانم سالم عزیز و همکار عزیزتون خانم دکتر. خیلی ممنون. به ما بگین لطفاً که شما هم همین احساسات رو داشتین این مدت، این تضادها رو داشتید این مدت، فکر کنم برنامه رو داشتین گوش می‌کردین. بله قطعا همینطور هست، ولی من برای یه صحبت مهمتری مزاحمتون شدم. اگه اجازه بدید من چند دقیقه صحبت بکنم. بفرمایید. مسئله اول این که خانم دکتر چندین توضیح دادن که رضا پهلوی چندین بارم صحبتایی که کردن عنوان کردن که به عنوان رهبر دوران گذار قرار هست که خدمت شما عرض شود که این وظیفه رو به عهده بگیرن. بخش بزرگی از جامعه ما الان به این سو هستن که شاید دیگه رهبری یک فرد رو نتونن قبول کنن و اعتقاد به این نداشته باشن یک فرد بعد از این همه سالی که ما
خدمت عرض که طی تاریخ داشتیم این شکلی که رهبری یک فرد شاید بتونه تک و توک خوب باشه ولی عمدتاً بد عمل کردن و اینو من خواستم که عرض کنم که شما یه محبتی بکنید تو برنامه‌تون تکرار بکنید که اصلا شاهزاده رضا پهلوی چی رو داره عنوان میکنه و بخش بزرگی از مخالفت قشر زیادی از مردم اینه که نمیخوان دیگه این قضیه رو قبول کنه که زیر تحت رهبری یک فرد اجازه بدید من فکر میکنم بیننده‌های خودمون با تلفن‌هایی که این مدت زدن، یعنی من فکر میکنم برعکس حرف شما بوده، ولی اصلا اجازه بدید خود شاهزاده رضا پهلوی همیشه گفتن که فقط رهبری بله دوران گذاره و بعداً صندوق‌های رای، یعنی اصلا من فکر میکنم خیلی زوده، بعداً صندوق‌های رای نشون میده که مردم ایران میخوان به کدوم سمتی برن. احسن این بود که این دوگانگی تو جامعه ما اینی که این هموطنای ما زنگ میزنن آقا چه باید بشه که شما دست به یک کاری به یک عملی انجام بدید، این هست که این دوگانگی وجود داره که مردم شاید نمیدونن که الان قراره چه اتفاقی بیفته. شاید خیلی‌ها فکر میکنن که آقا قراره مثلا میگن آقای پهلوی بیاد دوباره شاهنشاهی داشته باشیم و یک نفر حاکمیت کنه. الان اصلا شاهزاده رضا پهلوی تمام کنفرانس‌هاشون فقط درباره دوران گذار صحبت کردن. شما همینه که شما توی برنامه‌تون همینو خب شما الان اگر شما معترضید چرا الان اعتراض نمی‌کنید که فقط یک نفر حاکم اون کشوره؟ الان هم داریم اعتراض می‌کنیم خانم سالم. شما که پیش ما کجا چجوری اعتراض کردید برای ما بگید لطفا. از سال 88 بنده توی تمام اعتراضا بودم، 96 بودم، 98 بودم، 1401 بودم، به اندازه خودم و دور و بریایی که الان چی؟ اندازه‌ای که توانم بوده تلاشمو کردم و من هم اتفاقا موافق شما هستم. منم تنها آلترناتیوی که میبینم آقای رضا پهلوی، ولی خیلی از دوستان دور و برمو میبینم مخالف این قضیه هستن که آقا ما دیگه نمیخوایم تحت رهبری یک فرد باشیم. من اینو هی بهشون تکرار میکنم آقا ایشون هم اینو نمیخواد. ایشون هم میخواد فقط دوران گذار رو رهبری کنن و بعدش مشخص بشه که مردم چی میخوان. این که مردم آگاه نیستن، اینو از شما میخوام که تو برنامه‌تون تکرار بکن که مردم متوجه این قضیه بشن که اصلا آقای رضا پهلوی فقط برای دوران گذار داره این کارو میکنه که خیلی زودتر به نتیجه برسن، مردم خیلی زودتر یک دست بشن. مرسی، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید. بریم خانم فرنودی نظرتون رو به من. نه بفرمایید بگیرید خط بگیرید. بریم تورنتوی کانادا. آقای نادر درود بر شما، روی خط هستید. سلام خانم سالم، درود بر شما. درود بر شما. خوب است صدا من دارین؟ بله صداتون رو دارم. شما برنامه رو نمیدونم گوش میکردید تا اینجا یا نه؟ احساسات شما همینطوری بوده از وقتی که این جنگی که به ما جمهوری اسلامی تحمیل کرد شما دچار تضاد شدید؟ بنده نخیر آنستی بگم من دوره تضادی نشدم چون که نمیدونم دوستان دیگه ما باید واقع بینانه صحبت کنم. اول من دوست که جواب دوست قبلیمون رو من بدم. اسم رهبری که میاد نه شاه مهم میایم اسمشو بذاریم، نه رهبر اسمشو میذاریم، نه رئیس جمهور اسمشو میذاریم، نه هیچ چه دیگه ای. یعنی شما الان بخواید هر حکومتی یا هر جوری حساب بکنی یک رهبر داره. حالا نخست وزیر میتونی اسمشو بذاری، رئیس جمهور اسمشو میتونی بذاری، رهبر میتونی، هر چی میتونی اسمشو شما بذاری، ولی یک نفر باید باشه، یک نفر که منتخب یک جهان، یک کشوره که ایشونه. شاهزاده رضا پهلوی منتخب میشه از ملت ایران که این دوره گذار رو بگذرونه و توی یک رأیگیری درست حسابی با هماهنگی کل جهان، سازمان ملل، هر چیزی که هستش یه رأیگیری بذاریم که نوع حکومت و دو شخص حاکم مشخص بشه. مگه شما میتونی بگید که آقا نه الان آمریکا یک رهبر داره دونالد ترامپ مجلس سنا هستش که میتونه استیضاح کنه، میتونه قبولش کنه، میتونه حرفاشو قبول نکنه، ولی یک نفر هستش به نام دونالد ترامپ دیگه. ما هم هستش یه نفر به نام جناب آقای رضا پهلوی، ولی اسم نذارین روش. ایشون تنها آلترناتیو هستن و این دوگانگی رو نذارین توی ایرانیا بمونه. اینو در جواب ایشون من گفتم که ایشون بدونن که تکرار نشن، چون اینو من تو متاسفانه تو دوره‌وری خودم همه دارن اینو میشنوم، قبول دارم و من هر روز دارم با اینا
جنگ میکنن که آقا اسم شاه اسم هیچی نذارین رویشون. الان مهم نیستش که چه، ایشون مهمه که ایشون ارجحیت سیاسی داره که بیادش که خودش رو به عنوان یک رهبر تو دوره گذار مشخص کنه. ایشون مرسی آقای نادر. بار گفته مجلس مؤسسان داریم و غیره. بله خیلی ممنون. خیلی یه انتقادی کوچولی در خانم دکتر دارم. خانم دکتر ما هیچ نمیتونیم بگیم از ما به شخصه و هم میتونیم بگیم من از این آدم بدم میاد، ما از این آدم بدمون میاد. این حرف قشنگی نیستش. مرسی از اول برنامه فرمودین که ما از نتانیاهو بدمون میاد. ما نیستیم. شاید شما بدتون بیاد، شاید هر کسی. نظرم من شاید خوشم بیاد، شما شاید بدتون بیاد. این اولین قضیه. دومین قضیه، پاشن از افرادی که آقای نادر تلفن از ایران داریم بودن. اگه اجازه بدین تمام میکنم. یه کوچولو خواهشاً از افرادی که باعث بنیانگذاری حکومت جمهوری اسلامی بودن نکوهش نکنیم. فقط همین. بله مرسی، خیلی ممنون. خدا نگهدار. میریم شیراز. آقای نوید افکاری از شیراز روی خط هستید، بفرمایید. درود بر شما، وقتتون بخیر، خسته نباشید. خیلی ممنون. من خواهش میکنم اجازه بدید که خیلی سریع برم روی همون مطلبی که شما الان امشب عنوان کردید. اول یه تشکر کنم بابت این مطلبی که به اصطلاح شما عنوان برنامه‌تون هست. صدای بنده رو که دارید؟ بله بله. من صدای تلویزیون رو قطع کردم که بتونم راحت‌تر صحبت کنم. هم از شما تشکر، هم از خصوصا هم دکتر اون توضیحات اولیه‌ای که دادن در رابطه با همین سوال امشب شما بسیار جالب، بسیار عالی بود و میخوام به حمایت آقای نوید افکاری که همین شاید 2 تا تلفن قبل از من ایشون صحبت کردن از قزوین، این رو خدمتتون عرض کنم که تصور من از گویش ایشون این بود که ایشون خواستن که خانم دکتر عنایت بفرمایند اون چیزی که به اصطلاح اون مطلبی که شاهزاده فرمایش دادن در رابطه با به اصطلاح اون چیز به اصطلاح اون رهبری گذار، این رو برای مردم یه مقداری محسوس‌تر عنوان کنن. ایشون نظرشون این بود، نه اینکه خودشون هم به اصطلاح حالا اشکال دیگه که تو افکار هر کدوم ممکنه برداشت کرده باشه. فکر می‌کنم که ایشون نظرش این بود که خانم دکتر لطف کنن این مطلب جناب نوید افکاری شما گفتین سوژه، ببخشید قطعتون میکنم، من فکر کنم درباره همین این برای اینکه ما خانم دکتر رو آوردیم که درباره این دورانی که جنگ شروع شده این تضاد و احساساتمون صحبت بکنیم. من فکر کنم ترس هامون، نگرانی ها، من فکر کنم شما بس من فقط اینو پس بگم که نسبت به این احساسات هم من هیچ احساس بدی ندارم، اصلا احساس بدی پیدا نکردم. بله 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 بله. هیچ احساس بدی ندارم. بنا به همایشاتی که خانم دکتر دادند من فکر میکنم هر قصد جسارت ندارم. خواهش کنم سوء تعبیر، سوء برداشتی نشود لطفا. هر کسی با کوچکترین اندیشه سالمی اگر بخواد این مطلب رو به اصطلاح میتونه خیلی راحت تجزیه و تحلیل رو درک بکنه. نه، من هیچ به اصطلاح فکر بدی ندارم نسبت به این قضیه و احساس بدی هم ندارم. بسیار میهن پرست و میهن دوستم هستم. به میهنم هم احترام میذارم و اینها رو هم تو همون جنگ 8 ساله‌ای که باز هم اون هم مثل این جنگ به ما تحمیل شد، من این رو شخصا خودم رو اثبات کردم. ولی الان نه، بسیارم خرسندم چون محیطی برای ما فراهم می شود که اگر بتوانیم همونطور که عرض کردم خدمتتون با کوچکترین اندیشه سالمی می شود این رو تجزیه تحلیل کرد که درکش کنیم که این داره یک محیطی رو برای ما ایجاد می کند که ما بتونیم به اون هدف اصلی خودمون که آزادی و نجات از دست این بسیار حکومت واقعا واپسگرا از این فرصت بتونیم استفاده کنیم. وقتتون رو بیشتر نگیرم. بازم تشکر میکنم. مرسی، خیلی ممنون. هم از خانم دکتر متشکرم. متشکرم از شما. شبتون خوش. مرسی.
خانم دکتر، این خیلی خب خیلی خوشحالن از این شرایطی که الان به وجود اومده، ولی مثلا یه احساس گناهی هم دارن از اینکه انقدر خوشحالن. الانم دوتا از هموطنانم گفتن اصلا هیچ حس ترس و نگرانی و هیچی هم نداشتن. این احساس گناه چیه که وقتی آدم انقدر خوشحاله که مثلا طبیعیه نیست؟ ببینید اصولاً 3 تا حس هست که میتوانه اندیشیدن ما رو و به قول اینجا clear thinking، شفافیت ذهنی ما رو مخدوش کنه. این 3 تا حس عبارت است از ترس، شرم و حس گناه. در موقعیت‌های حساس مثل این چیزی که الان گفتیم، ما متاسفانه هر 3 تای این احساسات رو یک جا میتونیم تجربه کنیم. ترس به دلیل اینکه به خصوص اونایی که در داخل ایران هستن، ترس از حکومتی که میاد اینا رو شناسایی میکنه، یا بیرون اگه برن نمیدونم میگن تلفن‌هاشون رو چک میکنه، گشت مراقبت گذاشته و غیره. این ترس که اینجا هست. بعد وقتی در اثر این ترس اون چیزی رو که حس میکنن وظیفه‌شون انجام بدن، انجام نمیدن به خاطر این ترس، مثل مشارکت در مبارزات مخالفتی، مثل یاری رسوندن به اونهایی که گرفتارن و همه این حرفا، اینجا میاد شرم تجربه میکنه. خب وقتی در اثر این شرم و ترس تبدیل به یه موجود پسیو یا فعل پذیر یا قشر خاکستری میشه، اون وقت احساس گناه میکنه، به دلیل اینکه تو ذهن خودش حس میکنه که اگر منم یه کاری میکردم شاید خسارت کمتر بود، اگر من یه کاری میکردم شاید هدف زودتر حاصل میشد. بنابراین این احساسات برای این دوران طبیعیه، حتی برای ما. من کسانی که منو بسیار دوست دارن به من میگفتن تو این مدت اصلا برام انقدر ایمیل اومده، انقدر فیدبک دادن، تو در روانشناسی یه جایگاه بسیار منزه و مورد احترام داری، لطفاً در این دوران یک کلمه حرف سیاسی نزن. خب این توصیه و پیشنهاد کسانیه که منو دوست دارن، برای من دلسوزی دارن. ولی که از یک طرف دیگه من پاسخم به خیلی ها این بود، گفتم به قول آقای طالقانی، آیت الله طالقانی، در وقتی که آقای خمینی آقای مهندس بازرگان رو کاندید کرده بود برای نخست وزیری، آقای طالقانی که خودش هم مذهبی بود گفته بود که به آقای بازرگان که تو با این سید نمیتونی کار کنی، اون موجودی لجوج و یک دنده و به اصطلاح کله شقه و تو در میان جبهه ملی، در میان جوانان، در میان ملی مذهبی ها موقعیت بسیار خوبی داری، اینو خرج این سید نکن. و مهندس بازرگان در پاسخ گفته بوده من این جنت مکانی رو اگر خرج ملت نکنم در سر بزنگاه به چه دردم میخوره؟ به درد تو گور میخوره؟ یعنی این که شما یک زمانی نخواهید آبروی حیثیت خودتون رو، اعتبار خودتون رو و وزن اجتماعیتون رو خرج هدفی که به نظرتون میرسه برای میهن مفیده، اگه خرج اون نکنی به چه درد میخوره؟ میدونم مصلحت اندیشانه است، عافیت اندیشانه است، ولی میدونم عاقلانه است، ولی عاشقانه نیست. من هر وقت که یه گفتگویی میکنم راجع به این مباحث، بیشتر از همیشه برای من پیام‌های مستهجن و آزاردهنده میذارن که اتفاقا وب منیجر من میگه دکتر به من اجازه بده من اینا رو حذف کنم. میگم نه،
حذفشون نکن، بذار باشه، به دلیل اون کسی که این حرفو میزنه احساس نکنه که به من زخم کاری زد، بدونه که اون هم گفت دمش گرم. بریم پیش خانم مهسا از سوئد. خانم مهسا درود بر شما، روی خط هستید، اگر میشه به همین سوال ما پاسخ بدید. صدای منو دارید خانم مهسا؟ بله صداتون دارم. سلام، خسته نباشید. مرسی، خیلی ممنون. درباره همین احساساتتون در این دورانی که داریم سپری میکنیم، آیا شما هم دچار تضاد شدید، نشدید، نگران بودید، خوشحال بودید؟ به ما بگید. ببینید، به نظر من یه ذره آدم باید کلاشو قاضی کنه. آره، روز اول، دوم، سوم یه ذره آدم شوک شده، باید چی میگن احساساتشو کنار هم دیگه بذاره، ولی به نظر من جلوی ضرر هر موقع بگیری منفعته. من در حال حاضر هر چقدر فکر میکنم هیچ گونه تضادی تو خودم نمیبینم. یعنی واقعا دارم نگاه میکنم، این همه سال به ما گفتن ما قدرت اول منطقه هستیم، کسی جرئت نمیکنه به ما چپ نگاه کنه، ولی میبینی که چقدر راحت همه چیز یه شبه رفت هوا. ولی حالا من اینو دارم میگم، اگه شرایط کشور عادی بود اسرائیل حمله میکرد، بله شما حق داشتید بگید آره به وطنم تجاوز شده و فلان، ولی داستان ما الان مثل همین مثالی که چندین نفر زدن، مثل کسیه که تو خونه‌اش زندانی شده، هر روز زجر میکشه، شکنجهش میکنن، بعد یکی اومده نجاتش بده، ما میگیم نه به ما تجاوز کرده. آقا چه تجاوزی؟ با تمام این تحریکایی که جمهوری اسلامی دائم میکنه، مردم اسرائیل رو میزنه، نمیدونم بیمارستان اینا رو زده، اینا میتونستن ایران رو با خاک یکسان کنن، ولی واقعا نکردن. واقعا به ما احترام گذاشتن. به اسرائیل به زبان فارسی به مردم داره صحبت میکنه، بهشون روحیه میده. یعنی واقعا یه ذره باید با خودمون کلامون رو قاضی کنیم. به نظر من این جمهوری اسلامی الان چندین هزار نفر رو در طول سالها کشته، دارمون زدن، تیربارون کردن، سنگسار کردن، شکنجه کردن، تجاوز کردن، کور کردن. یعنی واقعا من نمیدونم دیگه چی میخوایم ما از که واقعا فکر کنیم که نه اینا باید برن. بعدم در مورد آقای رضا پهلوی میخواستم بگم، من که خودم در متاسفانه زمان شاه زنده نبودم، یعنی به دنیا نیامده بودم، ولی از پدر بزرگم خدا بیامرز شنیدم که واقعا زمان شاه حداقل مردم دلشون خوش بود. حالا من میگم یه سریا مشکل دارن با این قضیه، میگن آقا ما سلطنتی نمیخوایم و فلان. اول از اینکه من میگم آقای رضا پهلوی بهترین گزینه هستش واسه این چه میگن دولت گذار یا حالا هر چی که اسمش میذارن برای اون موقع، یعنی هیچ آلترناتیو دیگه به نظر من اصلا نباید راجعش فکر بکنیم. بعد از اون هم حالا شما اگه کشورهایی نگاه کنید مثل سوئد، مثل دانمارک، مثل هلند، کسایی هستن اینا شاهزاده دارن، نمیدونم شاه دارن، ملکه دارن و از این به عنوان یک حالت سمبل اون کشور استفاده میکنن و در کنارش هم حالا یه دولتی دارن، نخست وزیر دارن، نمیدونم رئیس جمهور دارن که این کشور رو جلو میبره. من میخوام بگم یه ذره آره خوبه، یه ذره شوک شدیم، یه ذره حالا باید فکر کنیم ببینیم حالا آره مردممون در خطر هستن اینا، ولی یه ذره به خودمون بیایم، از این فرصت استفاده بکنیم و روحیه‌مون رو بالا نگه داریم. تا آخر شب نمیشه بشیم همینجوری برای خودمون هی روزه بخونیم، گریه کنیم وای سر ما چی اومد چی نیومد. بله کاملا درست. باید ببین کشور ژاپن رو نگاه کنید، بدون هیچ منبعی بعد از هیروشیما که کشورشون داغون شد خودشون رو ساختن. ما که کشورمون دیگه این همه منابع هم داره دیگه، یعنی اصلا نگران به نظر من نباشید. بله مرسی، خیلی ممنون خانم مهسا که با ما تماس گرفتید. خواهش میکنم، خسته نباشید. مرسی خانم دکتر. سوال آخر میخوام ازتون بپرسم که جمع‌بندی داشته باشیم درباره همین تضاد و احساسات و اینکه ما چجوری میتونیم اینا رو مدیریت بکنیم که خیلی اختلاف پیش نیاد بین دوستان، همکاران، فامیل، چون بالاخره این همین تضادایی که داریم میگیم باعث ایجاد تنش میشه. مثلا برای خود من اینجوری بودی که با خیلی‌ها جر و بحث کردم و همین حرفی که به شما زدم، من فکر میکنم هر کسی که ناخودآگاه میاد و یه جوری وای میسه که من احساس میکنم طرف جمهوری اسلامی داره میگیره، یهو جوشی میشم و فکر میکنم که پس طرف جمهوری اسلامی خائنه. یه سری همه اونام از اون ما میگن وطن فروش و نمیدونم چه میدونم، حالا خیلی الفاظ بد. وطن مال ما نیست که بفروشیمش. بله حالا من میخوام ببینم چجوری میشه اینو مدیریتش کرد که این اختلافا هم یه خورده حداقل کمتر بشه. من یکی از کارهایی که در طول عمرم
عمر حرفه‌ایم کردم، چون من 43 ساله که روانشناسی کار میکنم. یکی از کارهایی که در طول عمر حرفه‌ایم کردم این بوده که پلی بین روانکاوی غرب و عرفان شرق زدم. بنابراین در پاسخ به این سوال شما، چون من اعتقاد دارم مثنوی و گفته‌های خردمدارانه مولوی که از قصه های خیلی عادی روزمره گرفته شده، توش حکمت های کهن و حکمت های ماندگار و جهان شمول وجود داره. مولانا به این سوال شما اینجوری جواب میده. در قصه فیل و مردان چشم بسته، یه فیلی وسط اتاق تاریک، مردانی هم هستن که چشمشون بسته است و میرن در این اتاق. یکی دستش به پای فیل میگیره، یکی دستش به دم فیل، یکی به گوش فیل، یکی به عاج فیل، یکی به خرطوم فیل. و بعد از اینا میپرسن که فیل رو توصیف کن. هر کسی با تجربه‌ای که خودش داشته فیل رو توصیف میکنه و مولانا میگه علت این که اینا تعریفاشون مکسر بود، علت این که تعریفاشون تکراری بود، به دلیل تجربه‌ای بود که داشتن. بنابراین برای اینکه اینها فیل و واقعی و از همه جانب ببینن، باید در این اتاق نور فراوانی بود و چشمان اینها بسته نبود. حالا بستگی چشم ما با باورهایی که در ذهنمون همیشه هست. بنابراین این باورهای ما باعث میشن که ما این فیل رو همون قسمتیشو که میبینیم توصیف کنیم. و مولانا به این نتیجه میرسه که حقیقت در مشت هیچ کس به تنهایی نیست. میز گفتگو را باز کنید که هر کس از حقیقت خودش بگوید، بدون اینکه مورد شماتت و تمسخر بقیه قرار بگیرد، و سپس از این تکه هایی که به میان این میز آمد شما تصویر کاملتری از فیل داشته باشید. من مطمئنم همونطوری که گفتم کسانی که با من و شما مخالفن نه خائنن، نه وطن فروشن و نه کند ذهن هستن و نه عقب مانده هوشی هستن، اما زاویه دیدشون، تجربهشون دستشون به خرطوم فیل گرفته شده و میگه فیل یه لوله قزروفیه. حالا من و شما هی فریاد بزنیم که نه، یه شاخ عاجه. مرسی، خیلی ممنون. مرسی از اینکه در برنامه ما حضور پیدا کردید. بازم از اون تشکر میکنم که من مستقیم از فرودگاه تشریف آوردید اینجا. یه درنگ کوتاهی به قول امید میکنیم و با آخرین خبرها با علی همدانی برمیگردیم. روزگار شما عزیزان هم لحظات قبل برای نخستین بار خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران کشته شدن حسین سلامی فرمانده کل سپاه پاسداران رو تایید کرد. جمهوری اسلامی گفته پاسخ قاطع و پشیمان کننده‌ای به اسرائیل خواهیم داد. آمریکا از سگ هار پروریده خودش استفاده کرده. پالایشگاه تبریز مورد حمله قرار گرفته. نمیفهمن که هواپیمای اسرائیلی میاد، اصلا چی میاد، با چی داره میزنه. 45 سال این جمهوری اسلامی داره از ذخایر این مردم استفاده میکنه به عنوان اینکه پدافند بسازه. نیست، اینا مال ملت ایرانه. فشار این جنگی که بین جمهوری اسلامی و اسرائیل صورت گرفته از فردا به شکلی گسترده‌تر در اقتصاد ایران در بازارهای اصلی نمایان خواهد شد. بانک ملی هم گفتی که از سرویس خارج